أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه اما بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، دوستان گرامی قدر، شکر الله خوب و مهربان را که برای من و شما توفیق داده است و نصیب گردانده است که از این لحظه های نورانی ماه شریف رمضان الحمدلله که استفاده برده ایستاده ایم. از خداوند عاجزانه مسئله دارم بار الله پروردگارا به حرمت این لحظه های اجابت دعا و به حرمت این ماه شریف و به حرمت این شب های نورانی و دهه مغفرت، پروردگارا بار الله اسلام عزیز ما را در روی عالم غالب بگردان، دشمنهای اسلام را خار و زبون و نیست و نابود بگردان، حکم و قانون قرآن را در روی عالم حاکم بگردان. پروردگار بار الله از این بلاها و آفتها و مصیبتها و مشقتها، از این وباها، از این دردهای تبابت نشونده عالم اسلام و وطن عزیز ما را و تمام برادرهای مسافر و مهاجر ما را در حفظ امانت نگه بدار. پروردگار بار الله این بیماری ها را از وطن عزیز ما و از بالای تمام مؤمن ها و مسلمان ها دور بگردان. پروردگار بار الله خاتمه ما را به خیر بگردان. آمین یا رب العالمین. برادران عزیز، امروز جنازه برادری را ما خواندیم که در سن 23 سالگی از این دنیا به سوی آخرت به سوی پروردگار بازگشت کرده اند. از خداوند عاجزانه مسئله دارم که پروردگار بار الله سفر این برادر مهاجر و مسافر ما را سفر عروسی بگردان و پروردگار بار الله زبانش را برای جواب منکر و نکیر گویا بگردان و پروردگار بار الله این همه رنج و مشقتی که در غریبی کشیده اند، مرگی که در غریبی دیده اند، پروردگار این همه را سبب پاکیزه شدن از گناه و سبب رفع درجاتش بگردان. پروردگار در برابر این مصیبت برای اهل بیتشون صبر جمیل و ثواب بزرگ نصیب بفرما. از همه برادران و دوستان خواهش دارم که در حق این برادر عزیز ما که امروز سفر آخرت کرده اند و امروز ما جنازه و خواندیم در حقش دعاگو باشه. اکنون صحبتی که امروز میخواهم خدمت شما داشته باشم جواب سوالهایی هست که برادرها برای ما فرستاده اند. برادر عزیز سوال کرده اند که السلام علیکم. السلام علیکم داملای عزیز، من در خوابم پیغمبرمان را خواب دیدم. این چی معنا دارد؟ به این سوال جواب میدادید. من دروغ نمیگویم، التماس جواب دهید. برادر عزیز، بهترین خواب دیده شخصیتی که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم را در خواب بیند حدیثی صحیح است که از حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که سمعت نبی صلی الله علیه و سلم یقول من رآنی فی المنام فسیرانی فی الیقظ ولا یتمثل الشیطان بی. جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند هر انسانی که من در خوابش ببینه به تحقیق من دیده است، چون که شیطان خودش را مثل من کردن نمیتوانه. یعنی هر انسانی که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم را در خواب دید، اون شخصیت یعنی خودی جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم را دیده است. یعنی دیدن جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم بهترین خواب است. البته برای شخصیتی که خداوند نصیب کند، کسی که در خواب دید خودی شخصی جناب پیغمبر یعنی صورت اصلی جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم را می‌بیند. خب برادر عزیز سوال کرده سلام علیکم داملای عزیز، میگویند که نام پیغمبرمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم را شنوی باید صلوات فرستی، باید چگونه صلوات را بگویی؟ التماس جواب گویید. خداوند از شما راضی باشه. سلامت باشه برادر عزیز. وقتی که نام جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم را من و شما شنیدیم، یعنی هر جایی که وقتی محمد گفتن
یعنی در گردن شنونده واجب است که صلی الله علیه و سلم بگوید، یا اینکه اللهم صل علی سیدنا و نبینا محمد گوید. اینها همش صلوات هستند. بهتر صلی الله علیه و سلم سبکترش هست، این گویده میشود، یا اینکه اللهم صل علی سیدنا و نبینا محمد هم گوید میشود. یعنی باید صلوات فرسته، چون که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن که البخیل من ذکرت عنده فلم یصلی علیه. گفتم بخیل ترین شما شخصیتی هست که در نزدش نام من میگیرن و به من صلوات نمیفرسته. یعنی نام من میشنوه برای من صلوات نمیفرسته. پیغمبر بزرگوار گفتن از همه بخیل ترین شما همون است. وقتی در یک مجلس انسان یک بار نام پیغمبر را یکم بار شنید، برای او واجب است که صلوات گوید، چون که خداوند قرآن امر کرد که استعیذ بالله ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. صدق الله العظیم. الله رب العالمین میفرماید که پروردگار و ملائکه ها برای پیغمبر بزرگوار صلوات میفرستند. ای آن ذاتانی که ایمان آورده اید، شما هم برای پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم از تحت دل صلوات بفرستید. هر جایی که یکم بار نام جناب پیغمبر شنیده شد، انسان وقتی شنید گفته شد و انسان شنود، برای انسان شنونده واجب است که صلی الله علیه و سلم گوید. وقتی دوم سوم باشه، علما سنت مستحب گفتن. بعضی ها گفتن که هر باره که انسان میشنوه در گردنش واجب است که یعنی صلوات فرسته، چون که از جانب خداوند امر شده است برای صلوات فرستادن به پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم را. خب برادر عزیز سوال کرده که سلام علیکم. سوال: من در یکی از شهرهای روسیه زن گرفتم از وطن با مادرش آمد زنم. خب و با مسجد رفته نکاح کردیم، اما در مسجد ملا رازیگی دختر را نپرسید. چی می شود زندگی ما؟ خب در دل نماند گفته پگاه یک تاجیکی خب کهنه زندگی میکردگی محله را یافتیم. گفت نکاح کرده میتوانم. آوردم از روی دفتر خطبه نکاح را خوانده نکاح کرد و او نیز رازیگی دختر را نپرسید. خب نفس و تن خود را بخشیدی را نپرسید. خوشتامنم گفت این چی نکاح بود؟ خب گفته طعنه زد. این چی نکاح بود؟ گفته طعنه زد. خواهشمندم جواب دهید. خب این برادر از سوال کرده که یعنی از تاجیکستان براش زن آوردن، برده است در مسجد و در یک شخصیت دیگر نکاح کرده است. در حالت نکاح کردن یعنی دختر را نپرسیدن که تن و نفس را بخشیدی و بچه قبول کنه. اکنون برادر عزیز وقتی مثال کار شما و صورت کار شما این چنین باشه که وقتی از دختر نپرسیده باشه که تن و نفس را بخشیدی، در این صورت نکاح شما فاسد است، نکاح شما درست نیست. البته در نکاح شرط همین است که دو شاهد باشه، دو گواه باشه، یعنی دو انسان عاقل سالم باشه و دختر تن و نفس خود را بخشه و یعنی بچه قبول کنه. بعد از اون نکاحشون درست میشه. خطبه خواندن سنت است. خب وقتی که دختر را نپرسیده باشن که تن و نفس خود را بخشیدی، فقط ملا آمد و خطبه خواند و رفت، البته نکاح شما درست نشده است. شما باید از سر نو نکاح کنه، یعنی دو انسان صالح، دو انسان سالم خوب اوجا حاضر کنه. دختر تن و نفس گویا که من تن و نفس ما به فلانی نام شما گویا تن نفس ما به فلانی را بخشیدم، شما قبول کنه، نکاحتون درست میشه. برادر عزیز برادر از سوال کرده السلام علیکم برادر، یک سوال دارم، التماس جواب میدادید. اگر نافهمیده نماز جماعت خواندیم، بعد ادای نماز فهمیدیم که وضو نداشتم، نماز ما چی می شود؟ قضا خوانیم یا نه؟ التماس خب با ما چی توصیه می دهید؟ الله نگهبانتون باشه، سلامت باشه برادر عزیز. اکنون وقت شما نماز خوانده، بعد از نماز به خاطرتون زد که یعنی طهارت نداشته. اگر امام باشی، اگر انسان یک طهارت نداشت امام باشه،
تمام جماعت در کلش یعنی واجب است که از سر نمازهاش نخوانند. اگر وقت باشه وقتی میخوانند، اما اگر قضا شده باشه قضایی باید خوانند. اما اگر شما خودتون قوم باشه و در جماعت اقتدا کرده نماز خونده، فقط شما خودتون تنها وقتی بعد از نماز بیاتون زد که طهارت نداشته، خودتون تنها بعد از یعنی بیاتون زدن طهارت میکنی و نمازتون اگر وقت باشه وقتی میخونه، اگر وقت نباشه قضایی میخونه، نماز جماعت درست شده است. اما اگر شما امام باشه نماز همه درست نشده است، همه باید نمازهایشون را از سر خوانند. برادر عزیز، اینجا برادری از سوال کرده که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دامنای عزیز، من یک سوال دارم، التماس جواب دهید. ما یک گروه بچه ها در شهر سنت پترزبورگ کار میکنیم. خب بچه های ما یک چند تاش قریب هر شب زنا می روند. خب گاه شب از من سوم میپرسند برای زنا. من قسم میخورم به نام خدا ندارم، اما دارم، نمیتیم. آیا من گناهکار میشوم؟ التماس خب التماس من جوابش رو انتظارم دارم. جان اکنون برادر عزیز، شما قسم نخورید. وقتی اونها یعنی گناه میروند، یعنی زنا کنی میروند، کار فحش و فاحشه میروند، شما قسم نخورده برای اونها گویه که من دارم اما نمیتیم برای شما. چون که وقتی انسان قسم دروغی خوره برای وی حانث میشود، در او کفارت واجب است، باید 10 نفر طعام ده. وقتی انسان یک قسم دروغی میخوره یعنی قسم میخوره قسمش دروغ است، یعنی که قسم میخوره فلان کارا میکنم، وقتی نکرد براش کفارت واجب میشد که 10 نفر طعام ده. البته شما وقتی قسم دروغی میخوره برادر از گناهکار میشه، این گناه است، انسان نباید قسم خوره. اونها را آشکار گویه انسان های فاسق و انسان های زناگر که یعنی من سوم دارم برای شما نمیدیم. قسم نخوری برادر عزیز. البته قسم دروغ خوردن این گناه است. خداوند بازیچه نیست که در هر چیزی به نام خدا قسم خوره انسان. اینجا برادری عزیز سوال کرده که السلام علیکم داملا، التماس جواب دین. وقتی زن دوم میگیرید زن اول دانستنش شرط است یا نه؟ نه برادر عزیز، وقتی که زن دوم میگیری دانستن و رازیگی زن اول شرط نیست. اگر وی خبردار شود قیامت برپا می شود، جنجال سر می شود برادر عزیز. به همین خاطر شرط نیست که یعنی زن اول دانه که شما زن گیرسته، دانستنش یا اینکه رازیگیش، فقط اینجا عدالت شرطه. عدالت هر دی اونها را یعنی یک رنگ یک نوع نگاه کردن، یعنی عدل کردن شرطه در حالتی یعنی زنها، ولی رازیگی زن اول یا اینکه دانستن شرط نیست برادر عزیز. برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم داملا، یک سوال دارم، التماس جواب میدادید. خب سجده تلاوت قرآن را چی طور انجام میدادیم؟ یک روشنی می انداخته التماس انتظاریم. اکنون سجده تلاوت در قرآن 14 آیت سجده است. وقتی انسان قرآن ختم کرده که در اون سوره هایی که آیت سجده است، مثلا سوره اقرا و اذا السماء انشقت، و در اون سوره هایی که آیت سجده است در بالای آیت های سجده خط کشیده شده است. وقتی انسان آیت سجده را خوان براش واجب است که سجده کنه. یعنی سجده تلاوت همین است که به شرط های نماز چی هستند؟ پای به طهارت، بالای جای نماز، رو به قبله، یعنی راست می ایسته، رو به قبله می ایسته. اگر دانن نیت نویت ان اسجد سجده تلاوت متوجها الی الکعبه گفته نیت میکنه. اگر نیت هم ندانه بدیل قصد میکنه، چون که نیت سجده فرض است، بدیل قصد میکنه که سجده تلاوت میکنم. الله اکبر میگه را سجده میروه. یعنی دستا را به گوش برداشتن نداره، در بالای جای نماز ایستاد، دستاش در قدش راست میگیره، رو به قبله میسته. اگر نیت دانه که نیتش دانست نیتش میگویه، اگر ندانست بدیلش قصد میکنه که یعنی سجده تلاوت میکنم. الله اکبر گویم به سجده میروه.
با سجده رفت، مثل سجده نماز بر این 3 بار سبحان ربی الاعلی میگوید. بعد از اون الله اکبر گویم و از سجده میخیزه، رنگ التحیات دوره در قعده می نشینه. وقتی که نشست بعد از اون میگوید که سجدت للرحمن و آمنت بالرحمن فاغفر لی ذنوبی یا رحمان سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر. اگر این دعا را ندانه، البته دعاها و نیتی که به زبان میگوید اینها سنت هستند، مستحب هستند. اگر این دعا را هم که ندانه، رو به قبله میسته، به دل قصد میکنه که سجده تلاوت میکنه، الله اکبر گویان راست به سجده میروه، 3 بار سبحان ربی الاعلی میگوید، با الله اکبر میگوید در قعده میشینه. بعد از اون دستاش میبرداره، میگه ای پروردگار همین سجده منو به درگاهت قبول کن، الله اکبر خسته میره. یعنی سجده این است، فقط بین 2 تکبیر الله گوی با دل قصد میکنه، یعنی نیت میکنه که سجده تلاوت میکنم، الله اکبر میگوید، یعنی دستا را به گوش نمیبره، دستو در قد راست الله اکبر میگوید، راست سجده میروه، 3 بار سبحان ربی الاعلی میگوید، با الله اکبر میگوید در قعده میشینه. بعد از اون دعا میکنه که ای پروردگار سجده منو به درگاهت قبول کن. سلام هم نداره، نیت سلام نداره، فقط الله اکبر گویان سجده میروی، سجده میکنی، 3 بار سبحان ربی الاعلی میگویی، الله اکبر میگویی، در قعده میشینی. همین سجده تلاوت برادر عزیز 14 بار همین یعنی تکرار میکنی. اگر 1 بار قرآن ختم کرده باشی از گردنت ساقط میشه. خب اینجا برادر یه سوال کرده. سلام علیکم دوملای عزیز، سوال دارم و التماس به سوال من جواب دهید. سوال ما چنین می باشد: خب بعضی آدمان خب بعد از خوراک خوردن چنین کلمه را استفاده می برند، لک شکر، 1 لک شکر می گویند. مگر این درست است؟ خب برای جواب 1 جهان تشکر. برای جواب 1 جهان تشکر. اکنون برادر عزیز این کلمه لک لفظ افغانی بوده، شاید 1000 میشده باشه، شاید میلیون میشده باشه. لک یعنی به عدد شکر برای ای پروردگار. البته را ضرر نداره. مثلا اگه انسان بگه که 1000 بار شکر یا به حساب شکر ای پروردگار گویا، این جمله ها را یعنی استفاده بردن ضرر نداره، درست است در شریعت برادر عزیز بزرگوار. خب برادری از سوال کرده که السلام علیکم دوملای محترم، سوال: فرزند 14-15 ساله نماز میخواند، موی زیر نافش تازه کند یا نه؟ التماس جوابش گویید. اکنون برادر عزیز پاکیزه کردن موی زیر ناف یا اینکه موی زیر بغل، تگهای کش، اینها سنت مؤکده هستند. البته برای جوانی که وقتی به بلاغت رسید یا انسانی که یعنی این موی ها را برآورد، براش سنت است، یعنی سنت مؤکده است که تگهای کش چینه و زیر نافش تراشه. یعنی این سنتی در حدیث های جناب پیغمبر است که سنت مرسلین است، از پیغمبرهای دیگه هم این چیز باقی مانده است. به این خاطر انسان باید حتما اینها را داشته باشه، پاکیزه کنه. یعنی ماهش اگر یعنی توانست هفتهش 1 بار، نه توانست یعنی ماهش 2 بار، یک هفته پس باید انسان خچه تگهای کش زیر نافش باید پاکیزه کنه، چون که این سنت مؤکده است. یعنی تگ کش چیندن گفتن، بعضی از فقهای متأخرین گفتن اگر انسان تراشش هم سنتی به جا میاد، اما حکمت چیندن به سبب چیندن بوش نابود میشده، بوی تگ کش نابود میشده و روشن، یعنی چشم ها روشن میشدن، نور چشم زیاد میشده اگر انسانی تگ کش چینه. اما اگر انسان تراشه بعد یعنی با اون تازه کردنش هم سنتیش به جا میاد. اما زیر ناف اینم تراشیدنش برای انسان سنتی مؤکد است. البته انسان به اهمیتی به پرواگی کنه نسبت به این گناهگار میشه، چون که سنتی مؤکده در عمل برابر واجب است. جا برادر عزیز سوال کرده که سلام علیکم استاد عزیز، 1 سوال دارم. درباره راستا پیشاب کردن یگان چی میگفتید؟ خدا از شما راضی باشد. برادر عزیز درباره راستا، یعنی راستا مردم خودمان چخت پیشاب کردن میگویم. البته اکثر از علمای دین این عمل حرام میدونن، این عمل نادرست است. اگرچه یک روایت آمده است که والله اعلم حدیث بخاری باشد که جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم را دیدن که یعنی راستا پیشاب کرده است، شاید یگان حالت عذر حضرت بود. اما در ضد در مقابل این حدیث با حدیث ها از حضرت عایشه مادرمون هست، از حضرت عمر است
که حضرت عایشه مادر گفتن که جناب پیغمبر هر انسان گویا که جناب پیغمبر راستا یعنی چخت پیشاب کرده است وی را باور نکنه. گفتن حضرت عایشه چون که جناب پیغمبر هرگز این کار نکرده است نمیکنه. از حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هم این چنین روایت است که یعنی جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم نهی داشتن از پیشاب کردن راستا، این حرام است. در روایت دیگر هست که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن که همه عذاب قبر برای همون انسانی هست که از یعنی چیلچه های پیشاب خود را نگه نمی‌داره. روایتی هست که به قبرستان میگذشتن یعنی صاحب دو قبر در عذاب بودن، جناب پیغمبر امر کردن براشون کمی یعنی چوبی تر آوردن، پیغمبر بزرگوارون چوب از بین دو تا کردن و در اون یعنی قبرهای او دو شخصیت خلانیدن یعنی پیش کردن رس کردن. بعد از اون گفتن که تا وقتی که این چوب ها یعنی سبز هستند ذکر میگویند از خداوند امید دارم که عذاب اینها سبک کرده می شود. بعد از اون حضرت گفتن که اینها از روی گناهی کلان نه بلکه از روی گناهی میده عذاب شده استودن. گناهیتش گفتن این است که سخنچینی داشت یعنی خبر یک کس به جای دیگر می برد. گناه دیگرش این بود که از پیشاب خودداری نمیکرد یعنی از پیشاب خودش را نگه نمیکرد یعنی هم چلچه های پیشاب در پاچه ها و در بدنش می رسیدن. البته راستا پیشاب کردن اکثر علما به اتفاق هستند که یعنی حرام است، نادرست است، چون که وقتی انسان راستا پیشاب کنه البته چلچه هاش در لباس های وی می رسند و لباس هاش بینماز میشن. خب برادر عزیز سوال کرده سلام علیکم دوملا، اگر یگان نماز 5 وقته را قضا کنی بعد تراویح پیش از ویتر واجب قضا میخوانیم یا که بعد ویتر واجب میخوانیم؟ خب قضایی هم من را اکنون برادر عزیز وقتی انسان قضا کرد ویتر واجب البته را وقت جماعت میخونه بعد تراویح ویتر واجب خونه، بعد از ویتر واجب قضاییاتون یعنی خواندن گیره ضرر نداره، درست است. میشه که انسان یعنی چون که در این ماه رمضان ویتر واجب اکثرا در خانه ها جماعت خوانده می شود یعنی بعد تراویح جماعت میخونن، ویتر واجب خونه بعد از ویتر واجب قضاییاتون خونه می شود. برادر عزیز برادر عزیز سوال کرده که سلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوملا جان، یک آدمی نمازخوانه گویی که نمازت را خوان خب به طرز شوخی گوید که نمیخوانم گناهگار میشود یا نه؟ بله برادر عزیز گناهگار میشود. عبادت و بندگی خدا شوخی ندارد، ادبگاه محبت ناز و شوخی بر نمیدارد، درگاه خداوند شوخی انسان نمیبرداره. وقتی انسان گفتی باید اگر یعنی ناراحت غمگین زیقم باشه باید نگوید یعنی گویا که میخوانمش بعدتر میخوانم میگه که سکوت کنه یعنی خاموش ایسته نگویا که نمیخوانم. خب برادر سوال کرده سلام علیکم دوملای محترم، خب من نماز تهجد میخوانم هر شب 12 رکعت، خداوند به درگاهش قبول گرداند. دوملا شما گویید ممکن هست که من همین نماز تهجد به بلند خوانم؟ بسیار نقض میبینم بلند خواندن را، التماس جواب گوید. بله برادر از این سوال ما در شبهای گذشته گفتیم که از نمازهای شب فقط نماز یعنی تهجد را انسان میتواند که بلند خواند، یعنی بلند خواندن نماز تهجد ضرر ندارد و درست است. برادر عزیز بزرگوار السلام علیکم دوملا، در همین سوال ما التماس جواب دهید. خب چی باشه که ختم قرآن را در آدمی زنده بهتر ثواب دارد یا به مرده؟ التماس جواب گردانید، از غریبان انتظاره. برادر عزیز ختم قرآن نسبت به زنده در مرده زیادتر بهتر است. به چی خاطر؟ به خاطر که انسان زنده و زنده هست و توانا هست، میتواند که یعنی چیکار کند و خودش ذکر گوید عبادت کنه عمل کنه، اما انسانی که از دنیا گذشته است و محتاج است و انتظار دعا است، همیشه یعنی چشم بر راه و نگران است که کی حق من دعا میکنه. نسبت به آدم زنده بهترش در حق آدمی یعنی گذشته بخشی ثوابش بهتر است. برادر عزیز بزرگوار خب برادر عزیز سوال کرده که آیا وقتی که انسان به زیارت قبر پدر و مادرش می رود اونها می فهمند؟
بله برادر عزیز، وقتی که انسان به زیارت قبر پدر و مادرش به یعنی دعا کردن قبر پدر و مادرش می رود، البته اونها میفهمند که یعنی آمده است دعا کرده است. در روایت های جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم هستند که جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم وقتی زیارت اهل بقیع قبرستان می رفتند، یعنی ابتدا سلام می دادن. این سنت است برای انسان که وقتی رفت حضرت می گفتند که السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین و المسلمین و انا ان شاء الله بكم لاحقون اسال الله لنا و لكم العافیه. یعنی حضرت سلام می گفتن برای اونها و به سوی اونها می گفتن که شما یعنی پیشتر آمده به نزدیک، ان شاء الله ما هم به شما می پیوندیم. از خداوند طلب دارم برای شما و برای یعنی خودم عافیت و تندرستی و نجات و یعنی رحمت پروردگار را گفته حضرت یعنی که برای اهل قبرستان میگفتن. این خودش در روایت دیگه اومده است که السلام علیکم اهل القبور گفته ای صاحبی قبر، ای اهل قبر گفته. در دیگر روایت هم این چنین آمده است. این روایت ترمذی است، روایت اولش امام مسلم بود. یعنی که جناب پیغمبر برای اهل قبرستان سلام میگفتن. البته وقتی سلام گفته شد اونها حتما میشنوند. به این خاطر وقتی انسان سر قبر پدرش رفت دعا کرد سلام گفت، سلامی و یا دعای و یعنی و پدرش میشنوند. خب برادری از سوال کرده که السلام علیکم داملا، در حاجت خانه یگان ذکر گفتن ممکن است با درون دل؟ این مسئله را البته بعضی از علما اجازه میتین برادر عزیز، اما اکثرا بسیارشون معنی میدارن، چون که حاجت خودش مکانی یعنی غژدی و ناپاکی است. همون دعاهایی که یعنی پیش از حاجت خانه در آمدن است، اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، پروردگار است پناه طلب میکنم از غژدی و غژدی ها که اینجا منظور شیطان و جن ها هستند. یعنی انسان همین دعا را که کرد پیش از حاجت خانه داخل شدنش، باید او درون حاجت باید ذکر نگوید. اما بعضی از علما گفتن بدیل ذکر گفتن ضرر ندارد. بدیل یعنی بعضی ها اجازه دادن، بهترش نگفتن، چون که اکثرا معنی میدارن. وقتی که برآمد غفرانک گوید که پروردگار تو مغفرت کننده هستی. این وقتی که من در حالت ناپاکی و غژدی بودم و در حالت یعنی غفلت بودم، از ذکر یادت دور بودم، این لحظه را از من مغفرت که گفته. اینها سنت های جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم است. خب برادر سوال کرده السلام علیکم اکای داملا، اعتکاف در خانه نشستن جایز است؟ خب حتما جوابش را انتظاریم که نزدیک آمده است. رحمت سلامت باشه برادر عزیز. اعتکاف در خانه ها شیشتن، البته این سوال ما از استادها پرسیدیم. این مسئله در کتاب ها نیست، چون که شرط اعتکاف در مسجد جماعت است. از استادها پرسیدیم، برای ما چنین توصیه دادن که البته در این شب و روزی که مسجدها محکم هستند و در مسجدها جماعت نیست، ان شاء الله که انسان اعتقاد کرده یعنی نیت کنه و قصد کنه که یعنی همون ثواب از خود میکنه و اعتکاف شینه، ان شاء الله همون ثواب از خود میکنه. یعنی که برای انسان درست است، یعنی جایز است که در خانه ها هم قصد اعتکاف کنه و هر کاری که در غیر یعنی برای معتکف برای اعتکاف نشستگی معنی است، از همونها خودش احتیاط کنه و دور گیره، دائم در ذکر در تلاوت باشه، ان شاء الله که ثواب معتکف است، ثواب شخصیتی که اعتکاف می نشینه ان شاء الله ثواب هوایی میگیره. نباشه این مسئله در کتاب ها ناآمده است. این هم مسئله های همین زمانه هستند، همین عصری هستند، معاصره. خب چه برادر سوال کرده السلام علیکم بابای داملا، شخصی که گروزچیک است بار میکند، خب بر وی سوم میدهند که رفته با بار و میتواند که در بالای بار خریدگی یگان روبل ماند و در حق خانواده ما یک دعای خیر کنید. خدا جان از شما راضی باشه. سلامت باشه برادر، خدا شما را و اهل بیتونه بخت سعادت دنیا و آخرت نصیب گردونه. برادر از وقت انسان خودش یعنی بارکش باشه، گروزچیک باشه، برای او یک انسانی که بارهاش میبره و با در برابر بار بردنش سوم میگیره، در این صورت وی کفیل میشوه. او انسان نمیتوانه که در بالای اون بارهایی که میخره یعنی پول بمانه و برای خودش فایده کنه. این فقط همون پولی که بارها را میاره، فقط همون پول براش درست است، پولی بارکشیش.
یعنی پول گروسچیکش براش درست است. حق نداره که در بالای یعنی بار دیگر انسان پول بمونه و از این کار کنه، براش درست نیست برادر عزیز. خب چه برادر سوال کرده السلام علیکم دام الله شیرین سخن، آیا خلقیت می توانند با دختری ایشانزاده خاندار شود؟ این درست است یا نه؟ خدا از شما راضی باشد. بله، از روی شریعت درست است برادر عزیز. فقط انسان که از سیدزاده ها و از کلانزاده ها وقتی زن گرفت باید چقدر احتیاط کنه که مبادا که دشنام ندهه گذشتگانی ویا. یعنی مثلا دشنام دادن برای همه معنی حرام است، اما وقتی انسان از کلانزاده ها که گرفت بهتر باید خوبتر با زیادتر رعایت کنه، احتیاط کنه، نشود که یعنی اون دوستای خدا را سبب آزارشون شود، آزار ندهه اونها را. چقدر هوشیار بودند. و این خاطر در شریعت کف گفتند. کف یعنی هر انسان برابر خود را گیره، هر انسان برابر، انسان دارنده از دارنده گیره، کم بغل از کم بغل گیره، سیدزاده از سیدزاده گیره، هر کدام از برابر خودش گیره، براش کف بهتر است. اما از روی فتوا و شریعت درست است. میتونه یک انسان عامی دختر ایشان گیره، دختر داملا را گیره، دختر قاری را گیره، اینها درست هستند برادر عزیز، در شریعت معنی نیستند. برادر سوال کرده که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دام الله، نماز تنها گذار سجده سهو لازم شود هر دو طرف سلام میتید یا یک طرف؟ برادر عزیز، انسان تنها گذار وقتی سجده سهو واجب شد هر دو طرف سلام میدهد، سجده سهو میکنه. اما اگر جماعت باشه به خاطر که قوم پریشان و پراکنده نشن، مثلا وقتی هر دو طرف امام سلام داد شاید که قوم در حال از جا خیزن، به این خاطر انسان در نماز جماعت یک طرف سلام میدهد و یعنی سجده سهو میکند. اما اگر تنها گذار باشد هر دو طرف سلام داده بعد از اون سجده سهو میکند. چه برادر سوال کرده السلام علیکم دام الله عزیز، یک سوال دارم. اگر انسان بر درون دلش گوید که اگر من ناز کشم زنم 3 طلاق، ممکنه به درون دلش گفتن لبایش جنبیده باشه ولی به آواز 3 طلاق می شود؟ التماس جواب گردانید. اکنون برادر عزیز، مسئله های طلاق مسئله های یعنی گفتن ما نیستند و طلاق تا به زبان انسان نگوید، به زبان نگوید و خودش نشنود طلاق نمیشد. به دل طلاق کند، انسان در خواب طلاق کند، اینها طلاق واقع نمیشه برادر عزیز. بهترش مسئله های طلاق برای ما ننویسه، چون که طلاق بسیار نازکی داره. مسئله طلاق باید هم طلاق گوینده خودش باشه، گویا که به چی کلمه به چی لفظ گفته است، بعد از اون موافق هم لفظ کلمهش برای او جواب گفته میشه. در یک حرف در یک لفظ دیگرگون شدن یعنی جواب دیگر میگیرد. مسئله طلاق برادر عزیز خناسا باشه، خناسا شخصیتی را گفته میشد که نیم نر نیم ماده میگویند، یعنی انسانی که هم حالت مردی داره هم حالت زنانه داره. اینها دو قسم میشوند. یک قسمی از اونها یعنی خناسای مشکل میگویند، او انسان از هر دو یعنی حالتهایش آب میرود، هم از حالت زنانش هم از حالت مردانش آب میرود و بیچاره یعنی نه زن گرفته میتونه نه شوهر کرده میتونه و حالش خیلی دشوار است، مشکل به همون خاطر میگویند. اما دوم قسمت خناساها انسان‌هایی هستند که اگر یعنی از حالت زنانشون آب روه و یا میتوانند که شوهر کنند، اگر از حالت مردانشون آب روه و یا میتوانند که زن گیرند، یعنی که این دو قسم میشه. و البته این خناساها نشانه قدرت و توانایی پروردگار هستند. خداوند میتواند که در یک جسم بدن یعنی دو گروه یعنی انسان خلق کنه، هم نر و هم ماده. این نشانه قدرت پروردگار است برادر عزیز. بله، اینها مادریزاد تولد میشوند. اگر منظور از مخنث گفتن شما خناساها را در نظر داشته باشه، بله اینها مادریزاد هستند برادر عزیز. اینها دو قسم میشن گفتیم. یک قسمش مشکل است، اون بیچاره نه زن گرفته میتونه شوهر کرده میتونه، اونها را حتی بعد از مردنشون در یک سوت گرفته در درون یگان آب می اندازن، میگه اونها را نمیشویند. یعنی زنها بدن اونها را دیده نمیتوانند، مردا بدن اونها را نمیتوانند دیده اگرچه محرم های خودشان هم باشند. این مشکلش است. اما خناسای دومی که اگر از کدام حالتش آب روه، از مردینگیش آب روه میتونه زن گیره، از یعنی حالت زنانش آب روه میتونه که شوهر کنه.
اینجا برادر از سوال کرده السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملای عزیز درباره فطر روزه روشنی می انداختید که باید فطر تیند و چند سوم سری آدم در روسیه. صدقه فطر برادر از دین شب گذشته گفتیم که انسان‌های دارنده، انسان‌های قرضیدار نیستند، یعنی نادار نیستند. برای اونها امروزها در روسیه یعنی از 100 سوم تا 300 تا 500 هم گفتن، یعنی حساب مفتیات ها بهترش این است که انسان‌هایی که شرایطشون خوبتر است یعنی 200 300 روبل دهند، اما انسان‌هایی که با مثال کمتر است، شرایط دارن، کمتر دارن، برای اونها اگر 100 روبلی هم دهند ان شاء الله که از گردنشون ساقط میشه. و صدقه فطر را انسان باید همون نزدیک عید دیه، یعنی وقتی 2-3 روز بعید میمونه. اصل واجب روز عید گردنش واجب میشه، بعد از یعنی صبح روز عید تا نماز عید خواندن همین لحظه انسان باید ادا کنه. اما کسی که پیشتر 2-3 روز پیشتر صدقه فطرش ادا کنه، به خاطر که انسان کم بغل هم سومه گرفته یگان چیز برای خودش برای عیدش خره، این براش بهتر است. با یعنی که از سر آدم از 100 روبل تا 300 روبل روسی بهتر است که انسان صدقه کنه. ان شاء الله که در این ماه فضیلت ثواب زیاد داره صدقه کردن برادر عزیز. جا برادر سوال کرده سلام علیکم استاد عزیز، خداوند از شما راضی باشد. یک سوال داشتم، گویید اگر در نماز فرض در 4 رکعت 2 رکعت خوانده یادش برای سلام یا نمازش چی می شود؟ در حق ما مهاجرها دعاگو باشید. آمین. خداوند بخت سعادت نگهبانتون باشه و خداوند از بلاها حفظتون کنه برادر عزیز. انسان وقتی 4 رکعت نماز فرض نیت کرد و در 2 رکعت سلام داد، بعد از سلام اگر یگان حرکت زیادتی نکرده باشه، مثلا یگان سخنی نگفته یا از جاش نخست و نرفت، اگر دیادش زد وقتی هر دو طرف هم سلام داده باشه، دیادش هم زد وقتی دیادش زد یگان حرکتی نکرده، انسان میتونه که به همون نیت قطعی خسته 2 رکعت دیگه ش میخونه و در آخر سجده سهو میکنه. اما اگر وقتی که حرکت ناجو کرد، مثلا از بالای جای نماز بیرون شد و یگان سخنی زیادتی غیر نماز گفت و یگان کس گپ زد، در این صورت این حالت ده برای شرط است که اثر نمازی فرض بخونه، چون که وای 2 رکعت نمازش بود شدگی نیست برادر عزیز. خب اینجا الله اعلم مادر باشه سوال کرده سلام علیکم داملای محترم، خواهش میکنم به این سوال من روشنی می انداختید. من صاحب پسر می باشم، برای من دیگر تولد کردن ممکن نیست. اگر من از خانه کودکان یعنی اینترنت دخترچه گیرم می شود یا بر پسر و شوهرم نامحرم می شود در اسلام جایز است یا اینکه نه؟ روشنی اندازید التماس. خیلی ضرور است. اکنون مادر اسلامی شما وقتی که یعنی میخواهی که دختر گیره، این فقط یک حیله شرعی داره. شما یک کودکی را میگیری که وای شیرخواره باشه، اگر از شیرخواره بیرون باشه، مثلا کلان گیری، اگر شما 5 ساله و 6 ساله گیری، دختر باشه وقتی کلان شد وای یعنی به پسر شما و به شوهرتون نامحرم میشه، اونها دیده نمیتوانند. اگر پسر باشه کلان شد به بلاغت رسید، برای خود شما نامحرم میشه، یعنی شما و دیگه یعنی نگاه کردن نمیتونه. شما گفته که دختر گرفتنی هسته، وقتی دختر گرفتنی باشه شما یک حیله شرعی میکنه، اون دختر از حالت شیرخوارگیش میگیره، شوهر شما یگان اپا یا خواهر شیر دهنده باشه، هوای کودک شیر میدهه، وقتی که شیرش داد وای مادر رضاعیش میشوه، مادرش کشید، یعنی شوهر شما با وی تقایش میشوه، پسر شما با وی یعنی انا پسر تقایش میشه. در این صورت وای دختر میتونه که همراهی شما زندگی کنه. اگر پسر گرفتنی باشه یگان نفر از خش تبار ختون یعنی خواهرتون یا اپتون برای وی شیر دهه، در حالت شیرخواره باشند. بعد از اون برای شما یعنی پسری رضاعی خواهر اپتون حساب میخوره، وقتی کلان هم شد اون برای همراه شما میتونه که زندگی کنه. اگر از شیرخواره کلان باشن براتون درست نیست، چون که اگر پسر باشه به بلاغت رسید برای شما دیدنش درست نیست، اگر دختر باشه به بلاغت رسید کلان شد برای شوهرتون و پسرتون دیدنی وی درست نیست در شریعت.
اینجا برادر عزیز سوال کرده که سلام علیکم دوملو، آیا فطر روزه را می توانیم در تلفن یگان محتاج از روسیه خب همچو شاد پرتاییم گذاریم؟ نه برادر عزیز، در شاد پرتافتن درست نمیشه، اما شما میتوانید که در کارت یگان برادر گذرانه، یک انسان محتاج که همون پولگی رو استفاده ببره در کارتش، یعنی کارت هایی که سوپر بانک دیگر هستن در اینها گذاره پرتای او گرفته های پول یعنی استفاده بره درست میشه. همچون شاد در نامبر تلفن گذرانه اگر دم تو ساخته نمیشه درست نیست برادر عزیز. خب برادر از سوال کرده که السلام علیکم دوملای محترم، اگر انسان در حق شخصی به ایمان دعای خیر کند گناهکار می شود؟ این مسئله را ما روز گذشته گفته بودیم برادر عزیز. اگر دعای خیر طلب هدایت باشه ضرر نداره، دعا کنه که پروردگارم انسان به ایمان هدایت کن درست است، اما طلب مغفرت رحمت نمیتونه در حق به ایمان کرده. دعا کنه که پروردگار فلانی یعنی شخصیت رحمت کن مغفرتش کن، طلب رحمت و مغفرت در حق انسانی یعنی به ایمان کردن درست نیست، گناه است برادر عزیز. جا برادر عزیز سوال کرده که سلام علیکم دوملای محترم، میگفتید که در حالت حیض به زنها کدام کارها معن و کدام کارها اجازت است؟ در حالت حیض به زنها نماز خواندن، روزه گرفتن، حج کردن، تلاوت قرآن کردن، شوهرهاشو از اونها استفاده بردن، همخوابگی کردن، اینها معن هستند. اما دیگر کارهایی که اجازت است براشون، اونها میتوانند که یعنی با شوهرهاشون با اهل و بیتشون صحبت کنند، اونها طعام پخته میتوانند، اونها فرزنداشون را شیر داده میتوانند، اونها لباسها را شسته و یعنی نمازی کرده میتونند. کارهای یعنی اینها را انجام داده. کارهای فرضی البته در حالت حیض نمیتوانند برادر عزیز بزرگوار. خب که برادر عزیز سوال سلام علیکم دوملا، اگر آدم در خب وقتی نماز هر جایش رو قپه یا خاره گناهگار خب گناه التماس گوید. اکنون در وقتی نماز خواندن حرکت زیاد کردن، مثلا انسان یگان اعضاش میخوره یا بسیار خود را میجمانه یا اینکه مثال یک جوش زیاد میقپه، اگر اینها زیاد باشن از حد زیاد در مذهب خودمون عمل کثیر گفته می شود. عمل کثیر یک مثال یک صورت شنیده است که یک انسان یک کاری میکنه که انسان غیر نمازخوان وقتی دیدش میگه این شخصیت ببین در درون نماز چیکار کرده است، آیا در غیر نماز باشه که حرکت زیاد میکنه؟ یعنی وقتی حرکت زیاد کرد عمل کثیر میشه، نماز فاسد میشه. اما کم اگر یک بار دوبار یک اعضاش خارید و یک جوش بلند کرد، در این صورت یعنی چی میشه؟ نمازش مکروه میشه و کراهیت درست است. یا کاری را کنه که با دو دست باشه، مثلا تگمش کشایه یا اینکه تسمش کشایه، کارهای دو دسته را کنه در نماز البته را نماز فاسد میشه برادر عزیز. جه برادر از سوال کرده که سلام علیکم دوملای محترم، اگر در نماز در یکم رکعت سوره ناس را خوانی، در رکعت دوم سوره فلق را خوانی، خب نماز فاسد می شود یا نه؟ نه برادر عزیز، این سوره بالا خوندن مکروه است، ترک سنت میشه و مکروه است. انسانی که نیت کرده در حال یعنی در زبان شما سوره قل اعوذ برب الناس خوانی، یعنی از همه پایان ترین سوره ها هست، اون باید چیکار کنه؟ نماز فرض باشه در دوم رکعت هم باید این سوره ناس خونه، چون که سوره بالا خوندن براش مکروه میشه. اما وقتی سهوا خواند و یعنی بالا خوانده باشه در این صورت یعنی سهوا باشه فراموشتانه، براش ضرر نداره برادر عزیز. خب چه برادر عزیز سوال کرده سلام علیکم دوملای شیرین سخن، نام سمندر چی معنا دارد میفهموندید التماس ضرور است؟ برادر از نام سمندر راست ما در لغت ها بسیار نگاه کردیم، تن سمندر یک نوع جانوری است، البته نام فارسی هست، نام مثلا مردانه هست، اما نام یک جانوری بوده است که وی
در درون آتش میگشته است، آتش و یا نمیسوخته است. و یک نوع دیگر از لغت ها گفتن که سمندر یک نوع اسب میشود، یک نوع اسب زیبایی که دلکش و یعنی انسان وقتی که میبینش چقدر هوسش میبره و میفوره، این چنین اسب است. اما اکثر لغت ها گفتن سمندر همون یک نماد، یک نوع جانور جانداری هست که در درون آتش میگرده و یا آتش نمیسوزه. خب برادر عزیز سوال کرده، سلام علیکم و رحمت الله. برادر داملای عزیز، آدم خب فریبگر و زنی گناهگار میشه؟ اکنون برادر عزیز زدن هیچ کار درست نیست، چی فریبگر باشه چی انسانی مقصد نافریبگر باشه زدن یعنی که برای اونها درست نیست. اینجا برادر سوال کرده، سلام علیکم داملای محترم، من قرآن میخوانم لیکن من در پیش یگان کس درس نگرفتم، ممکنه خواندن؟ البته وقتی شما از خود آموز باشه، از پیش خود خوانده باشه، براتون چقدر بهتر میشه برادر عزیز بزرگوار که شما نزد یگان کس رفته یعنی امون ترتیب خواندن تو نگذرانه، چون که تجوید قرآن با تجوید خواندن و با ترتیب خواندن قرآن این برای انسان واجب است، ضرور است. کسی خطا خونه یعنی گناهگار میشه، نادرست است، این کلام الله است، این هزل شوخی نیست. به این خاطر بهتر میشه که نزد یگان اهل علم، نزد یگان یعنی قاری بچه رفته شما این ترتیب خواندن تونه گذرانه براتون بهتر میشه. برادران عزیز، صحبتی که امروز میخواهم خدمت شما داشته باشم جواب سوال‌های هست که برادرها برای ما فرستادن. ان شاء الله یک حصه اونها را امشب جواب میگردانیم. برادر عزیز سوال داده که سلام علیکم داملای محترم، یک سوال داشتم. من در غریبی، ما روزدار هستیم. خب داملا برای پتین راست کردن از ما خون میگیرن، روزمان میشکند، میفهموندید؟ خب داملا خب خیلی ما مخلص خودتان در غریبی در حقمون دعای خیر کنید. خدا نگهبانتون باشه برادر. اکنون وقت شما خون میگیره یعنی از دستاتون خون میگیرن برای یعنی حجت توری کردن، برای پتنگ راست کردن، البته را این خون گرفتن روزه انسان نمیشکنه، روزه از چیزی میشکنه که در بدن انسان داخل میشود، یعنی خونگیری این روزه را نمیشکنه برادر عزیز، برای روزه شما یگان ضرر نداره یعنی خون گرفتن. خب برادر عزیز سوال کرده، سلام علیکم داملا، یک سوال داشتم. خب در تن چیزی به نماز داشته باشی و فراموش کنی، نماز خوانی چی می شود؟ التماس داملا جواب دهید. ما از مسکو در حق ما دعا کنید. خداوند شما را در حفظ امانش نگه بداره برادر عزیز، وقت سعادت نصیبتون گردانه. وقتی انسان در بدنش لباس به نماز باشه، اگر یعنی به نمازی اون لباس کمتر از مقدار درهم شرعی باشه، یعنی شریعت برای او عفو کرده است، رخصت داده است، اگر تگی او نماز خون یعنی نمازش درست می شود. اما اگر از مقدار درهم شرعی زیاد باشه، مثلا مقدار درهم شرعی اگر چیزهای یعنی آبی باشه مثل پیشاب و خون اینها باشه، و مقداری همین پهمی کف دست خود انسانه، مثلا همین پهمی کف دست چقدر است، اگر همین قجا از یعنی پیشاب از همینها به نماز شده باشه، این شریعت عفو کردگی است، یعنی این مقدارش بخشیدگی است. اگر با چنین لباس اگر نماز خوانی، نماز درست می شود، یعنی ایسر اعاده نمیکنی. اما اگر از این زیاد باشه، لباس زیادتر به نماز باشه، البته را در حالتی که زیاد باشه اعاده کردنش برای انسان شرط است، باید که از سر نماز شه. اگر وقتش گذشته باشه قضایی خونه، اگر وقتش باشه از سر لباسش بدر کرده و لباس نمازی پوشیده، یعنی که نمازش از سر خونه. خب برادر عزیز سوال کرده، سلام علیکم داملای محترم، یک سوال داشتم. کودکای من یک 5 سال داره، دیگرش 3 سال. فطری روزه داده می شود؟ خداوند نگهبانتون باشه، سلامت باشه.
بله برادر عزیز، کودک اگر نوتولد شده هم باشه برای صدقه فطر در گردن پدرش واجب است. مقصد چی جای 3 ساله و 5 ساله باشه، کودکی که مثلا در دوام ماه رمضان تولد شده است، اگرچه شیرخواره و نوتولد شده هم باشه، در گردن پدر اگر دارنده باشه واجبه که صدقه فطرش ادا کنه. البته برادر عزیز، ای فرزندای 3 ساله و 5 سالتون اگر شما شرایط داشته باشید و دارنده باشه، در گردنتون واجبه که صدقه فطرشون ادا کنه. خب جا برادر عزیز سوال کرده: سلام علیکم حضرت، یک سوال داشتم، التماس جوابش را انتظارم. در وقت طهارت پایه ها را با کدام دست شستن ممکن است؟ اکنون در وقت طهارت کردن به هر دو دست پاها را شستن ممکن است، اما خلالی که بین انگشت را کافته میشه، این خلال فقها گفتن بهترش این است که انسان به دست چپ و خصوصا به این انگشت میدهک یعنی خلال کنه. اما شستن پاها به هر دو دست ممکن است، یعنی پای راست، بعضی از فقها گفتن پای راست به دست راست، پای چپ به دست چپ، اما خلال بین انگشتا و یعنی پاکیزه کردن درون بینی دماغ، فقها گفتن بهترش انسان به انگشت یعنی دست چپش به انگشت میدهکش خلال کنه، براش بهتر است. خب اینجا والله اعلم، یک مادر باشه خواهر باشه: سلام، فطر روزه گوسفند بکشی خون تلاش همسایه ها را تقسیم کنی می شود؟ اکنون این خون تلاش اینا دیگه نوع صدقه هم. فطر روزه معین است، معینه که یعنی مثلا از مثال در وطن باشه، اگر در تاجیکستان باشه که امروز 4 سامانی معین کردن، در طرف روسیه باشه یعنی از 100 سوم تا 600 سوم گفتن. در این بین چند سومه که انسان موافق حالت شرایطش، او یکی کمتر شرایطش 100 سوم دیه، او یکی شرایطش خوبتره یعنی 300 سوم دیه، او یکی شرایطش با درجه اعلا و بالاتره اون 600 سوم دیه گفتن نکن. این دیگر چیز صدقه فطر. اما این خون تلاش که شما میگین یک صدقه نافله میشه. عید قربان نیست که واجب شه و قربانی کنی، عید رمضان است. البته اون خون تلاش و او صدقه گوشت گوسفند تو شما ثواب میگیره، اما صدقه فطر تو باید ادا کنی. مادری محترمه. خب السلام علیکم داملا، در سجده سبحان ربی الاعلی و بحمده گویید می شود یا و بحمده نگویی؟ رحمت الله بر شما سلامت باشه. اکنون برادر عزیز، سبحان ربی الاعلی و بحمده در حدیث اومده است که این حدیث ابو داود روایت کرده است، حدیثی صحیح است، جناب پیامبر صلی الله علیه و آله گفتگی هستند. اما در مذهب خودمون فقط سبحان ربی الاعلی، تنها سبحان ربی الاعلی را یعنی اکثر فقها قبول کردند. بعضی دیگر ذکرها هم هستند که جناب پیامبر صلی الله علیه و آله یعنی در سجده دعا میکردند، در سجده سبوح قدوس رب الملائکه و روح میگفتند. یعنی دیگر ذکرها هم در حدیث های جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم آمدگی هستند. ضرر نداره برای انسان، میتونه که سبحان ربی الاعلی و بحمده گوید، براش مانعیت نیست، چون که در روایت آمدگی است. برادری عزیز خب، برادری عزیز سلام علیکم داملا. خب رحمت خدا بر شما. اگر روزدار باشی و بیمار شوی دارو خوری، بعد 1 روز میگیری یا کفارت میگیری؟ التماس جواب انتظارم. پیشکی رحمت کلان. سلامت باشه برادر عزیز. وقتی که انسان بیمار شد و وقتی دارو خورد، براش فقط هم قضای تنها کفارت نیست. کفارت برای انسانی است که بیعز روزش میخوره. انسانی که بیمار شد، مثلا یعنی کسل شد و دردمند شد و یعنی یک کسل شد که مثلا دارو خورد، او فقط هم بعد از رمضان قضای 1 روز روزه میگیرم. چند روز خورده باشه همون روزهای خوردگیش قضای میگیره، تمام. برای وای کفارت نیست برادری عزیز. خب السلام علیکم دوستان، یک سوال دارم. خب 6 روز پس از رمضان روزه گیریم، در روزه هایی که قرض شدند حساب می شود؟ نه برادر عزیز، روزه 6 روزه این روزه نفل است، روزه نافله است، این از قضایی ها حساب نمیخوره. برای روزه قضایی برای انسان شرطه که یعنی از سر بگاه معین کنه، انیق کنه که مقصد فردا من روزه قضایی میگیرم.
و نیت شرط از غذایی را. این روزه نفل است برادری عزیز که ثواب کلان داره. جناب پیامبر صلی الله علیه و آله تان هر یک روزش ثواب 2 ماه روزه گرفتن داره. مثلا به این خاطر ثواب کلان داره. جناب پیامبر صلی الله علیه و آله گفتن یعنی این از حساب قضایی و جا نمیاد. این روزه نافله است، نفل است. السلام علیکم دوستان محترم، به این سوال ما جواب دهید. با زن حامله دار تا چند ماهگی را همخوابگی شیدن جایز است؟ پورا جواب دهید. خداوند علم شما را زیاد گرداند. سلامت باشه. با زن حامله دار تا همون نزدیک تولد کردنش درست است همخوابگی، یگان مانعیتی نداره. فقط انسان چقدر به احتیاط باید همخوابگی کنه که مثلا در کودک یا اینکه در زن حامله دار در خودش یگان ضرری نرسد. مثلا انسان چقدر یعنی احتیاط خدی همخوابگی کنه، این یگان یعنی در روایت ها هم معن نشده است، فقها هم یه معن نداشتن. فقط تا همون حالتی را که یعنی زن یا اینکه کودکی که در رحم مادره در او یعنی که غزوینی نشوه، یعنی زن از زور نیاید یا این کودک یعنی یگان عذرش آزار نیابد، تا نزدیک تولد کردنش رخصت درست است همخوابگی همراهی همسر. این یگان مانعیتی نداره. خب اینجا یک دادری عزیزمون دعا پرسه. سلام علیکم حضرت، من مخلص اشهدی شما هستم. خداوند علم شما را باز هم زیاد گرداند. آمین. و حضرت در این ماهی بخشش در حق پدر و مادر من دعا کنید، چون که آنها از دنیا گذشته هستند. پروردگار بزرگوار این قبلگاهی و مادری مرحومه را رحمت و مغفرت بگردانه، قبرهاشون پرنور و روحهاشون شاد و جاهاشون جنت بگردان. خداوند قبرهاشون باغ از باغهای جنت بگردان، روحشون از این برادر عزیز ما خرسند شاد بگردان. پروردگار این برادر اومده برابری این داغ سخت، این داغ میان شکنی به پدری و به مادری صبر جمیل و ثواب بزرگ نصیب فرما. آمین یا رب العالمین. خب سلام علیکم دوستان محترم. خب زن میتواند با تلفن با صاحبشینی با شناسایش یعنی با همسایگان که اپا و خواهر میگویند گپ زند، احوال پرسی کند؟ من زن و در روسیه هستم و شوهرم میداند و اجازه داده است. آیا گپ زدن درست است یا نه؟ چون که من گپ میزنم و جواب شما را انتظارم. خداوند نگهبانتون باشد. سلامت باشه خواهر محترمه. خداوند شما را بخت سعادت دنیا و آخرت نصیبتون بگردانه. اکنون همسایه ها وقتی یعنی دختر باشن زن باشن، غیر از یعنی خط، غیر از صاحبشینی هم شما میتوانید با تلفن همراهی اونها صحبت کنید. اما اگر یعنی پسر باشن همچون مقصد مردینه باشن برای شما درست نیست، چون که ویها برای شما نامحرم هستن. اگرچه در یک محله و همسایه هم باشه ویها برای شما نامحرم هستن. صحبتی با تلفنی شما یا صحبتی به خطی شما اگرچه بینتون اپا و خواهری هم باشه درست نیست در شریعت. اما اگر یعنی زن و دختر باشن مانعیتی نداره، شما میتونید که همراهی اونها یعنی که با تلفن صحبت کنید. خب السلام علیکم بابای داملا. سوال چنین است: اگر دست چپ زخمی باشد با دست راست مستحب کنی جایز است؟ رحمت بر شما. بله برادر عزیز، وقتی انسان عذر داشته باشه و دست چپش مثلا یگان زخم باشه که جراحت باشه و بندش با دست راست میتونه مستحب کنه. اما بهترش نیست که امروز از اون دست کشک هایی که رزینی هستن از اونها در دستش بکشه، تا اینکه چون که دست راست این یعنی دستی هست که به طعام میخوره و به طهارت میکنه. به این خاطر امروزها هستن هم مدتی چند روزه که مثلا دست شما جراحت داره و با او دست چپ مثلا مستحب کردن نمیتوانه، چی خوب میشه که در حالت مستحب کردن شما در دست یک دست کشک یعنی کشه. اگر با دست یعنی لوچم با دستی به دست کشک رزینی هم اگر مستحب کرده، چقدر هم دستونه با صابون ها و با این چیزها پاکیزه شوه، مانعیتی نداره. در حالت ضرورت این کارها رخصت میشن برادر عزیز. درست است. خب
خب السلام علیکم دوستان محترم، من روزدار هستم. در یکی از شهرهای روسیه کار میکنم. همکارانم در پیش من عرق می نوشند. روزه من میشکند. ما در کوارتیر زندگی میکنیم. اکنون برادر عزیز، روزه شما نمیشکنه به عرق خوردن و گناه کردن وی ها، اما برای شما بهتر است که همراهی اونها زندگی نکنید. برای شما افضل و بهتر است، چون که روایت ها زیاد اومده هستند که یعنی جناب پیامبر صلی الله علیه و سلام نهی کردن از چنین محفل مجلس هایی که اوجا معصیت و نافرمان برداری خدا میشه و یعنی اشتراک کردن در اوجا نشسته منع کردن. چی جایی که در اوجا یعنی همراهشون یک جای زندگی کنه. چی خوب میشه که شما جای خوابتون عوض کنه و همراهی چنین انسان هایی که از رحمت خدا محروم هستند. یعنی شراب مسکننده، عرق مادر تمام گناه ها هست، مادر تمام پلیدی ها و ناپاکی ها هست. جناب پیامبر بسیار بد گفتگی هستند. حتی خداوند در قرآن این یعنی معنی داشته است، حرام گردانده است. به این خاطر شما حرکت کنید که همراهی چنین شخصیت ها یعنی زندگی نکنه. از حضرت امام احمد رحمت الله علیه، امام احمد حدیث را روایت کردن از حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه. میفرمایند که حضرت گفتند که جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلا یقعدن علی مائده یدار علیها الخمر. گفتند شخصیتی که ایمان به خدا و ایمان به روز قیامت داره باید در اون محفل مجلس و در اون دوره و معرکه که اوجا یعنی شراب نوشی میکنه در اوجا حاضر نشه، اشتراک نکنه، یعنی همراهی اونها نشست نداشته باشه، چون که این یعنی خیلی گناهی بزرگ است. برادری عزیز، سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملا جان، من یک زن هستم. من میتوانم به شوهر خودم فیتر داده میتوانم؟ خب الله از شما راضی باشه، سلامت باشه مادری محترم. نه، شما نمیتوانه. بین زن و شوهر به هم دیگر یعنی صدقه فیتر و زکات ادا کردن نمیتونه، یعنی درست نمیشه اگر ادا کنه. شما نمیتونه که به شوهر نه، که شوهر نمیتونه که به شما را صدقه فیترش ادا کنه. یعنی برای انسان هایی که صدقه فیتر ادا کردن معنی هست، انسان به فرزنداش نمیتونه، مثلا پدر به پسرش نمیتونه، به نبیرش داده نمیتونه، بالا انسان به پدرش داده نمیتونه، به مادرش داده نمیتونه، یعنی با بالا رفته به کی یعنی بابا و بیبی و یعنی بالاش نمیتونه داده. این چنین انسان با بین زن و شوهری هم ادای صدقه فیتر درست نیست. مادری محترمه، خب سلام علیکم دامنای عزیز. سوال داشتم. خب نفر یتیم هست، با آن خیر و سخاوت کنیم، لیکن آن عرق نوشه. خب سربلند و آباد باشه دامنا جان. اکنون یتیم اصل انسانی را گفته می شود که از بلاغت پایان است. مثلا از 12 ساله پایان است، دختر باشه از 9 ساله پایان است و یتیم می شود. وقتی که از این حالت گذشت، چه نوعی که شما گفته که وای عرق نوش است، وای یتیم حساب نمی شود. وای شما یک مایزده، یک خدا زده، یک انسان از رحمت خدا محروم گویی. البته در چنین شخصیت ها شما خیر نکنید، چون که اونها اگر پول یابن با دوباره هم شراب نوشی همون یعنی کار گناهشون میکنن. اگر اونها انسان محتاج باشن شما میتونه به اونها را طعام دهه یا یگان سر و لباسشون براش خرید، اما پولشون نده، چون که اونها پول یابن حتما یعنی که در شراب در عرق نوشی صرف میکنن. به این خاطر از روی درست بدن درست میشه، اما یاردم در گناهشون میشه، بهتر در دست اونها سنتی شما برادری عزیز. خب السلام علیکم بابای دوملا. آیا حیوانات خانگی را که بعضا وقت ضرر میرسانند، مثلا گاو یا سگ، آنها را با چوب یا چیزی دیگر زدن جایز است؟ نه برادر عزیز، وای حیوان هستند، وای عقل ندارن. اکنون ضرر رساندنشون همین باشه که یعنی اگر هوی کرد یعنی در گوشه زمین تو میدره از زراعت‌های شما را میخره، اگه نهال شما را میخره، وای عقل ندارن. زدن اونها
یعنی درست نیست، در شریعت معنی است. چون که هر انسانی که در دنیا حیوان ها را یعنی ظلم میکنه، در قیامت خداوند اونها را زنده میکرده است، اونها بالای انسان دعوا میکردن، قصد میگرفتن. حتی اون گاو و گوسفندی که جناب پیامبرتون اونش شاخدار است، اون به شاخ است، از همدیگر میخیزن، قصد میگیرن. بعد از اون خداوند تمام حیوان ها را خاک میگردانده است. وقتی کافرها میدیدن که حیوان ها هم خاک شدن، کافرها هم بسیار آرزو میکردن، میگفتن ای کاش که ما را مثل حیوان ها میبودیم، امروز خاک میگشتیم، خداوند ما را مؤاخذه و عتاب و عذاب نمیکرد. یعنی که هر انسانی که در دنیا حیوان ها را عذاب کنه، حیوان ها را ظلم کنه، در قیامت عذاب داره، جوابگری داره. حتی در روایت جناب پیامبر صلی الله علیه و آله که خداوند یک پیرزن از روی یک پیشک دوزخ برده است. به چه خاطر؟ به خاطری که اون پیشک در خانه محکم کرده است، کجای رفت فراموش کرد اون پیشک که یعنی کشادش بمونه، پیشک در درون خانه گرسنگی و تشنگی مرد. به این خاطر جناب پیامبر اگر هوی میبود، یعنی در بیرون میبود پیشک، از همین حشرات ها و جاندار ها میخورد و نمیمرد. به این خاطر یعنی ظلم کردن و زدن حیوان ها این در شریعت درست نیست، معنی است برادری عزیز. خب سلام علیکم دامنای محترم، التماس به سوال من جواب گردانید. خب بعضی انسان ها را به چه خاطر است که بسیارها دوست می دارند؟ مثلا یک انسانی که یگان خوبیت نکرده است ولی به اختیار او را دوست می داره. اکنون برادر عزیز، با این به خاطر که محبت از جانب خدا هست. خداوند وقتی محبت هر شخصیت در دل یک انسان جا کرد و خوبیت کرده است نکرد، دیگه یعنی خوبی و در نظر نیست. و در صحیح مسلم از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت است، می‌فرمایند که جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که ان الله اذا احب عبدا دعا جبریل فقال انی احب فلانا فاحبه. جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم که وقتی الله رب العالمین یک شخصیتی را که دوست داشت، یک بنده از بنده هاش وقتی دوست داشت، الله بزرگوار به سوی حضرت جبرئیل علیه السلام فریاد میکرده است، ندا میکرده، میگه ای جبرئیل من فلانی را دوست میدارم، فلان بنده من دوست میدارم، فاحبه، تو هم او دوست بدار. وقتی که جبرئیل علیه السلام این ندا را از جانب خداوند میشنیده است، یعنی اون محبت او شخصیت در دلش جا میکرده است، دوست میداشته. و حضرت جبرئیل علیه السلام در آسمان به سوی ملائکه ها یعنی خطاب میکرده که فلان بنده را دوست بداره که خداوند او را دوست میداره. و ملائکه آسمان در روی زمین مثلا خداوند محبت او شخصیت در دل تمامی هستی، در دل انسانیت و ملائکه و تمامی هستی محبت جا میکنه. یعنی یکی از خوبی هایی که خدا بنده را دوست داشت این است که محبت او را در دل همه چیز جا میکرده است. و این چنین در دوام حدیث جناب پیامبر صلی الله علیه و آله وقتی خداوند کدام بنده ای را که بد ببینه، بس به جبرئیل علیه السلام چنین با خطاب میکرد که ای جبرئیل من فلان بنده را بد میبینم، تا هم بدش ببین. این جبرئیل علیه السلام در آسمان این ندا را یعنی فریاد میکرده است، تمام ملائکه را از این خبردار میکرده است و تمام ملائکه و انسان بد میدیدن. این با یعنی امر در زمین هم میشید است دیگه، یعنی بد دیدن او شخصیت خداوند در دل همه جا میکرده است. مثلا هر شخصیتی را که الله دوست داشت همه او را دوست میدارد، اما هر شخصیتی را که الله بد دید، تمام کائنات یعنی زمین همه از او بیزار میشن. چون که بعضی روایت ها هست که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که الارض تبکی للانسان او علی الانسان، گفتن زمین برای بعض انسان ها گریه میکنه و بر بعض انسان ها گریه میکنه. این حدیث شرح میکنه میگن چی نوع برای بعض انسان ها؟ مثلا یک انسان صالح، یک دوست خدا وقتی وفات میکنه، بندگی میکنه، زمین برای فراق او، برای دوری و جداگی او ناله میکرده است که پروردگار از برکت قدم های این محروم گرداندی. اما وقتی که با یک انسانی بد و منافق و فاسق، یک انسانی یعنی گناهگار در روی زمین قدم میزده است، زمین گریه میکرده، میگه ای پروردگار این بدبخت از بالای من دور بگردان، من طاقت برداشت گناه های ایرا ندارم. یعنی که انسان صالح همه دوست می‌دارن و انسانی را که خدا دوست بداره همه دوست می‌دارن، انسانی را که خدا بد دید همه او شخصیت بد می‌بینن. خب السلام علیکم دامنای عزیز، التماس میکنم درباره نشانه‌های رسیدن قیامت یک چیزی میگفتید. اکنون برادر عزیز، نشانه‌های رسیدن قیامت جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیثی که هم بخاری و هم مسلم روایت کردن از حضرت انس رضی الله تعالی عنه میفرمایند که
حضرت انس گفتند که سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم ان من اشراط الساعه ان يرفع العلم ويكثر الجهل ويكثر الزنا ويكثر شرب الخمر ويقل الرجال ويكثر النساء حتى يكون ل50 امرأة قيم الواحد وفي رواية يقل العلم ويظهر الجهل متفق علیه. حضرت انس رضی الله تعالی عنه گفتند که یکی از نشانه های رسیدن قیامت این است که جناب پیامبر گفتند یکی از علامت ها نشانه های رسیدن قیامت این است که خداوند علم از روی زمین برداشته میکنه، یعنی اکثر مردم بی سواد میمونن، از علم دین، از علم قرآن، از علم سنت، از علم خداشناسی مردم دور میشوند و جهل یعنی بی سوادی در روی عالم پهن میشه، زیاد میشه و زیناکاری در روی جامعه زیاد میشه و شراب نوشی در روی عالم زیاد میشه و مردها کم میشوند و زنها زیاد میشن، حتی برای یک مرد 50 زن میرسه. در روایت جناب پیامبر صلی الله علیه و آله که علم کم میشه و تاریکی یعنی بیسوادی در جامعه زیاد میشه. این گفتن جناب پیامبر صلی الله علیه و آله که نشانه های چی است؟ رسیدن قیامت است. این چنین با از بخاری، امام بخاری از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه میفرمایند که حضرت گفتن که جناب پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودند که خب شخصیتی از پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و آله میگه اعرابی پرسید که خب فقال متى الساعه، گفت یا رسول الله آیا قیامت کی میرسه؟ قیامت کدام وقت میرسه؟ جناب پیامبر صلی الله علیه و آله گفتند که اذا ضیعت الامانه فانتظر الساعه، گفتن وقتی که امانت ضایع شد، خیانت شد، منتظر قیامت باشه. قال کیف اذاعتها، گفت این شخصیت گویا رسول الله چی نوع امانت یعنی خیانت میشه، ضایع میشه؟ و قال رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا وصدت الامر الى غیر اهله فانتظر الساعه، گفتن وقتی که امر در غیر یعنی صاحبش رسید، خب در غیر اهلش رسید، منتظر قیامت باشه. مثلا یک انسانی بی سواد امروز یعنی خطیب میشه، یک انسان بی سواد دعوای طبیبی میکنه، یک انسان بی سواد یعنی این در هر ساحه دعوای علمداری میکنه، یعنی چی نوعی که بی سواد است اما دعوا میکنه، این خودش امانت در غیر صاحبش رسیدن است. جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند خب اینجا برادر اصلا که سلام علیکم دامنو جان، انداختن چله طلا برای مردها ممکن است یا نه؟ نه برادر عزیز، انداختن چله طلا برای مردها این معنی نادرست، حرام است، چون که حدیث جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم است از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه، این حدیث مسلم روایت کردن. حضرت گفتن که انه نهى عن خاتم الذهب، گفتن جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم نهی کرد، یعنی معنی داشت و بعد گفت چله طلا را استفاده بردن شد. در حدیث دیگر که اینش هم حدیث مسلم است، خب از عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه روایت است که ان رسول الله صلی الله علیه و سلم را خاتما من ذهب فی ید رجل فنظره فطرحه وقال خب یعمد احدکم الى جمرة من نار فیجعلها فی یده، خب فقیل لرجل بعد ما ذهب رسول الله صلی الله علیه وسلم خذ خاتمك انفع به قال لا والله لا آخذه ابدا وقد طرح رسول الله صلی الله علیه و سلم. ابن عباس میفرمایند که جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم روز بر آمدن که جوانها جای ایستاده هستند، در دست یکی از اونها چله بود. جناب پیامبر میگه به دست مبارکشون چله و از دستش گرفتن، در زمین انداختن، یعنی در زمین پرتافتن و به سوی شخصیت گفتن که آیا تو یک حلقه از حلقه های آتش دوزخ در انگشتت میکنی، در دستت میکنی؟ یعنی جناب پیامبر به سوی این شخصیت کاهش کردن، برای چله طلا کاهش کردن. وقتی جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم گذشته رفتن، این شخصیت های رفیق دوستاش گفتن بگی، گفتن این چله تا از زمین بردارش، در یگان جا میبری، یعنی کارش میفرمی، مثلا میفروشی پولش کار میفرمی. شخصیتی گفت نه والله، گفت نمیگیرمش. بعد از اینکه جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت از دست من و یک گرفت در زمین پرتافت، هیچ زمان دیگه هرگز نمیگیرم. گفت یعنی جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم طلا را استفاده بردنش برای مردها
یعنی حرام و معن گفتگی هستند، درست نیست برادر عزیز. خب السلام علیکم دامنو جان، درباره فایده های ذکر خدا یک چیزی میگفتید، چی فایده ها داره ذکر گفتن؟ ذکر گفتن برادر عزیز فایده های زیاد داره. ذکر یاد خدا هست. هر بنده که خدا را یاد کرد پروردگار او را یاد میکنه. آیتی هست که در سوره بقره آیت 152 پروردگار میفرماید که استعیذ بالله فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. صدق الله العظیم. الله بزرگوار میگه شما من ذکر بگی، من یاد کنی، منم شما را یاد میکنم. شکرانه نعمت های من به جا بیاری و کفران نعمت نکنی. مفسرین میفرمایند که ذکر یاد خدا وقتی بنده به طاعت عبادت بندگی خدا را یاد میکنه، پروردگار یعنی به رحمت و مغفرت به بخشش خاطر بندش یاد میکرده است. به این خاطر ذکر پروردگار فایده های زیاد داره. در آیت خداوند ما را امر کرده است که یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا. ای آن ذاتانی که ایمان آورده ذکر بگوی پروردگار را ذکر بسیار. فسبحوه بکرة و اصیلا. تسبیح بگه یعنی ذکر بگه از ابتدای سحر تا وقت آخری شب، یعنی همیشه تا شب در ذکر، تا وقت خواب کردن در ذکر یاد خدا باشه. این چنین با در حدیث متفق علیه که از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که حدیث قدسی بوده که یقول الله تعالی انا عند ظن عبدی بی وأنا معه إذا ذكرني فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسه وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. رب العالمین گفته است که من در نزد گمان بندم هستم به خودم. مثلا که ما باید به ذات الله گمان خوب داشته باشیم، گمان بخشندگی، گمان مهربانی، گمان یعنی چقدر خوبی نسبت به ذات الله داشته باشیم. گمانی بد نکنیم که خداوند ما را عذاب میکنه، خداوند ما را عتاب میکنه، خداوند به حال ما رحم نمیکنه. این گمان نداره. باید گمان خوبی به ذات الله داشته باشیم که الله بخشنده هست، رحمان و رحیم است، کریم است، جواد است، ستار است. باید به ذات الله یعنی گمان خوب داشته باشیم. رب العالمین گفتن که من در نزد گمان بندم هستم به خودم. هر گمانی که کرد یعنی که همو را براش نصیب میگردونم. من همراهی بندم هستم هر وقتی که یادم کنه. ببینید یکی از فایده های ذکر برادر عزیز این بود است که وقتی بنده الله یاد کرد خداوند همراهی و شخصیت است، پروردگار همراهیش میشده است. فإن ذکرنی فی نفسه ذکرته فی نفسی. رب العالمین گفت اگر بنده من در حالت تنهاییش یاد کرد، منم او را در حالت تنهاییم یاد میکنم. و این ذکرنی فی ملأ ذکرته فی ملأ خیر منهم. گفتن وقتی که بنده من در یک جمعیت یاد کرد، من او را در جمعیت یاد میکنم که بهتر یعنی از جمعیت او هست. این فایده های هستند که ذکر داره. این چنین بود در بخاری و مسلم حدیث است از حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه که فرمودند که جناب پیامبر فرمودند که مثل الذی یذکر ربه والذی لا یذکر ربه مثل الحی والمیت. جناب پیامبر گفتند مثال شخصیت هایی که ذکر و یاد پروردگار را به جا میارند و مثال شخصیت هایی که از ذکر یاد خدا دور هستند، جناب پیامبر گفتند مثل زنده و مرده هستند. یعنی انسان هایی که در ذکر یاد خدا هستند، اونها که از ذکر یاد خدا دور هستند اونها مرده هستند. یعنی که این بسیار مثال زیبا آوردن جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم که انسان هایی که در غفلت هستند، ذکر نمیگویند، در یاد خدا نیستند، عبادت و بندگی خدا را به جا نمیارند، اونها را جناب پیامبر مرده گفتند. به این خاطر انسان باید حرکت کنه که در ذکر یاد خدا باشه همیشه. سلام علیکم داملا جان. بسیاری مردم کمی دارنده میشوند، تکبر میشوند. آیا این درست است یا نه برادر؟ از تکبری حرام است. تکبری از کجا درست است؟ رب العالمین در حدیث قدسی میگه که عظمت و کبریا ازار و ردای من هستند. هر انسانی که به سوی اینها میل کرد من اونها را عذاب میکنم. یعنی اینها از ذات یعنی عظمت، بزرگ بودن، کبریایی، اینها یعنی خاص از ذات پروردگار. اینا برای عامه حرام هستند برادر. انسان حق نداره برای تکبری کردن. کبر این برای عامه یعنی حرام است. در روایت جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که این حدیث حضرت عبدالله بن مسعود روایت کرده است، حدیث مسلم است. جناب پیامبر فرمودند که لا يدخل الجنه من كان في قلبه مثقال ذره من کبر. تنها هر انسانی که در دلش به اندازه یک ذره که ذره را دید، یک گرد آفتاب یا یک چیز اندکی دیده نمیشه، به اندازه یک ذره اگر کبر داشته باشه، جناب پیامبر اون داخل جنت نمیشه. انسانی که به اندازه اندک
در دلش میل کبر و غرور پیدا کنه، جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم اون انسان داخل جنت نمیشه. شخصیت در نزدش بودن گفتن که قال رجل ان رجل يحب ان يكون ثوبه حسنا و نعله حسنه. شخصیت گفتن یا رسول الله، شخصیت میخواه که یعنی پاپوشی های زیبا داشته باشه، لباس زیبا یعنی بپوشه. آیا این کبر تکبری میشوه؟ جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم که ان الله جمیل یحب الجمال، گفتن الله زیبا هست، از بنده ها زیباگی را دوست می‌داره. گفتن یعنی که این نشانه کبر نیست. کبر چی است جناب پیامبر؟ گفتن الکبر بطر الحق و غمت الناس. گفتن کبر این است که حقیقت در نظر نگرفتن مردم، یعنی به نگاه کم، به نگاه اندک نگاه کردن، مردم یعنی تحقیر کردن، حقیقت قبول نکردن و مردم به نظر اندک نگاه کردن، یعنی خود را از همه بالا شمردن. این گفتن تکبر. این حرام است برادری از اگر چی دارنده باشه، اگر چی کلانزاده، هر کارگری باشه، تکبری برات حرام است. انسان در همه حالت باید خاکسار باشه، باید با تواضع باشه، چون که کبر این برای انسان حرام است، درست نیست. خب السلام علیکم داملا، آیا در جنت حاجت رفتن هست؟ وقتی انسان خورد باید حاجت رود؟ نه برادر از در جنت حاجت رفتن نیست. در جنت حدیث جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم است که این حدیث امام احمد و دارمی روایت کردن. خب حضرت فرمودن که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که این رجل من اهل الجنه يعطى قوة 100 رجل في الأكل والشرب والشهوة والجماع. فقال رجل من اليهود فإن الذي يأكل ويشرب تكون له حاجة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجة أحدهم عرق يفيض من جلده فإذا بطنه قد ضمر. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که در جنت برای یعنی مردها، برای انسانهای اهل جنت خداوند قوت 100 مرد را میبخشیده است. یعنی 100 برابر قوت مرد برای مردهای اهل جنت خداوند میبخشیده است. یعنی در خوردن و نوشیدن و در شهوت و همخوابگی همراهی همسرهاشون، یعنی خداوند قوت 100 مرد برای یک انسان میداده است در جنت. این لحظه میگه شخصیت یهودی بود از جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسید که گفت که یا رسول الله، گفت وقتی انسان خورد و نوشید برای حاجت رفتن، یعنی تارت شکستن، قضای حاجت می آیا حاجت میکنن اونها؟ جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن نه. خوردگی های اونها از بدنشو عرق شده بیرون میشوه، یعنی که عرق با خوردگیشو با یعنی راه عرق بدن از بدنشو بیرون میشه و شکمهای اونها خالی میمونه، یعنی شکمهای راست. یعنی انسانهای شکم کشال شکمدار نمیشن. چقدر انسانهای زیبایی که شکمهاشو راست هستن، این چنین اهل جنت یعنی باقی میمونن. جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم یعنی که عرقی چیزهای خوردگیشو از بدنشو عرق شده بیرون میشه. برادری عزیز، خب اینجا برادری عزیز با سوال کرده، دیم سوال که و در جنت فرزنددار شدن هست؟ شخصایی که در دنیا فرزند ندارن آنجا میتوانند فرزنددار شوند؟ بله برادر، از در جنت فرزنددار شدن هست. حدیث جناب پیامبر صلی الله علیه و آله است که این حدیث ابن ماجه روایت کرده است. امام احمد و ابن ماجه و دارمی روایت کردن این حدیث از حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه. گفتن که جناب پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودند که ان المؤمن اذا اشتهى الولد فی الجنه کان حمله و وضعه و سنه فی ساعت کما اشتهى. گفتن وقتی که انسان در جنت میخواسته است که یعنی وقتی انسان در جنت میخواسته است که فرزنددار شود، فرزند پیدا کنه، پروردگار برای او شخصیت یعنی در یک لحظه، در یک میجزدن هم یعنی حمل اون فرزند شه، هم کلان شدن فرزند شه، هم یعنی به وجود آمدن پیدا شدن یعنی فرزند شه، خداوند در یک میجزدن در یک لحظه پیدا میکرده است. البته در جنت انسان هر چیزی که دلش خواست خداوند برای او در جنت مهیا میکنه. یعنی این معنی نیست، این درست است که حتی در روایت جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم تن که این شخصیت خداوند داخل جنتش میکرده است. در جنت همه چیز مهیا است، از یعنی نعمت ها و از همه نوشاکی ها و میوه ها
بعد از اون میگه شخصیت دعواگر میگه که پروردگار برای من یک اندک زمین بده تا اینکه زراعت کنم. پروردگار میگه تو چی نمیرسه که با چی خاطر با زراعت میکنی؟ هر چه دلت میخواهد در جنت هست. این انسان میگه که پروردگار که برای من کمتر زمین بده زراعت کنم. پروردگار میگه در اختیارش میداده است زراعت کردنش، یعنی زمینم ملایم کردن، تا کیش کردن، تا زراعت شناندن و تا زراعت ها سبزیدن، یعنی در حاصل در آمدن، همه ای را خداوند میگه برای همین بندش در یک میجه زدن همشه یعنی بود میکرده است. در مدتی اندک همشه براش بود میکرده است که همون انسان از همون زراعتی کردگیش در حال میگیرد از حاصل شو، یعنی چیشه میخورده است از اون میوهش. بعد از اون خداوند اینجا میگه یک برای انسان میگه که انسان میگه ترا خاک خونه که لحد که شکم سیر نکرد دیگه از اینها مقصد سیر کنی نداره. همینجا همه پر از، یعنی جنت پر از نوش و نعمت و میوه های با میخوای که از خودت زراعت کنی. یعنی خداوند این چنین برای انسان ها با کنایه میگه در جنت. خوابی برادر عزیز با سوال کرده است که آسان ترین عذاب دوزخ چی عذاب است؟ التماس میگفتید. برادر عزیز آسان ترین عذاب دوزخ تا که این حدیث ابی سعید خدری رضی الله تعالی عنه روایت کرده، حدیث مسلم است. جناب پیامبر گفتند که این ادنى اهل النار عذابا ينتعل بنعلين من نار یغلی دماغه من حرارت علیه. گفتن از همه سبکترین و آسانترین عذاب دوزخ برای شخصیتی هست که پروردگار در پاهای او، در پایهایش یک پاپوشی از آتش دوزخ میپوشانده است. از حرارت گرمی او یعنی دماغش در جوش می در آمده است. با چنان گرمی بوده است هم پاپوشی ها که یعنی تمام بدنش می تسبانده است، در تس می آورده است، حتی از دماغش جوشیدن یعنی حرارت همون گرمی همون پاپوشی ها یعنی بالا می. در روایت دیگه ابو طالبی که یعنی پدر حضرت علی است و عمه جناب پیامبر صلی الله علیه و آله است، اونم روایت مسلم است که جناب پیامبر صلی الله علیه و آله گفتند که از همه سبکترین عذابی یعنی دوزخ برای ابو طالب عمه که من است که اونها از دنیا به ایمان رفتن. جناب پیامبر وقتی دعوتش کرد ایمان نآورد، اما در جناب پیامبر بسیار خدمت کرده بود. از همه سبکترین یعنی عذاب گفتن برای ابو طالب است، در پایه‌های او یک پاپوشی یعنی از آتش دوزخ پوشاندگی هست و دماغ او یعنی میجوشه از حرارت گرمی اون پاپوشی هاشه. خب السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دو سوال دارم، التماس جواب گویید. نماز بامداد را میگویند تا پیشین خوانده خوانید، باقی ندارد، تا کدام وقت خوانده ممکن است؟ اکنون نماز پیشین وقتش وقتی که آفتاب برآمد قضا میشود. تا پیشین کسی که خوان یعنی سنت هم قضایی میخونه، به هم خاطر شاید گفته باشم باقی داره. وقتی نماز قضاش انسان گناهگار میشود. اگر از نماز قضا کردگیش یعنی توبه نکنه، خدا هم برای قضا کردن در قیامت عذابش میکنه انسان. یعنی گناهی اندک نیست قضا کردن نماز. وقتی بامداد تا برآمدن آفتاب که برآمد قضا میشود. وقتی قضا شد بعد از قضا شدن قضایش میخونی برادر از وقتی نه. و سوال دوم این است چی به مرد ممکن است که تا 4 زن گیرد و به زن ممکن نیست که 4 شوهر کند؟ میخواستم به سوالهایم پره جواب گویید. خدا علم شما را زیاد گرداند. اکنون برادر عزیز این امر و دستور خداوند است. من و شما حق نداریم که پروردگار را محاسبه کنیم، پروردگار را حساب کتاب گیریم. برای چی؟ برای مرد 4 زن اجازت داده، برای زن یعنی 4 شوهر نه. اکنون حکمتهاش البته مفسرین دوستای خدا گفتن. یکی از حکمتاش این است که مثلا 4 مرد یا 2 مرد یک زن میگیرن. 2 مرد یک زن اگه زن حامله دار شد، از کجا میفهمیم فرزندی کدامش است؟ همه رسوا میشود دیگه، نسل گم میشه از جامعه. یکمش دیومش این که زن یعنی حالتی داره که وای معذور است، کسل زنانه میشود و او همخوابگی کرده نمیشود. یک زن 4 شوهر کنه، 4 شوهر نگاه میکنن که یعنی اون زن از کسلش بود میشه تا اینکه با اون همخوابگی کنه. هر چیزی خداوند حکم کرده است و یک حکمتی هست. به این خاطر 4 زن برای مرد، به این خاطر که زنها نقصان هستن، اونها کامل نیستن. زن هم عقل کم داره هم دینی کم داره. مثلا در حالت شهادت 2 زن حکم یک مرد یعنی دارن، یا اینکه در حالتی که یعنی زن کسل زنانش دوی از عبادت بندگی خدا دور است.
به این خاطر مرد کاملترین شخصیت است و برای خداوند اجازه داده است. یک مرد میتواند 4 زن یعنی نگهبانی کنه، تامین کنه، استفاده ببره، اما یک زن نمیتواند 4 شوهر تامین کنه. این حکم و دستور پروردگار است. خدا رحمت و مغفرت کنن که داملا سید رحمان علیه رحمت دو استاد کلانه گفت که باره در مدرسه در دوشنبه وقتی مدرسیشان بودن شخصی زن آمده پرسیده، گفته که حضرت گفته یک مرد میتوانه 4 زن گیره، به چه خاطر زنها نمیتوانه؟ بعد حضرت گفت که من فکر کردم، گفتم این از من براش بگم که آیت قرآن از خداوند امر کرده است که فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنی و ثلاث و رباع. پروردگار امر کرده است که بس شما بس شما نکاح کنید از زنها 2 و 3 و 4، اگر زورتون نرسید بعد از اون یک تا آیتش بخونم آیت قبول نکنه. بعد از اون حضرت گفتن که من یک مثال همین عادی براش آوردم. گفتم که خواهر گویا مثالت میارم. همین یک انسان اگر 4 پاپوشی داشته باشه میتونه به نوبت بپوششون، اما اگر 4 آدم یک پاپوشی داشته باشن چه خیلی میپوشن. مثلا حتی 2-3 کسی که خسته جا رفتن شد چه خیلی پاپوشی ها رو 4 کسی جا میپوشن میرون. وقتی این مثال آوردم بعد از اون سرش خم کرده قبول کرد برآمده رفت. یعنی شما هم باشه برادر، از این امر خدا است، این فریضه الهی است، این دستور خداوندی است. ما باید جستجو نکنیم که برای چی انسان حق نداره. مثلا بعضی برادرها میپرسن برای چی خوک حرام است، برای چی عرق حرام است؟ خدا حرامش کرده است. من خودت میخوایم که خدا را حساب کنیم، محاسبه کنیم، حساب کتاب کنیم برای چی حرامش کرده است. البته را حکمت داره، ضرر دارن، به خاطر ضررشو خداوند معن کرده. امروز هم باشه این یعنی پروفسورها و متخصصهای دنیا از روی تجربه اثبات کردن که یک زن اگر همراهی 2-3 مرد همخوابگی کرد و رسوا میشه و کسلی این کسل‌های سپیت و سیفلیس و دیگه کسل‌های گذرنده میگوین این چنین زن یعنی رحم یک جای نازکی بوده است که چند نوع وقتی اونجا میرسه همه را رسوا میکنه، انسان به یک کسل مبتلا میکنه که از مردن دیگه خلاصی نداره. به همین خاطر این دستور امر خداوند است برادر عزیز. خداوند برای مردها امر کرده است که شما نکاح کنید از زنها 2 و 3 و 4، اگر زورتون نرسید عدل کردن نتونستید بعد یک. زنها را نگفته است که شما 3 شوهر 4 شوهر کنید. خب سلام علیکم دامنو، ما یک چند نفر در روسیه کار میکنیم. در ماه شریف رمضان روزه‌دار هستیم اما نماز نمیخوانیم. همین روزه ما ثواب دارد؟ التماس داملا. خب انتظار جواب شما هستیم. اگه برادر عزیز خواهش میکنم خیلی سوال هایی که ما نماز نمیخوانیم روزه نمیگیریم ما را نپرسید. روزه های شما انشاءالله قبول میشن. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شر یره. انسان به اندازه یک ذره کاری خوب کنه در قیامت ثواب و فایدهش میبینه، به اندازه یک ذره کاری گناه بد کرد در قیامت عذابش میبینه. اما این خیلی جای بیناموسی و خیلی جای بی‌غیرتی و بی‌همتی و ناآدمی است که انسان بگه که من نماز نمیخوانم. این بینمازی از همه پسترین حالت است برای انسان برادری عزیز. نخواه که انسان بگه که من نماز نمیخوانم. نماز نمیخونم معناش اینه که من خدا را گوش نمیکنم، اطاعت خدا ندارم. خدا میگه سجده‌ام که سجدهش نمیکنم. برای دنیا، برای شهوت، برای نفس، برای شیطان روز تا بگه میده اما برای خدا نمیکنم. بینمازی خیلی کاری پست است. لا سهم فی الاسلام من لا صلات له. جناب پیامبر گفتن در اسلام یگان حقوق قدر حرمت یگان حصه در اسلام نداره. انسانی که نماز نمیخونه تماما حرمت و عزت نداره در اسلام. به اندازه یک خس قدر نداره در شریعت. انسانی که نماز نمیخونه گلی که بو ندارد به او چمن حیف است، سری که سجده ندارد به او کفن حیف است. برای انسان بینماز هم کفن حیف است، چمن جنت برای بینماز حیف است. به این خاطر برادر عزیز بزرگوار خواهش میکنم که حرکت کنی اهل نماز باش. بینمازی ننویس، ما را غمگین نکن، ما دل ما را زیغ نکن. ما نمیخوایم تو دوزخ بری. به نمازی تو همینه که جنت قبول نداری، میخوای دوزخ بری. ما نمیخوایم تو دوزخی باشی. به این خاطر برادر عزیز خواهش میکنم که کدام نماز نمیخونی، روزه نمیگیری، عیب و گناه تا آشکار نکده بین مردم. از خدا بترس، توبه کن، رو به نماز بیار.
نماز عبادتی است که در یگان حالت صورت از گردن من و شما ساقط نمیشه برادر. امر خدا امر میکنه که سجده که صاحبت، مولات، آفریدگار، کردگارات، ذاتی که در ملکش زندگی داری، از نعمتاش استفاده می، آخر نزدش میروی. همون ذات را امر داره که سجده که تو سجدش نمیکنی. این بینمازی خیلی پستیه برادری عزیز. متاسفانه امروز گناه تعریف شده است. دادری محترم، خواهش میکنم از من خفه نشه، از من نرنج. به خود بیا یک بار فکر کن ترخ کی خلق کرد، برای چی خلق کرد؟ و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. ما خلق نکردیم انسان ها و جن ها را مگر برای عبادت. خداوند میگه زندگی مقصود بهر بندگی است، زندگی بی بندگی شرمندگی است. زندگی در اون نماز نباشه والله شرم. نمیدونم شما چی نوع و کدام دیده رو تو میگردید بین جامعه بی نمازها. این شرمندگی والله برای شما. شما بنده های گریسپا هستی، فرزند و غلامی که از مولا و صاحبش میگریزه. شما این چنین هستی. از خدا بترسی انسان های بی نماز. بی نمازی خیلی گناهی بزرگ است. بی نمازی خیلی پستی هست برای انسان. به خود بیایی، توبه کنه، رو به خدا رو بیاره. این قدر این وبا و این بی برکتی و قحطی و این قدر فتنه و فساده که در روی جامعه پنشد، والله قسم از روی بینمازی است، از روی بینماز ها است. از خدا بترسی برادری، از رو به خدا بیاره. خب السلام علیکم داملای محترم. میگویند که در بین نماز طهارت تنگی کند، رفته قضای حاجت کرده، باز طهارت کرده آمده نماز را دوام دهی لازم است. اکنون وقتی انسان از حد زیاد که یعنی طهارت برای او تنگی کرد که دیگه نماز خواندن نتوانید، البته در اون صورت نماز خواندن مکروه است. انسان باید بره طهارتی نو کنه، طهارتی خوب کنه، بعد از اون بیا به حضور دل آرامانه نمازش ادا کنه. مثلا اگر نماز سنت خوانده بود رفت طهارت کرد، اومد میتونه که از او پس مثلا نماز پیشین باشه 4 رکعت سنت خوانده بود، میتونه که بعد از اون فرض شو دیگه سنت خوانه دوام نمازش بود کنه. یعنی که شرط نیست براش که اثر خواندن سنت، میتونه که به همون یعنی طهارتی نو خطی فرض خونه و دوام نمازش خونه. برادر عزیز السلام علیکم داملای محترم. من 2 سوال دارم. یکم نماز عصر رو میخوانم و بعد قضا خانم از آن دهم. خب یکم اکو انسان سوال کرده که بعد نماز عصر خونم از آن گفته قضایی بخونم. اگر نزدیکی وقتی نماز شام نباشه قضایی خواندن بین عصر شام درست است. اما وقت به نماز شام مثلا 10-15 دقیقه موندگی باشه، وقتی نشستن آفتاب باشه، در این حالت یگان نماز خواندنش درست نمیشه. در 3 وقت نماز خواندن معنی است: وقتی برآمدن آفتاب، وقتی آفتاب در بین آسمان بودن، وقتی شیشتن آفتاب. وقتی شیشتن آفتاب اگر عصری همون روز نخونده باشه میتونی که خوانیش، اما دیگه نماز قضایی خونده نمیشه. باید اذان گویی برای قضایی. برادر عزیز دوم نماز قضایی را گذشته نیت کنیم یا اینکه قضایی؟ خداوند زبان شما را باز برا گرداند. در حق ما دعا. خداوند نگهبان تو باشه پروردگار. خداوند دنیا و قیامت ما آباد کنه. اکنون نماز قضای گذشته، مثلا قضایایی که کهنه باشن اون را قضای گذشته گویه میشه. نباشه این نمازهایی که مثلا همین روز هستن یا از روز گذشته هستن، اینها را هم قضای گفتن نیت کنه، ان شاء الله که درست میشه. برادر عزیز خب سلام علیکم داملا. هنگام نماز خواندن گربه به پیش گذره نماز دوام دادن جایز است؟ بله برادر عزیز، در پیش نماز چی گربه میگذره، چی یعنی سگ میگذره، چی انسان میگذره، به نمازخوان ضرر نداره. فقط اگر انسان باشه، انسان سالمی به بلاغت رسیدگی باشه، و یعنی عاصی میشه و گناهگار میشه. برای یعنی حیوانات پوشک دیگر چیز گذاشتن هیچ مانعیت ضرری نداره. برادر عزیز نمازتون دوام دادن گیره. خب سلام علیکم داملا. زنم حامله است. خب رمضان 3 روز مانده، طاقت نکرده است. خب گشنگی ده. اگر روزش رو بخوره گناهگار میشه و یا بعد
تولد کودک خب قرضیش بگیره. بعد داملای عزیز سوال ما رو جواب التماس. اگه برادر عزیز وقتی که طاقت نکرد زنی حامله داره، البته خداوند براش رخصت داده است، اجازه داده است، میتونه که میخره، اما بعدی که یعنی نفاسش بود چید کدام وقتی که توانست، بعد از اون هم 3 روز که خورده است، همین روزا را قضایی میگیره، از گردنش ساقط است. خب اینجا برادر سوال کرده سلام علیکم، سوال در وقتی نماز خواندن در تنت لباس صورتدار باشه جایز است یا نه؟ مکروه است برادر. اگر صورت انسان و حیوان باشه، صورت جاندارها باشه در بدن، یعنی چی در تحپوش باشه، در هر سه باشه، در نماز مکروه است. اما صورت گل باشه و صورت یگان منظره زیبا باشه ضرر نداره. درست است برادر عزیز. صورت یعنی حیوانات ها، صورت جاندارها معنی است. خب اینجا برادر سوال کرد سلام علیکم داملا. خب یک سوال دارم. با آوازی بلندتر نماز را یاد دادن درست است یا که ممکن نیست؟ اگر نمازی وقتی خطا خوانده سبب باشه، مثلا نمازی خفتن باشه، یگان کسا بگوی یاد میتیم، یعنی نمازی وقتی تا بلند الله اکبر بگوی سبحانك اللهم اعوذ بالله و بسم الله و یعنی تا اتحیات تا همه را بلند بگوی، این درست نیست. اما به خاطر یاد دادن یک شخصیت، مثلا شب از حاضی میگوی نماز نیت کردن بگذارم 4 رکعت فرضی نماز پیشین یک کسی یعنی نیت میکنی و یا تعلیم دادن میگیری، درست است. اما نمازی وقتی که خودت میخوانی، اون نماز بلند خوانده و دیگه کسی تعلیم دادن نمیتونه، برای یاد دادن تعلیم دادن دیگه نفر باشه نمیتوانی برادر از. اما اگر نمازی یعنی غیر وقتی باشه برای یاد دادن، یعنی نماز همچون بلند بخونه که تا اینکه دیگر کسی یاد بگیره، ضرر نیست، درست است برادر عزیز. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه مولانا محمد اصحاب اجمعین برحمتک. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على افضل الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، دوستان گرامی قدر، شکر الله خوب و مهربان را که برای ما و شما نصیب گردانده است که از این شبهای طلایی، از این شبهای نورانی، از این شبهای ماه شریف رمضان الحمدلله که استفاده برده ساده ایم. از خداوند عاجزانه مسئلت دارم، بار الها پروردگارا، این ماه شریف رمضان را، این ماه بزرگ را، این ماه شریف را برای ما ماه پاکیزه شدن از گناه و ماه سیراب شدن از رحمت خود و ماه نجات یافتن از قهر و غضب و از آتش دوزخ و جهنم نجات یافتن بگردان. و خداوند در این ماه بزرگ اسلام عزیز ما را در روی عالم غالب بگردان، دشمنهای اسلام را خار و زبون و نیست و نابود بگردان. پروردگارا حکم و قانون قرآن را در روی عالم حاکم بگردان. پروردگارا تمام برادرهای مسافر و مهاجر ما را از این بلاها و آفتها، مصیبتها و مشقتها، از این دردهای تبابت نشونده در حفظ امانت نگه بدار. پروردگارا بیماری ها را شفای عاجل کامل نصیب بفرما. قرضدارا را از حالت قرضداری نجات بده. به فرزندان را فرزند صالح عطا بفرما. زنها و مادرها و خواهرهای ما را در پرده حیای خودت مستور بگردان. محبوس ها و زندانیا را آزادی نصیب بگردان. پروردگارا خاتمه ما را به خیر بگردان. آمین یا رب العالمین. برادران عزیز، صحبتی که امروز می خواهم خدمت شما داشته باشم جوابی سوال های برادرها هستند که برای ما سوال های فرستاده اند. ان شاء الله رب العالمین این بیگاه هم باشد جواب سوال اونها را می گردانیم. برادر عزیز سوال کردند که السلام علیکم داملای محترم، خواهش میکنم به این سوال ما جواب گویید. زنها کسل زنانه شوند، یعنی حیض ببینند، روزه گرفتنشان درست است یا نه؟ برادر عزیز، زنها وقتی کسل زنانه شدن، یعنی حیض دیدن، یا اینکه زنهایی که کودک تولد میکنند در نفاس هستند که مردم ما چیل میگویند، به اون حالتی که خون اونها می رود، البته در اون حالت
اونها روزه نمیگیرن، چون که جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم نهی کردن، معن داشتن زنهایی که وقتی کسلی زنانه شدن چند روزه وقتی کسلی زنانه میشن یعنی خون میبینن دوام همون روزهاشون یعنی که روزه نمیگیرن، روزه گرفتن براشون معنی حرام است. و زنهایی که کودک کردن یعنی در چیل هستن در نفاس هستن اونها هم روزه نمیگیرن. بعد از اون از روزهای آیان وقتی که بعد از ماه رمضان چند روزه را که یعنی خورده باشند در دوام کسل هاشون همون روزها را قضا میدارن، اما نمازهاشون را قضا نمیدارن. انسان هایی که در حالت کسل زنانه هستند یا در حالت نفاس هستند اون لحظه از گردن اونها نماز خواندن ساقط است. اما پیغمبر بزرگوار گفتن که بعد از کسل زنانه شون بود شدن اونها یعنی که چیکار کنن؟ روزه هاشون را قضا بدارن. البته انسان کسل زنانه شدگی روزه نمیگیرد. انسان نفاس هم این چنین است، بعد از کسلشون قضایشون قضای روزه هاشون میدارن اما نمازهاشون قضا نمیدارن. برادر عزیز سوال کرده است که روزدار اگر قی کند یعنی پرتاید روزه اش میشکند؟ روزدار اگر قی کند قی دو حالت است. قی هست که انسان خودش را مجبور میکند یعنی انگشتش را در حلقش پیش میکند تا اینکه بپرتاید. اگر این حالت باشه با پریده هم پرتاید اگر روزه اش میشکند. اما اگر انسان خودش دلش بی خود شد دلش بی حضور شد و پرتافت در این صورت یعنی روزه اش نمیشکند. و این چنین است با عود قی میگویند یعنی گشتن قی. وقتی انسان میپرتاید بعضی از اون پرتافتگی عقیب گشته به سوی درون یعنی فرو میرود. اینم یعنی اگر زیاد آید گفتن که روزه فاسد میکنه، روزه را میشکند. اما حضرت امام محمد رحمت الله علیه گفتن که اگر انسان خودش گردانده قارتش کنه بعد از آن روزه اش میشکند. یعنی حالتش همین است، اگر انسان خودش خودش مجبور کنه پرتاید روزه اش فاسد میشود. اما اگر پرتافته اینم با پری دهان باشه یعنی زیاد بو پرتاید که دهانش پر شود. اما اگر قی خودش آمد و پرتافت در این صورت روزه اش نمیشکند. برادر عزیز سوال کرده است که ما در کرانتین هستیم. خب ما در کرانتین هستیم می توانیم همراهی همسرمان تراویح را جماعت خوانیم چون که مسجدها محکم هستند. بله برادر عزیز می توانی همراهی همسرت، همراهی پسرها و فرزندهای نابالغتون جماعت خوانی. فقط بین زن و فرز جدا بودن صف فرض است. وقتی که زنها همراهی تو نماز میخوانند حرکت کنه که صف علاهیده گیرن یعنی از جانب پشت ایستن اونها صفهاشون علاهیده گیرن. اگر یک اعضای زن در اعضای مرد در حالت نماز برابر شود نماز مرد فاسد میشه. مثلا اگر از گردن بالای زن تا یعنی بوجیلک های پای مرد آمد نماز مرد فاسد میشه، چون که بین زن و مرد جدا بودن صف در نماز فرض است. علاهیده ایستن از صفهای شما البته درست میشه که شما نمازهای تراویحتون هم حتی نماز 5 وقته رو با جماعت خون. اگر یعنی فرزندای یعنی نابالغ داشته باشه پسرها بهتر میشه که اونها در بین صف گیرن، از صفای اونها مادرهاشون، خواهرها و اپهاشون صف گیرن یعنی نماز تراویح با جماعت خونه. البته درست است برادر عزیز بزرگوار. برادر عزیز سوال کرده است که آیا ابورت کردن ممکن است در اسلام؟ ابورت یعنی انسان ها یعنی فقها در کتاب یعنی که اسقاط حمل میگویند یعنی گرفتن همون کودکی که در رحم مادر هست. این هم یعنی فقها گفتن که حالت داره. حالتش این است که اگر هم کودک معذور معیوبی باشه یگان یعنی کسلی باشه معیوبی باشه که وقتی که شد یعنی به نقص نمی آید سالم نمی آید، یا اینکه سبب شیدن همون کودک برای مادرش یگان یعنی ناراحتی میاره سبب هلاکت مادرش میشه، یا اینکه مادرش به قوت و بیمار است وقتی اون کودک در رحمش ایسته و تولد کردن خیف و خطر است برای هلاک شدنش. در این صورت تا 4 ماهگیشه یعنی بریزاگی شوهرش انسان میتوانست است که اسقاط حمل کنه یعنی کودکش از شکمش بیرون کنه. اما اگر از 4 ماهگی که گذشت در 4 ماهگی در اون کودک خداوند روح میدمه در بدنش، بعد از اون دیگر درست نیست. اگرچه کودکم یعنی سالم نباشه معیوبی باشه یا اینکه مادرش هم اگرچه
یعنی سالم نباشه، اگر دردمند بی قوت کم قوت هم باشه، در این صورت دیگر اجازت ندارم برای یعنی ابورت کردن. چون که اکثر از فقها گفتن در این حالت وقتی که آمد اگر یعنی ابورتش کنن، اسقاط حمل کنن، درجه و حکمشون برابری همون یعنی مشرکین زمان جاهلیت عرب که کودکاشون از زنده به گور میکردن میکشتن. خداوند در قرآن به این گویه است که و اذا الموءودة سئلت بأی ذنب قتلت، در قیامت خداوند کودکایی که زنده به گور کرده شدن و کشته شدن از اونها میپرسید از خداوند که به چه گناه شما را پدرها و مادرهاتون کشتن. از جمله همون انسان ها حساب میخورده از شخصیتی که وقتی از 4 ماه کودک گذشت بعد از اون ابورتش کرد. به این خاطر یعنی که انسان تا سن 4 ماهگی کودک میتوانست است که به عذر قطعی همینه، به عذر نمیتوانه، به عذر میتوانست است که یعنی که اسقاط حمل کنه، ابورت کنه. برادر دیگر پرسید است که کلمه تقوا چی معنا دارد؟ کلمه تقوا برادران عزیز تقوا را به 2 معنا یعنی تقوا به 2 معنا شرح دادن، معنا کردن. یکی از اونها خدا ترسی، دیگرش پرهیزکاری میشود. اما کلمه یعنی معنای لغویش از وقایه گرفته شده است به معنای پرده. یعنی هر انسانی که تقوا را اختیار کرد خداوند او شخصیت بین او بین یعنی آتش جهنم خداوند تقواش یک پرده میکرده است که او را از آتش دوزخ از آتش جهنم یعنی نگه می‌داشته است. خب برادر عزیز پرسیده است که ما در مسافرت هستیم، می توانیم بعد از نماز بامداد تا کار رفتن را خواب رویم؟ بله برادر عزیز، وقتی در حالتی که عذر می شود، البته جناب پیامبر نهی کردن از اون خوابی که بعد از بامداد تا برآمدن آفتاب است، چون که این لحظه نزول رحمت است، وقتی تقسیم کردن رزق است. البته وقتی که شما یعنی کار می روی این برای شما عذر می شود که اگر شما خواب نکنه روزانه کار برای شما دشوار و مشکل می شود، یعنی بیخوابی شما را کم قوت می کند، سست می کند. با عذر قطعی البته خواب رفتن شما برادر عزیز درست است، یعنی ضرر ندارد برای شما. خب برادر عزیز سوال کرده است که آیا میگویند که کودک های کافرها جنتی هستند؟ این کودک های کافرها به ایمان هستند، آیا این راست است؟ خب بله برادر عزیز، جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم را حدیث مبارکشون هست که کل مولود یولد علی الفطره، مثلا تمام تولد می شدگی یعنی هر کودکی که تولد می شود به ایمان فطری تولد می شود. ایمان فطری اون ایمانی هست که خداوند وقتی حضرت آدم علیه السلام را خلق کرد از پشت وی از تو مهرش تمام ذریه‌اش را، یعنی تمام انسان‌هایی که از اول دنیا تا آخر دنیا چه کافر هستند چه مسلمان، همه اونها میگه اون روز در پشت حضرت آدم جا بودن، خداوند اونها را در زمین ریزان، همه اونها را صاحب عقل گردان و مثل از مورچه زردک میده‌تر بودن. به روایت بعد از اون خداوند به اونها عهد کرد که الستو بربکم، آیا من پروردگار شما نیستم؟ یعنی که این تمام انسانیت به پروردگار عهد کردن. قالوا بلا انت ربنا و رب العالمین، گفتن بله پروردگار ما و پروردگار تمام عالمیان هستی. این عهد از همونها یعنی ایمان بود به خداوند، یعنی عهد کرده بودن. این عهد ازلی هم میگن، عهد میثاقی هم میگن، یعنی که تمام تولد میشده به ایمان همون میثاقی، به همون ایمان تولد میشود. بعد از اون پیغمبر بزرگوار گفتن که فابواه یهودان او ینصرانه او یمجسانه، گفتن بعد از تولد شدن بعد از اون پدر و مادرشون اونها را یا یهودی میکنن یا نصرانی میکنن یا مجوسی میکنن، یعنی آتش پرست. البته این درست است که تمامی تولد میشده به ایمان فطری تولد میشه، یعنی کودک های این نصرانی ها کودک های کافر ها هم باشن و ایمان تولد میشن، بعد از اون پدرهاشون مادرهاشون اونها را کافر میگردونن، یعنی بعد از اون اونها را در هم عقیده و در دین رویه خودشون یعنی که اونها را تربیه میکنن، کافرشون میکنن. خب برادر عزیز سوال کرده است که زنی که شوهرش را احترام نکند
دائما سخنهای قبیح گوید، آیا این زن چه حکم دارد در اسلام؟ زنی که شوهر را احترام نکنه، گپ شوهر را گردانه به سوی شوهر، یعنی سخنهای قبیح و بد گوید، این زن البته را در لعنت خداوند گرفتار است، از رحمت خداوند محروم و بی‌نصیب است. این زن از جمله زنهای یعنی بدبخترین زنها است، چون که زن باید که یعنی اطاعتگر، باید یعنی حرمت کننده و احترام کننده شوهر باشه. حضرت امام احمد و نسائی حدیثی را روایت میکنند از حضرت عایشه مادرمون رضی الله تعالی عنها که حضرت از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پرسیدند که ای الناس اعظم حقا علی المرأة، گفتن از همه زیادتر حقدارترین شخصیت در بالای زن کی هست؟ پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم گفتن که زوجها، گفتن شوهرش از همه حق زیاد در بالای زن شوهرش داره. و پرسیدن که فای الناس اعظم حقا علی الرجل، گفتن از همه زیادتر در بالای مرد که حق داره، پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم گفتن امه، گفتن مادرش از همه زیادتر در بالای مرد مادر حق داره. از همه زیادتر در بالای زن شوهر حق داره و از همه زیادتر در بالای مرد یعنی که مادر حق داره. در روایت دیگر پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم روز به سوی زنها خطاب کردند که ای جمعیت زنها شما صدقه کنه، چون که من در شب معراج دیدم که اکثر یعنی دوزختی ها زنها بودند. شخصیت زن از او پرسید گویا رسول الله با چی خاطر؟ جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم گفتند شما دو فعل بد داره، یکی از او این است که شما یعنی شوهرها را ناشکر هستی. شوهر اگر هزار خوبی به سوی شما کنه در اندک کار به سوی او میگوید که برای من چی کرده ای، یعنی خوبی های شوهر را در نظر نمیگیره، به احترامی نسبت به شوهر میکنه. دوم کمبودی شما این است که کلمه لعنت را زیاد استفاده میبره، یعنی که از روی همین بسیاری زنها پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم دیدن، من دیدم که اهل دوزخ بودن، دوزختی ها بودن. در روایت دیگر که این حدیث هم حضرت امام احمد رضی الله تعالی حضرت امام احمد رحمت الله علیه روایت کرده اند، از حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه میفرمایند که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودند که اذا صلت المرأة خمسها و صامت شهرها و حفظت فرجها و اطاعت زوجها قیل لها ادخل الجنة من ای ابواب الجنة شئت. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم گفتند که هر زنی که 5 وقت نمازش را ادا کند و روزه ماه شریف رمضان را روزه گیرد و شرمگاهش را از یعنی حرامی ها از زنا و فحشا نگه دارد و شوهر خود را اطاعت کند، شوهر خود را حرمت کند، احترام کند، در روز قیامت به سوی اون زن گفته می شده است که از کدام در جنت می خواهی داخل جنت شو. یعنی ببینه که در این حدیث پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم گفتند که هر زنی که 5 وقت نماز خوانه، ماه رمضان روزه گیره و شرمگاهش از حرامی ها نگه داره و شوهرش اطاعت کنه. ببینه که شوهر اطاعت کردن در برابر امرهای فرض آمده است که هر زن اینها را داشته باشه، در روز قیامت و سوی این زن گفته می شده است که از کدام دری می خواهی داخل جنت شو. یعنی زنی که شوهرش اطاعت نکرد، شوهرش آزار داد، شوهرش سخنهای قبیح بد گفت، فهمیده می شود که از این وعده، از این بشارت، از این خبری خوش اون زن محروم و بی‌نصیب است. در روایت دیگر پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرمودند که ولو این حدیث امام احمد روایت کرده است، پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم گفتند که لا یصلح لبشر ان یسجد لبشر، گفتند صلاحیت یعنی اجازت نیست، درست نیست که انسان از برای انسان سجده کنه. ولو صلح لبشر ان یسجد لبشر لامرت المرأة ان تسجد لزوجها من عظم حقه علیها. گفتند اگر درست می بود سجده کردن از برای انسان سجده کنه، هر آینه من زنها را امر میکردم که شوهرهاشون سجده کنن، از جهتی یعنی بزرگ بودن حق شوهر در بالای زن، یعنی به چنان حق بزرگی داره شوهر در بالای زن که پیغمبر بزرگوار گفتن اگر سجده در غیر الله درست می بود، من زنها را امر میکردم که شوهرهاشون سجده کنن.
حتی در روایت پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم که این حدیثی هم بخاری هم مسلم است، حدیثی صحیح است، از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت شده که پیغمبر بزرگوار گفتن لا یحل للمرأة ان تصوم و زوجها شاهد الا باذنه. تن حلال نیست از برای زنها این که روزه نافله یعنی روزه نفلی گیرن در صورت حالتی که شوهرشون حاضر باشه مگر به اجازت شوهر. یعنی که زن به اجازت شوهر حتی روزه نفلی گرفتن اجازت نداره، رخصت نداره، براش درست نیست تا از شوهرش اجازت نگیره، یعنی روزه نفلی گرفته نمیتونه. در روایت دیگر که این حدیث امام بخاری روایت کرده است از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه، حضرت میفرمایند که اذا دعا الرجل امرأته الى فراشه فابت فبات غضبان علیها لعنتها الملائکه حتی تصبح. تن هر وقت شوهر زنش در جاگه به سوی خودش دعوت میکنه برای همخوابگی و این زن یعنی رو میگردانه و گردن نمیگیره، قبول نمیکنه دعوت شوهرش، این مرد غضبناک میگرده. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن که تا سحر تمام ملائکه این زن لعنت میکنن، یعنی که در لعنت ملائکه این زن مبتلا و گرفتار است. وقتی که شوهرش آزار داد و خفه کرد. برادر دیگر سوال کرده است که آیا روزدار میتواند که آوازی کند؟ البته روزدار میتواند که آوازی کند، یعنی در کدام حالت؟ در این حمام ها، در جایهایی که آبها را در سر بدن میریزد. اما فقها در درون آب در آمدن روزدار یعنی مکروه گفتن، نهی کردن، منع داشتن. و چه خاطر؟ به خاطر که مبادا یکی از دماغ انسان یا از طریق دهان یا اینکه از جانب پایان از قفا اگر آب داخل شود روزه انسان فاسد میشه، روزش میشکنه. به همین خاطر در سر بدن آب ریختن یعنی غسل کردن، آبوازی کردن درست است و در درون یعنی آب در درون ونه ها باشه یا بسین ها باشه یا حوض ها و دریاها باشه، یعنی در آمدن آبوازی کردن فقها یعنی منع داشتن به خاطر خیف بودنش که مبادا که انسان فوق العاده در دماغش یا در حلقش یا اینکه از جانب قفاش اگر آب داخل شود انسان روزش فاسد میشه، روزش میشکسته. سلام علیکم دوستان محترم. طلاق میگویند بدترین کلمه است، در این باره معلومات میدادید؟ بله برادری عزیز، طلاق بدترین کلمه است. به چی خاطر؟ حتی بدترین حلال میگویند بدترین حلال است. به چی خاطر بدترین حلال است؟ البته طلاق این یک چیزی هست که یک چیزی حلالی که خداوند به سبب نکاح یک زنی که برای مرد حلالش میگردونه به سبب کلمه طلاق گفتن اون چیزی حلال کرده شده خدا را برای خودت حرام میگردونی. طلاق کلمه است که یک زنی را بیوه میگردونه، فرزندی را یتیم میگردونه. طلاق کلمه است که یک زندگی را ویرانه میگردونه. و طلاق به چی خاطر یعنی در بین آمده است؟ به چی خاطر طلاق ما یعنی آوردن برای استفاده بردن؟ به خاطر که یک زنی صالحه، یک زنی پاکیزه، یک زنی خدا ترس به سبب طلاق از یک مرد فاسق، یک مرد منافق، یک مرد بد خلاص می شود. یا اینکه این چنین یک مرد صالح و یک مرد عبادتگر و به تقوای خوب از یک زنی فاحشه بد ناپاک به سبب طلاقش یعنی خلاص میگردن. به همین خاطر گفتن که کلمه طلاق بدترین چی است؟ بدترین حلال است یا اینکه بدترین کلمه است. و همین سبب انسان میتواند که یعنی انسان خودش از همدیگر جدا کنه. اما دیگر راههایی که اگر انسان یک زنی صالحه و خوب داشته باشه و طلاق کنه، البته در این صورت خداوند غضب می آید. البته هر انسان که از یک طلاق زیاد گفت، 2 طلاق، 3 طلاق، 100 طلاق که امروز مردم عادت کردن میگویند، از یک زیاد شه، از یک طلاق گفت، از یک زیاد گفت، 2 طلاق، 3 طلاق، 100 طلاق گفت، در زیادهای گفتگیش در قیامت در نزد خداوند جواب میگوید، چون که حد خدا را پایمال کرده است، مرز خدا را پایمال کرده است. به این خاطر کلمه طلاق یعنی که بدترین کلمه است. برادر عزیز سوال کرده است که
السلام علیکم دوستان محترم. درباره حق همسایه چیزی میگفتید. البته همسایه بالای انسان حق‌های زیادی داره، چون که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم در روایت فرمودند که این حدیثی هم بخاری هم مسلم است که حضرت فرمودند که ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انه سیورثه. گفتن جبرائیل علیه السلام هر وقتی که نزد من می آمد برای من حق همسایه را بیان میکرد، یعنی برای من حق همسایه را بسیار میگفت که همسایه حق داره. حتی میگه با اون قدری را زیاد میگفت که من گمان میکردم، فکر میکردم اینکه وقتی من وفات کردم، من بندگی کردم، همسایه از من میراث میبره، یعنی چنان حقی زیاد داره. در حدیث دیگر که این حدیث هم بخاری هم مسلم روایت کردند که این حدیث صحیح است، متفق علیه، از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه میفرمایند که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرمودند که من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلا یؤذی جاره. تن هر شخصیتی که ایمانی به خدا و ایمانی به روز قیامت داره باید که همسایش آزار ندهد، یعنی که همسایه به چنان حق زیاد داره. هر شخصیتی که ایمان به خدا و ایمان به روز قیامت داره، یعنی باوری به گفته های خدا، باوری به خدا داره، باور به روز قیامت داره، این شخصیت باید که یعنی که همسایه را آزار نده. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتند. در روایت دیگر که این حدیث امام احمد روایت کرده است از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه میفرمایند که شخصیت قال رجل یا رسول الله ان فلانه تذكر من كثرة صلاتها و صيامها و صدقتها غیر انها تؤذي جیرانها بلسانها قال هي في النار. جناب پیغمبر میگه شخصیت نزد جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن که یا رسول الله، گفتن فلانی بسیار یعنی نماز زیاد میخونه، روزه زیاد میگیره، صدقه زیاد میکنه، غیر اینکه اون شخصیت همسایش به زبانش آزار میده. همین قدر کمبودی داره. انسان خدا ترس از نماز میخونه، روزه میگیره، یعنی که صدقه زیاد میکنه و اما یک کمبودی داره، یک عیب داره که عیبش این است که همسایش به زبانش آزار میده. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم که این انسان در دوزخ است، این انسان دوزخی است. گفتن اگرچه نماز و روزه و صدقه زیاد هم کنه، وقتی که همسایش آزار میده، پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم این شخصیت دوزخی است. و در دوام حدیث گفتن که یا رسول الله، گفتند فإن فلانة تذكر من قلة صيامها و صدقتها و صلاتها و انها تصدق بالاسوار من العقیت ولا تؤذي جیرانها بلسانها قال هي في الجنه. در دوام حدیث گفتن یا رسول الله فلانی، گفتن نماز کم میخونه، روزه کم میگیره، صدقه کم میکنه، اما خوبیش این است که همسایش آزار نمیده. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم هی فی الجنه، گفتن این در جنت است، این جنتی است. گفتن یعنی که انسانی که همسایش آزار نمیده جنتی است. گفتن پیغمبر بزرگ انسانی که یعنی که همسایش آزار میده اون اهل دوزخ است. گفتن پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم. در روایت دیگر که این حدیث بخاری است از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که والله لا یؤمن والله لا یؤمن والله لا یؤمن. تن قسم به نام الله که ایمان کامل نداره، قسم به نام الله که ایمان کامل نداره، قسم به نام الله که ایمان کامل نداره. قیل من یا رسول الله، پرسیدن که یا رسول الله کی، کدام انسان ایمان کامل نداره؟ قال رسول الله صلی الله علیه و سلم الذی لا یأمن جاره بواقعه. گفتن همون انسانی که همسایش از زبان او آزارها میبینه، شخصیتی که امین نمیمونه همسایش از او، از زبانش، از دستش، از کردارش، یعنی که امین آزار میبینه از همسایش، او ایمانی کامل نداره. حتی در روایت دیگر گفتن که لا يدخل الجنه من لا یأمن جاره بواقعه. گفتن که داخل جنت نمیشوه شخصیتی که همسایش از ضرر زیان او امین نیست، یعنی که همسایش دائما آزار میده، ضرر زیان میده. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتند که او شخصیت ایمان کامل نداره. البته همسایه حق‌هایی که بالای انسان داره، مثلا نمک و چای و روغن و بعضی یعنی تبر و یعنی بیل و چیزهایی که یعنی انسان بسیاری حالت به اونها حاجت داره، وقتی اینها را پرسیدنی آمد باید انسان معن نداره، گوگیر از آن جمله اینها را باید حق همسایگی براش ادا کنی. این حق همسایه البته یا بزرگای دین در کتاب ها آوردن.
همسایه بسیار حق زیاد داره. انسان باید به همسایه‌اش خوش مناسبت و خوش معامله باشه. چه همسایه خانگی باشه، چه همسایه جای کار باشه. مثلا در این بازارها برادرها سودا میکنن، همسایه‌های یعنی از جانبشون همکارهاشون، اینها هم همسایه یعنی حقوق همسایگی دارن، باید که حق اینها رعایت شود. السلام علیکم دوستان محترم، درباره مجلس ذکر یک چیزی میگفتید که چی ثواب دارد؟ البته محفل مجلس ذکر برادران عزیز بزرگوار فایده ها و ثواب های زیاد داره. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرمودند که این حدیث مسلم است از حضرت ابو هریره و از حضرت ابی سعید خدری رضی الله تعالی عنهما روایت است که انهما شهد علی النبی صلی الله علیه وسلم انه قال، اینها شاهد بدن یعنی در محفل مجلس جای بدن که پیغمبر صلی الله علیه وسلم گفتند که لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. گفتن نمیشینن مردم یعنی در یک مجلس مگر که در اونجا ذکر خدا میکنن مگر اینکه خداوند حفتهم الملائکه، مگر اینکه گرد مجلس اونها را در اون محفل مجلسی که ذکر یاد خدا میشه، یعنی امر معروف و نهی منکر میشه، تلاوت قرآن میشه و مجلسی که در اونجا ذکر یاد خدا هست، در اون مجلس یعنی کنار او را ملائکه های رحمت یعنی حلقه میزنن، دوره میزنن در کنار اون مجلس. و غشیتهم الرحمه، خداوند رحمت در محفل مجلس اونها نازل میفرماید، یعنی محفل اونها محفل نزول رحمت است. و نزلت علیهم السکینه، خداوند برای اهل اون مجلس سکینه میفرستاده است، یعنی آرامش حیات، آرامش قلب و وجود و جسم. خداوند یعنی حیات اونها را یعنی آرام میگردانده است. و ذکرهم الله فی من عنده. و دیگر اینکه پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتند که الله رب العالمین در نزد اون ملائکه های مقرب اهل این مجلس یاد میکرده است. وقتی هر مجلسی که اونجا ذکر یادی خدا شد مردم جمع زدن، اهل همون مجلس هر کدامشون خداوند نامشون گرفته در نزد حضرت جبرائیل و اسرافیل و میکائیل و عزرائیل و دیگر ملائکه های مقرب یعنی خداوند اهل اون مجلس یاد میکرده است. در روایت دیگر که این حدیث حضرت امام احمد روایت کرده است از حضرت انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه میفرمایند که عن رسول الله صلی الله علیه و سلم قال ما من قوم اجتمعوا يذكرون الله لا يريدون بذلك الا وجهه الا ناداهم مناد من السماء ان قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم قد بدلت سیئاتکم حسنات. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتند که وقتی قوم در یک مجلس جمع میزنن که اونجا ذکر یاد خدا میشه و امر معروف و نهی منکر میشه، به خاطر خدا یگان یعنی اراده و قصد مقصد دیگه ندارن، فقط به خاطر خدا جمع میزنن، ذکر میکنن، یاد خدا میکنن، امر معروف و نهی منکر میشه، مگر اینکه ندا کرده میشود از آسمان به سوی این جمله، این جمعیت، یعنی این قومی که در اون مجلس ذکر نشستن به سوی اونها از آسمان ندا کرده میشده، یعنی فریاد کرده میشده اینکه قائم شوید، یعنی از جایهای خود بخیزید و پریشان شوید و به سوی خانه های خود که خداوند همه گناه های شما را مغفرت کرده است، خداوند همه گناه های شما را بخشیده است و به تحقیق تبدیل داده است خداوند گناه های یعنی گناه های شما را به ثواب، یعنی چقدر گناهی که پیش داشته خداوند همه اونها را تبدیل به ثواب کرد، یعنی اونها را یعنی محو و نابود کرد، اونها را خط کشید و در جای اونها خداوند ثواب نوشت. یعنی این فضیلت فایده های مجلس ذکر هست که وقتی اهل یعنی ذکر در یک محفل میشتن و سوی اونها از آسمان یعنی از جانب خداوند ملائکه ندا میکردند که از جایهای خود برخیزید که خداوند همه گناه های شما را بخشیده است و یعنی گناهات و نابود کرده است، در جای اونها ثواب نوشته است. در روایت دیگر پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرمودند که این حدیث بخاری است از حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه روایت شده است که پیغمبر بزرگوار فرمودند که مثل الذی یذکر ربه والذی لا یذکر ربه مثل الحی والمیت. مثال شخصیت هایی که پروردگار را یاد میکنن و شخصیت هایی که پروردگار را یاد نمیکنن مثل زنده و مرده هست، یعنی انسان هایی که خدا را یاد میکنن اونها زنده هستند
و شخصیت هایی که از ذکر یاد خدا دور هستند اونها مرده هستند. و همین خاطر یعنی فایده های زیاد داره مجلس ذکر. حرکت داشته باشیم که من و شما هر جایی که نشست کردیم اونجا ذکر یاد خدا داشته باشیم. اگر اهل علم باشه حدی اقل یک آیت یا یک حدیث از حدیث های پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم معنا کنه تا اینکه اهل اون مجلس از جمله اون مردمی باشن که خداوند گناهاشون میبخشه و از رحمت سیراب میگردونه و در عالم بالا، عالم ملکوتی، یعنی در نزد جبرائیل، اسرافیل و میکائیل، عزرائیل، این شخصیت ها را یاد میکنه. خداوند بزرگوار همه ما و شما را توفیق عبادت و بندگی منظور. برادران عزیز و گرامی قدر، ان شاء الله رب العالمین امروز هم باشد صحبت ما درباره جواب سوال‌های هست که برادران به ما فرستاده‌اند. برادر عزیز سوال کرده است که السلام علیکم داملای محترم، مردی که همسر خود را طلاق داد در یک جا نشسته صحبت کردن ممکن است؟ یعنی برادر سوال کرده است که وقتی انسان همسرش را طلاق میکند، بعد از طلاق کردن آیا این دو شخصیت، این زن و مردی که یعنی طلاق شده از زنش، اینها هر دو در یک جا نشسته صحبت کرده میتوانند؟ برادر عزیز، نمیتوانند اینها در یک جا نشسته صحبت کردن. اگرچه مصلحت برای صلح کردن و اصلاح بینشون باشه، برای این دو نفر یعنی شرط ضرور است که از جانب دختر یگان محرمش یعنی ولیش، پدرش باشه یا اینکه برادرش باشه یا اینکه یگان محرمش باید همراه اینها باشند، به شرط عدهشون گذشته باشه. اما در دوام عده طلاق باشه البته را میتوانند، به شرطی که عدهشون گذشته باشه. بعد عده طلاق گفتیم که 3 کسل زنانه است. انسان 3 حیض که دید عده طلاقش بود میشود، بعد از اون میتونه شوهر کرده روه. اما پیش از 3 کسل زنانه یعنی پیش از حیض، 3 حیض زن در عده طلاق است، شوهر کرده نمیتونه. در مدت همین عدهش اگر یعنی شوهر بخواه که صلح کنن و یعنی مقصد و قصدشون دوباره نکاح کردن باشه البته را میتوانن. اما بعد از عده باشه در این صورت براشون ضرور است، لازم است که یعنی از جانب دختر یگان محرمش همراهشون باشن، چون که برای زن بیگانه شده است، دیگه نمیتوانن یک جا نشسته صحبت کنن. خب برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم داملای عزیز، خداوند از این هم علم شما را زیاد گرداند. داملای التماس به سوال ما جواب دهید. ما در روسیه در کرانتین در خانه 7 نفر خورد و خوراک همه کسب پول پرتافته میخریم، اما 2 نفر ما از پول حرام پول میپرتایند. به 5 نفر دیگرمان این چه حکم داره؟ جوابش رو انتظار هستیم. اکنون برادر عزیز، پول حرامی که شما میگویید، اینجا منظور از حرام بودن پول چی هست؟ آیا اوی پول عرق است یا پول یعنی یگان چیزی حرام از راه فحشا هست؟ از کدام جهت حرام است؟ فقط شما یک حیله شرعی کنه برادر عزیز، به خاطر وقتی شما شبهه داره که پولهای وی اگر پول حرام باشن در اصل البته برای شما ضرر دارد. شما فقط یک کار کرده میتوانه که یک کسی از شما از پول خودش رفته یعنی خوراکه را خرید میکنه، میاره به خانه را، بعد از اون تقسیم میکنه، سر هر کدام چند سومی که رسید او پولوی جمع کرده بخچه میگیره. در این صورت ضرر نداره، اگرچه اون پولها برای او 2 نفر هم حرام باشند، اما وقتی که قرضی یعنی خوراکشون میدهند در این صورت به انسان گیرنده را ضرر نداره. اما در حالتی که همه کسا پول میپرتوی برای خوراک خریدن، در این صورت البته را ضرر داره برادر عزیز. بهتر برای شما همین است که شما پیش از ای که یعنی خوراکه میگیره، یک کدام از شما اون خوراکه را خرید کنه، بعد از آن هم پول خوراکه را تقسیم کنه در 7 نفر چند سومی که رسه، اونها هم سوم دیان، انسان خرید کننده سومی اونها را گیره، براش ضرر نداره برادر عزیز. خب برادر عزیز سوال کرده السلام علیکم، نماز تهجد را بعد از شیرینی خواب خسته خواندن جایز است و ما اگر خواب نکرده خوانیم ثوابش همچنان باشد؟ التماس جواب دهید، منتظریم. در حق ما دعاگو باشید. دعا گوید داملا جان، خداوند شما را نگهبان باشه پروردگار. برادر عزیز، نماز تهجد بهترین برای وقت خواندنش
در 3/1 آخر شب است. مثلا شب 3 تقسیم میکنی، 3 حصه آخرش مثلا پیش از سحر خوراکتون باشه یا اینکه بعد از سحر خوراک پیش از صبح دمیدن باشن، بهترین وقت برای خواندنش همون وقت است. اما انسان میتواند که بعد از نماز خفتنش، مثلا امروزها ساعتی در شهرهای ما 11-12 میشود مقصد خفتن رو میخونیم، ساعت 1 پیش از 1 باشه، یعنی این حالت ها هم انسان میتونه، انسانی که باور نداشته باشه که یعنی از سحر بر وقت است میتونه که بعد از نماز خفتنش از سر شبم یعنی نماز تهجد چه خانه و خواب روه. اما به انسانی که اگر بیدار بمانه براش بهتر است که در 3/1 آخر شب بخونه، انشاءالله او براش ثوابش بهتر است. اکنون سوال شما که انسان پیش از خواب خانه یا بعد از خواب در این شرط نیست، فقط یعنی افضل و اولا بهتر براش این است که انسان در 3/1 آخر شب خونه. خب جو برادری از سوال کرده که سلام علیکم داملا جان، سوال در ماه مبارک رمضان وقت شیطان ها بسته باشند، این خیل باشد، چه خیل در خواب شیطان فریب میکند ما را؟ خب امیدوارم سوال فهماست داملا جان. خب دانشجویان گارد 15 هستیم در کرانتین محکم. خواهش دارم که در حق ما یک از درون دل دست برداشته از الله تعالی مغفرت ما را کنید. باقی الله نگهبانتان. دوستی الله سلامت باشی. خداوند برادر عزیز بزرگوار در این ماه در این دهه مغفرت خداوند گناه های شما را مغفرت بگردانه و پروردگار برای شما در تحصیلات و کشایش و سبکی ها و آسانی ها را و برکت ها را خداوند نصیب فرماید و خداوند براتون بخت سعادت دنیا و آخرت نصیب بگردانه. اکنون برادر عزیز شما گفته که در این ماه شیطان ها بسته هستند، خیلی انسان احتلام میشه مثلا شیطانش میزنه. برادر عزیز شیطان ها بستنشون به این مقصد و مراده هست که در این ماه اکثر مردم روزدار هستند، شیطان ها از دستشون نمی آید که اینها را یعنی فریب و وسواس کنه، اینها را از راه بزنه، اینها را دچار و مبتلای گناه بگردانه. به همین منظور است که شیطان ها یعنی به بند بسته هستند، به زنجیر بسته هستند و محکم هستند که دیگر نمیتوانند که بنده های خدا را یعنی که فریب کنن، از راه بزنن. به همین منظور و مقصد است. نباشه امروز میلیون ها شیطان انسانی هست که در روی دنیا گشته ایستادن، نه روزه میگیرن نه نماز میخوانن، فقط کار اونها فتنه اندازی و اختلاف و تفریقه است. این چنین با هزارها و میلیون ها یعنی شیطان های جینی هستند که میگردند در بین انسان ها. منظور از بسته شدن شیطان ها این است که در این ماه اونها گناه یعنی وسواس و فریب کم میتوانند بنده های خدا را کرده. به همین منظور است برادر عزیز بزرگوار. خب چه برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم داملای محترم، اگر انسان میرد بعد از مردن، آیا کارهای خوبی که کرده بود مردم یادش کنن به نیکی برای وی ثواب میرسد؟ بله برادر عزیز، وقتی که انسان در دنیا کارهای خوب و نیک کرده بود، وقتی که از دنیا رفت، بعد از رفتنش وقتی مردم و یا به نیکی یاد میکنن، در حقش دعا میکنن، میگن خداوند رحمتش کنه، خداوند مغفرتش کنه، البته را ثواب برای وی میرسه. چون که حدیث جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم است که این حدیث مسلم روایت کرده است از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه. حضرت گفتن که جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند که اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من ثلاث. گفتن وقتی فرزند آدم یعنی انسان وقتی میمیرد، خداوند نامه اعمال وی محکم میکنه. اون نامه اعمالی که ثواب و گناه نوشته میشد اون خداوند محکم میکنه، یعنی پوشیده میگردانه، در او دیگر چیزی نوشته نمیشود. پیغمبر بزرگوار گفتن مگر 3 گروه مردم خداوند نامه اعمالشون محکم نمیکنه، اگرچه مرده باشن هم نامه اعمال اینها کشاده است و در وی ثواب نوشته میشه. اینها کی هستن اکان؟ یکی از اونها صدقه جاریه، انسانی که صدقه جاریه کرده، مثلا مسجد آباد کرده، راه آباد کرده، یک جایی که کوپریک نداره جا کوپریک کرده، به جای بی آب آب برده، یعنی درخت چینانده است و باغ کرده است،
به یک طالب علم کتاب خریده است، مدرسه آباد کرده است، اینها همش در صدقه جاریه داخل می شوند. تا وقتی که این کار او مرد هست، یعنی مردم وقتی این چیز استفاده میبرن، مثلا در راه او مردم وقتی میرن، در مسجد و نماز میخونن، در مدرسه او درس است، از او چشمه که آب برده بود یا اینکه از اون جویباری که آب برده بود، وقتی مردم آب می نوشن، در نامه اعمال این شخصیت ثواب نوشته می شود. دویمش پیغمبر بزرگوار گفتن او علم ینتفع به، علمی که مردم منفعتش را بردن. مثلا یک عالم چقدر شاگرد زیاد برآورد، مربی خوب بود، تربیه‌گر خوب بود، شاگردای وی شاگرد برآوردن. یعنی یک انسان یک کس نماز خوان کرده است، تا وقتی که وی نماز میخونه ثوابش به انسان تعلیم دهنده و یاد دهنده یعنی نوشته میشه، ثوابش به وی میرسه. این چنین عالمی که علمش مردم منفعت بردن، فایده بردن، علمش در خلق خدا رسانید. عالمی که یک قشلاق راهنمایی و رهبری کرد، نماز خوان کرد، تا وقتی که قومی و شاگردای و یعنی هستن و مردم نصیحت میکنن، دیگر کس با نماز خوان میکنن، ثوابش در نامه اعمال این استادشون نوشته میشه. و سیمش او ولد صالح یدعو له. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم شخصیتی که از خودش فرزند صالح باقی گذاشته رفت، یعنی فرزندش در جامعه در خلق خدا خدمت میکنه، فرزندش انسانی خوبی هست که کارهای مردم بود میکنه، در هر ساحه باشه، چی دکتر باشه، چی معلم باشه، چی یعنی استا باشه، چی یعنی طعام پزنده باشه، چی دیوارگر باشه، هر کسبی که از دستش میآید وقتی در خلق خدا خدمت میکنه و فایدهش در مردم میرسه، ثواب ای در نامه اعمال پدرش نوشته میشود. یعنی ولد صالح یدعو له معناش این است که انسانی که از خودش فرزند صالح باقی گذاشته رفت، فرزندش تعلیم و تربیت کرد، بعدی رفتن مردم میگن خدا رحمت کنه پدرش، خدا پدرش رحمت، فرزندش بسیار بچه خوب است، خدمتگار است، نمیگن یعنی لعنت نمیفرستن برای پدرش. این چنین انسان هم خداوند نامه اعمالش محکم نمیکرد است. برادر عزیز و بزرگوار، خب اینجا برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملای عزیز، همین صورتهای خودمان را هم درست نیست در خانه گذاشتن؟ نه برادر عزیز، صورت شبهای گذشته گفتیم که در خانه که صورت سگ باشه در اوج ملائکه داخل نمیشه. اگرچه صورت یادگاری هم داشته باشه، اصل صورت در اسلام درست نیست. صورتها یعنی صورتهای زیاد که امروز عادت شده همه دنیا پر شده، این صورتها در اسلام صورت گرفتن معنی است درست نیست. اما این صورتهایی که بعضی انسان‌ها یادگاری میگن، یعنی بهترش در یک جای یعنی گذاره، در تنهایی در خانه‌هایی که زندگی میکنه و خواب است، بهتر یعنی در دیوارها اونها را آویزان نکنه، کشال نکنه. بهترش در یک درون شکاف صندوق یگان شیفانه را یگان جو بیره گذاره، چون که در هر خانه‌ای که صورت سگ باشه، پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتن در اون خانه ملائکه داخل نمیشه. وقتی ملائکه داخل نشه، ببینید امروز چقدر مردم شکایت های زیاد دارن که بعضی ها را جین میزنه و جینوره میشون و زیونوره میشون و بعضی اونها کسل های روحی زیاد میشن. سببش اینه وقتی ملائکه از بدن انسان دور شد، البته مثل گرگی گرسنه برین، جین ها در حق خون انسان تشنه هستند، دشمن انسان هستند، اونها حرکت میکنن برای ضرر و زیان رساندن. به همین خاطر برادر عزیز بزرگوار، صورت خودمانم در خانه ها یعنی در دیوارها کشف کردن خوبی نداره. السلام علیکم داملای محترم. خب سوال، زن حامله دار خب کودکی 3-4 ماه ویران کند، باید کی همخوابگی کند با شوهرش؟ اکنون زنی که کودک ویران میکند، یعنی کودک میپرتوید، اگر اون کودک یعنی اینا وقتی ویران میکند میپرتوید، اگر در اون کودک یعنی نشانه های انسانیت، نشانه های آدمی پیدا شده باشه، مثلا یگان سری انگشتش نمایان شده او گوش پاره، یا اینکه چشمش نمایان شد، یا اینکه بینیش نمایان شد، یا اینکه گوش پیدا کرد در همون گوش پاره که یعنی کودک میشد آخر، اگر اعضاهای انسانیتش که پیدا شده در این صورت ویران کرد و یعنی بیرون کرد از خودش، در این صورت این زن یعنی نفاس میگذرانه. نفاسش یعنی اکثر زنها عادت دارن
مردم ما 40 میگویند. اگر عادت نداشته باشه 40 روز مثلا بعد از ویران کردن کودکش این زن میسته، بعد از 40 روز بعد از اون یعنی چیکار میکنه؟ شوهرش همراهش همخوابگی میکنه. اما زنهایی که عادت دارن وقتی هم عادتش گذشت، مقصد عادتی دائمش وقتی که گذشت، بعد از اون میتواند که شوهرش همراهی و همخوابگی کنه. اما اگر یک گوشپاره خالی باشه، یعنی 2 ماه 3 ماه گوشپاره باشه و دو اثر خلقت پیدا نشده باشه، مقصد یگان اعضای انسانیت دو پیدا نشده باشه، در این صورت هم گوشت که یعنی پرتاب، در این صورت نفاس نمیپایه. نفاس برای او یعنی 40 نمیگذرانه، برای او بعد از اون مدتی اندک شوهرش میتونه که همراهش همخوابگی کنه. اینجا برادری از سوال کرده که سوال دوم، آیا زن هم در شب خوابش احتلامی می شود مثل مرد؟ و رحمت الله بر شما بود. سلامت باشه برادری عزیز. بله برادر، زنها هم احتلامی می شوند. زنها هم مثل مرد، چی نوعی که مرد احتلامی می شود این چنین زنها هم احتلامی می شوند برادر عزیز. این حدیث جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم است. این حدیث هم بخاری و هم مسلم روایت کردند که سلمه مادرم از پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم پرسیدن، جناب پیغمبر گفتن آره، گفتن زنها هم یعنی احتلامی میشوند. در حدیث اومده است. ایلاس برادر عزیز بزرگوار، چه برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوملای عزیز، سوال من چنین است: اگر آدم در داخل نماز اندک خوابش برد و بیدار شود طهارتش میشکند؟ نه برادر عزیز، انسان در درون نماز اگر خوابش هم ببره، چی در قعده باشه چی در قیام باشه، نه طهارتش میشکنه نه نمازش فاسد میشود. وقتی که بیدار شد، یک مدتی خوابش بود، بیدار شد، نمازش دوام میده، طهارت وی نمیشکنه. اگر انسان در غیر نماز مثلا مثل من بر این دبار میانش نه در گنج تکیه زده نباشه، دبار میان نشسته، این چنین اگر خوابش ببره دبار هیچ چیز نباشه، طهارتش نمیشکنه، چی قدر یک خواب رو. اما اگر دبار هر سه وقت تکیه زده باشه و خوابش بره، و در این صورت یعنی طهارتش میشکنه. در درون نماز وقتی چی در قعده باشه چی در قیام باشه، در حالت راستا ایستادن باشه، اگر خوابش ببره طهارتش هم نمیشکنه، نمازش هم فاسد نمیشه، یعنی نمازش دوام میده برادر عزیز بزرگوار. خب والله اعلم، خواهر اسلامی باشه برادر باشه. السلام علیکم حضرت، سوال دارم. مردی که از همسرهای پیشینه اشان یعنی خواهازیر جدا شدند، خب به فرزندانشان الیمن نمیسپارند، خب یا که 5 یا 6 هزار روبل در 1 یا 2 سال میتیند، آنها در نزد الله جواب میگن آیا در اسلام در شرایط سپاریدن الیمنت هست؟ خب التماس به سوالهای ما جواب گوید، انتظاریم. بله برادر عزیز هستی یا اینکه خواهر اسلامی هستی، اینا نفقه میگوین. وقتی که یک انسان همراهی همسرش جدا میشود، چند فرزند داشته باشه، اون فرزندها را نفقه شونه تأمین کردن در گردن پدر واجب است تا سن بلاغت شونه، تا حالت بلاغت در گردن پدر واجب است که نفقه اونها را تأمین کنه. نفقه شو مثلا خورد و خوراک و لباسایی که میپوشن اینها را برای یعنی مرد برای پدر در گردنش واجب است که نفقه شونه تأمین کنه، برای پدر این واجب است. اگر البته وقتی که به اهمیتی کرد و فرزنداش نگاه نکرد و به پرواگی کرد، وقتی فرزندا همراه مادرشون باشند بعد از جدا شدن، البته این مرد گناهگار می شود در قیامت در نزد خداوند. برای این یعنی عملی بدش، برای به پرواگیش یعنی پرسیده می شود و جواب گفته می شود و عذاب کرده می شود. چه برادری عزیز سوال کرده که السلام علیکم داملا، خب مرد می تواند با زنش نماز را با جماعت خواند هر دو؟ بله برادر عزیز، مرد همراهی زنش می تواند که نمازها را جماعت خواند، فقط صف بین مرد و زن جدا بودن فرض است برادر عزیز. خودش صفی یعنی پیش می ایستد، در راستش یعنی راستی پشتش علاهیده زنش جای نماز می اندازه و از پشت است
یعنی اقتدا. این مرد خودش اذان میگوید، قامت میگوید، اقتدا میکنه با صدای بلند الله اکبر میگوید، زنش از قفاش اقتدا میکنه به این نماز جماعت خواندن درست است. فقط صف بین زن و مرد علاهیده بودن فرض است. اگر یگان اعضای زن خدای نخواسته مثلا در کنار زن قفاتر وقت اقتدا کرد، یگان اعضای زن در اعضای مرد در حالت سجده کردن برابر شود، مثلا سر زن تا بجیلک پای مرد اگر بیاید برابریش، مثلا مرد پیشتره از قفا، وقتی سجده کرد سر زن در برابر بجیلکای پای مرد بیاین، نماز مرد فاسد می شود، نماز مرد ویران می شود. به همین خاطر زن باید صفش علاهیده باشه، با چنان عقیبه باشه که یگان اعضاش در اعضای شوهرش برابر نشه، مثلا در پشتش باشه، چون که بین مرد و زن جدا بودن صف این فرض است در شریعت. به همین خاطر درست است مرد می تواند که خود اذان گوید، قامت کنه و زنش از قفاش در پشت راستش بیسته و نماز جماعت خونه، ان شاء الله ثواب جماعت میگیره. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند یک رکعت نمازی به جماعت 27 درجه ثوابش زیاد است از نماز تنها گذار. وقتی همراهی همسرتم که جماعت خوندی ان شاء الله که ثواب زیاد از خود میکنی برادر عزیز. خب اینجا یک خواهر اسلامی سوال کرده که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب من یک خواهر اسلامی شما می باشم، در وقت قرآن خواندن تلویزور ماندگی باشه گناهگار میشه. من برای فرزندانم میمانم تا که من غم نتیان. الله مهربان جزای خیر تید. آمین. سلامت باشی خواهر محترمه. اکنون در وقت قرآن خواندن شما تلویزور بلندی باشه که شما را خلل رسانه و سبب خواندن یعنی معانشیدن تلاوت شما و خلل تلاوت قرآن شما باشه، البته را گناه است، اما بخواد پسترش بگذاری که وقتی شما تلاوت قرآن کرده شما را خلل نرسونه. از تلویزیون خودش خوبی نداره ماندنش، اما با خاطر که فرزندا یعنی فکرهشون به تلویزیون شوه و شما را غم نتیان، در این حالت پسترش بگذار اونها تماشا کنن و شما قرآن خونه ان شاء الله براتون ضرر نداره. اینجا برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم و رحمت الله حضرت، یک سوال دارم. 4 روز می شود که تمپراتورم از 38 نمی فراید، من می توانم روزه را خورم یا نه؟ رحمت خداوند بر شما و سلامت باشه برادر عزیز. بله، وقتی شما یعنی حرارت بدنتون تستون که بلند شد، در این صورت می توانه که یعنی به خاطر پس کردن تست حرارت، چون که حرارت برای سلامتی انسان خیلی ضررهای زیاد داشته است، از یعنی حسابی طب ها، از حسابی طبیب ها این معین شده است. شما می توانید که وقتی حرارت شما 38 تا 40 یعنی بلند شد، در این صورت می توانید که روزه خود را خوره، بعد از رمضان فقط قضا می داره، تمام، برای شما کفارت نیست. بله برادر عزیز، وقتی حرارت بلند شد شما می توانید که یعنی دارو خوره و روزتون خوره. اینجا برادری عزیز سوال کرده که السلام علیکم داملای محترم، یک سوال دارم التماس جواب دهید. یک خیل وقت دندانم خون می آید وقتی چای یا که آب خورم، در این حالت طهارتم می شکند؟ بله برادر عزیز، وقتی که خون برآمد در کدام حالتی که باشه خون زرداب در مذهب ما یعنی طهارت می شکنه. البته در مذهب حضرت امام شافعی رحمت الله علیه خون نجس است، به نماز است، اما طهارت نمی شکنه. در مذهب ما خون چی اگر ایدهان برای یا چی اگر از بینی، از هر کجایی که برآمد طهارت انسان می شکنه برادر عزیز. خب اینجا برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم داملای محترم، من در یوتیوب 2 کانال هوی کردگیم، ویدیوهای اسلامی میپرتایم، ثواب میگیرم؟ داملو جان، اکنون برادر از مقصد شما برای اصلاح خدمت جامعه باشه، انشاءالله نواره های اسلامیه وقتی شما گذاره انشاءالله که ثواب میگیره. حدیث جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم است که الدال کالفاعل، دلالت کننده مثل کننده است. وقتی شما یک موعظه یک اهل علم میگذاره، مردم او را گوش میکنن، از او پند میگیرن یعنی نصیحت میگیرن، با او عمل میکنن، شما هم برابر همون واعظ همون عالم ثواب میگیره انشاءالله، چون که شما مردم دلالت میکنید. امروز ببینید چقدر در این شبکه‌های اجتماعی فسق و فساد و رسواگی زیاد است.
هر کس یعنی کار خود را پیش میبره. انشالله شما هم ثواب بزرگی میگیره که این خودش یک نوع جهاد است. انشالله با ضد شیطان مقابلت و مبارزه کردن است. انشالله برادر عزیز ثواب میگیره شما. اگرچه بعضی برادرها میپرسن که سایت های پولکی از در یوتیوب، اگرچه شما پولم گیره پولم کار کنه، انشالله در برابر اینکه شما نواره های اسلامی میگذاره، یعنی امر معروف و نهی منکر، تلاوت قرآن، در برابر انشاءالله رب العالمین شما ثواب میگیره برادر عزیز بزرگوار. خب چه برادر عزیز سوال که السلام علیکم. خب وقتی که زن نکاحی مرد را قرآن خوان کند در حقش چگونه دعا کنیم؟ دعای خوشبختی. خداوند چنین زنها را صفشون از زیاد کنه که زنهای با ایمان، زنهای با غیرت، زنهای مربی که شوهرهای تنبل و سستی خود را قرآن خوان کنند. البته این خیلی غیرت عالی هست که زن شوهر ببین که این خیلی جای یعنی غیرت است برای انسان. خیلی برای انسان، یعنی برای انسانی به ناموس باید ننگ باشه، چون که زنی و قرآن خوان است خودش نیست. البته در حق چنین زنهایی که خانه انسان نور بخشنده هم، البته اکثر از خواهرهای اسلامی ما وقتی تلاوت قرآن میخونن انشاءالله نور می آید، برکت میاد اون خانه، نزول رحمت میشه در این خانه. انشاءالله چی جایی که با شوهرهاشون قرآن خوان کنن بهترین است. برای این دعای کنه که خداوند این زن شما را هرگز از شما جدا نگردانه، هم در دنیا هم در آخرت خوشبخت باشند. خداوند چنین صفی زنها را زیاد گردانه. خب یگان دعا برای این شخص ها وجود دارد و این گونه زن را چی انتظار است در پیش؟ البته قصرهای عالی، رحمت خدا، دیدار پروردگار برای چنین زنهای صالحه، زنهای قرآن خوان، زنهای نور بخشنده، زنهای مربی، انشاءالله در جنت قصرها و رحمت پروردگار و مغفرت الهی و نجات از قهر و غضب خدا و دیدار پروردگار انشاءالله برای چنین زنها مشرف میشه در آخرت. خب چه برادر عزیز سوال کرده سلام علیکم داملا. خب سوال، وقتی که سوره رو از یاد میکنیم هر باری خواندگی بسم الله میگوییم؟ اکنون بسم الله میگوییم یا نه؟ اکنون برادر عزیز بعضی انسان‌های مقصد قاری بچه‌ها یا که انسان‌هایی که میخواهند که بعضی سوره های قرآن یا اینکه بعضی آیات های قرآن حفظ کنن، یعنی از یاد کنن، در این صورت در تلاوت قرآن یکم بار اعوذ بالله گفتن واجب است، بسم الله گفتن سنت است. بعد از اون هر باری که از ابتدای یعنی آیت یا از ابتدای سوره سر میکنه، هر بار سر کردن بسم الله گفتن مستحب است. اگر شما دیگه در حالت تکرار هم بسم الله نگویید گناهگار نمیشه. اما یکم بار وقتی یعنی قرآن میکشه یا ابتدا سر میکنه برای تلاوت کردن یا اینکه برای تکرار از یاد کردن، در این صورت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم گویه، دیگه دوامش تکرار کردن گیره، ان شاء الله برای شما درست است برادر عزیز. خب دویم سوال، بچه‌های روزه خورن با همراهی ما روزه داران افطار میکنن، ممکن است؟ خب بخشش که بسیار نوشتم. اکنون برادر عزیز بله ممکن است. و انسانی که روزش خورده است، آیا او را طعام دهی ندهی البته این ضرر نداره. او در قیامت خودش جواب خودش میگردونه که به چی خاطر روزش خورد، به چی خاطر روزه نگرفت. اما همراه شما نشستن طعام خورن و همراه شما یا اینکه شما با او را طعام ده، انشالله برای شما یگان ضرر نداره، برای شما ثواب میشه، انشالله یگان ضرر نیست براتون برادر عزیز. خب سلام علیکم داملا، یک سوال دارم. من همراه شوهرم همگی 1.5 سال زندگی کردیم، بعد جدا شدیم با سبب خب نافهمی تهمتی بزرگ. خب یک فرزند دارم 8 ساله است. در همین 8 سال یگان بار نپرسیده فرزند دارم گفته من. خب نمیخواهم که فرزندی من در آینده پدر گوید.
اون انسان را خودم نمازخوان قرآن می باشم، لیکن چی کنم اون عذابا یادم نمی برا. داملا گوید از روی اسلام من چیکار کنم؟ اکنون خواهر محترمه، این شخصیت وقتی دوامی 8 سال فرزندش سراغ نکرد، البته وی گناهگار است در شریعت، در نزد خداوند و جوابگو است، چون که دوام این 8 سال باید فرزند را یعنی نفقه او را تأمین میکرد، خوراکه و لباسه وی باید تأمین میکرد. این در گردن پدر واجب است. حتی در دوام این 8 سال باید شما را یعنی اجر و مزد میداد به خاطر که فرزندی وی شما نگهبانی کرده. اما وقتی که بی‌پرواگی کرده است، این شخصیت در نزد خداوند گناهگار است، در قیامت جوابگو است. اما شما این کار کرده نمیتوانید در شریعت که این فرزند نگذاره پدر خود را بیند. و گناه کرده است، کمبودی کرده است، در نزد خداوند خودش جواب میگوید. اما شما نمیتوانید از روی اسلام دیده که این فرزند از پدرش جدا کنه، بگذاره که پدرش ببینه، یا اینکه پدرش گاه بیا فرزندش خبر گیره، اما نه با او طرزی که دائمی یعنی فرزندش همراهش ببره. بگذار فرزند همراه شما باشه، شما فرزند یعنی نگهبانی کنه، اما از پدرش ایرا جدا کرده نمیتونه. خواهر اسلامی حرکت کنه که یعنی بگذاره پدرش بمیره، به خاطر که شما گناهگار نشوی. و در قیامت جوابش خودش میگوید. شما به خاطر که در قیامت جوابگر نشوی، گناهگار نشوی، بگذاره خواهر اسلامی وقتی کدام وقت خواست و آمد یعنی فرزندش ببینه، یا که فرزند کدام وقت خواست پدرش ببینه. این فرزند از پدر جدا کنه و نگذاره وی پدر گویه. صد نکنی آینده وقتی وی کلان شد وی سراغ میکنه، پدر میخواه. به این خاطر شما مقصد حق نداری برای معن داشتنش، جدا کردن از پدرش. خواهر عزیز، برادری عزیز سوال کرده. سلام علیکم داملای عزیز. سوال: برای فرزندها از سن چند سالگی روزه فرض است؟ اگر سینش خرد باشد روزه‌دار چی می شود؟ رحمت داملا جان، خدا خوب دعا کنید در حق ما، خداوند نگهبانتون باشه، بخت سعادت نصیبتون گردونه. برای انسان ها، برای یعنی کودک ها، برای طفل ها، دختر عادتا دختر از سن 9 سالگی، پسر از سن 12 سالگی به بلاغت میرسه. از حال همون لحظه در گردنشون یعنی روزه گرفتن و نماز خواندن فرض می شود که اونها یعنی جوان باشه یا دختر باشه احتلامی شود. یعنی جوان شیطانش زنه، دختر شوهرخواه شود، یعنی بفارش که شوهر کردن، یعنی مردینه خواه شود. از همون لحظه یعنی در گردنشون نماز و روزه فرض می شود. و عادتا اکثر یعنی کودکا دخترها از 9 ساله و پسرها از 12 سالگیش به بلاغت می رسند. اما بعضی کودک هایی هستند که یعنی بی جنس هستند، بی قوت هستند، بیمار هستند. اینها را فقها گفتند که تا سن 15 سالگیشون یعنی بلاغتشون میکشیده است. بعضی جوان ها تا سن 15 سالگی هم احتلامی نمیشدند از حساب یعنی بی حرکتی و بی قوتی جسم و بدنشون. اینها تا هم 15 سالگی شد در گردنشون فرض نیست. اما از 15 که گذشت 16 شد دیگه، اگرچه احتلامی هم نشوه یا اینکه شوهر خواهنده هم نشوه، اینها را در گردنشون فرض است که باید نمازهاشون خوانند و روزه گیرند. برادر عزیز، برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملا در همین ماه رمضان بندگی کردن یگان ثواب دارد در آخرت؟ اکنون برادر عزیز، برای انسان‌های مؤمن و مسلمان البته ثواب دارد. ماه رحمت است، ماه فضیلت است، ماه مغفرت است، ماهی است که درهای جنت گشاده هستند، درهای دوزخ محکم هستند، شیطان‌ها محکم هستند. ماهی هست که عذاب خدا در این ماه از بالای بنده ها برداشته شده است. ماهی هست که در این ماه خداوند هزارها انسان‌ها را هر روز از آتش دوزخ بخشیده و خلاص می‌گرداند و نجات می‌دهد. البته برای شخصیت مؤمن و مسلمان در این روزها وفات کردن البته فضیلت دارد. اما برای انسان منافق و فاسق اگرچه شب قدر هم بندگی کنه، برای او یگان فایده ای نیست، برای اون یگان یعنی سبکی و آسانی نیست. برادر عزیز بزرگوار،
خب اینجا برادر سوال کرده که السلام علیکم دامولای عزیز، من یک جوانی غریب نماز و روزه میگیرم، گوید که خب شرمگاه زن خود را دیدن ممکن است بغیر از همخوابگی. اکنون برادر عزیز، از روی فتوا، از روی شریعت، مرد تمام اعضای بدن زن خود را دیده میتواند، چی در حالت همخوابگیش باشد چی در حالت غیر همخوابگیش. اما از روی تقوا اکثر از بزرگای دین میفرمایند که یعنی شرمگاهی همسرش، موضعی هایی که مثلا معن هستند حرام هستند، اونها را انسان دیدنش براش چی ضرر دارد؟ ضررش این است که انسان فکرش پریشان میکرده است، انسان فراموش خاطر میکرده است. یعنی بعضی ضررها در فکر انسان، یعنی در ذهن انسان ضررها داشته است. به همین خاطر بعضی از علما گفتن خوب نیست مثلا نگاه کردنش نباشه. از روی فتوا تمام اعضای زن برای شوهر خودش دیدنش یعنی درست است، تمام اعضای مرد برای زن خودش دیدنشون درست است. یگان مانعیتی نداره برادر عزیز بزرگوار. اینجا برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم دامولای محترم، خب یک سوال دارم، التماس جواب گویید. من 2 سال می شود که قرضدار هستم. خب پارسال در رمضان فطر روزه را داده نتونستم، چی کار کنم؟ خداوند شما را نگهبان باشد. برادر عزیز، صدقه فطر برای انسان‌های قرضدار، انسان‌هایی که به نصاب یعنی مالش دارندگیشون نمیرسه، برای اونها واجب نیست. یعنی انسان‌های مثلا امروز اکثر برادرهای ما در این کرانتینه ها یعنی در خانه ها محکم هستند، اونها را مردم یاردن میکنن، از هر جانب خوراک تامینش میکنن. برای انسانی که یعنی دارنده نیست، پول نداره، مال نداره، برای اینها صدقه فطر در گردنشون واجب نیست. اگر اینها ادا هم کنن برایشون همچنین یک صدقه نافله میشود، یعنی برای اینها واجب نیست. وقتی شما قرضدار باشه، در مذهب خودمون، در مذهب حضرت امام اعظم رحمت الله علیه، برای انسان‌های یعنی قرضدار، برای انسان‌های کم بغل نادار، صدقه فطر در گردن اونها واجب نیست. سال گذشته هم که وقتی شما قرضدار باشه در گردنتون واجب نیست، این سال هم وقتی نادار دارنده نباشه و قرضدار باشه، برادر عزیز در گردن شما صدقه فطر واجب نیست برادر عزیز. خب برادر عزیز سوال کرده السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، داملا یک سوال دارم، خب جوابش رو انتظارم. وقتی که قرآن را خواندیم تمام کردیم بعد سجده ها را خوانیم جایز است؟ بله برادر عزیز، وقتی انسان قرآن خواند تمام کرد، وقتی سجده های تلاوت نکرده باشه، در قرآن 14 سجده تلاوت است، باید که سجده هاش ادا کنه، چون که سجده های تلاوت اینها واجب هستند. انسان اگر ترک شو کنه از گردنش ساقط نمیشه، در قیامت جوابگری داره برادر عزیز. سجده های تلاوت وقتی قرآن ادا کردی، یک جای نماز می اندازی، یعنی 14 بار سجده میکنی، از گردن ساقط میشه برادر عزیز. سلام علیکم دامولای شیرین سخن، ما یک گروه برادران شهر مسکو 2 سوال داشتم. یکم، ما وقتی سحرخوری را تا وقتی فجر 2:24 میخوریم، آیا این طور درست است؟ اکنون برادر عزیز، وقتی فجر، وقتی شما گفته فجر نماز بامداد است، شما حق نداره تا وقتی فجر خوره، چون که این شاید اگر در تقویم های شما 2:24 وقتی فجر باشد، اگر این وقتی بامداد است، تا این لحظه شما حق نداره. اگر 2:24 وقتی یعنی بامداد باشه، شما 10 دقیقه 15 دقیقه تا وقت بامداد مانده یعنی خوردن بس کنی برادر عزیز، چون که این فجر وقتی شد، وقتی بامداد شد، صبح میدمه. وقتی که صبح دمیده شما خورده باشه، البته شما روزه ها را خوردگی هست، روزه ها را فاسد کرده، براتون لازم است که بعد از رمضان یعنی قضا بداره این روزه ها را. تا وقتی فجر شما نخوره برادر عزیز، پیش از یعنی وقتی فجر 10-15 دقیقه ماندگی شما خوردن سحر خوراک بهترش بس کنی برادر عزیز بزرگوار. خب اینجا برادر عزیز دویم سوال کرده که خب وقتی فرض را با جماعت کی بخوانیم؟ به نهایت ضرورت. وقتی نماز
فرض، یعنی فرض بامداد با جماعت، وقتی فجر همون 2:24 وقتی نوشته شده است، این اولی وقت است برادر عزیز. در اولی وقت شما از آن گوی سنت ها را خوانه. اگر انسان های کار کننده نباشه میتوانه که بین فرض سنت و کمی است، چون که ثواب است در مذهب خودمون مستحب است که انسان کمتر، یعنی بین سنت و فرض است، یعنی کمتر به سوی روشنی خانه بامداده. اما جناب پیامبر صلی الله علیه و آله روایت ها هستند که نماز بامدادشون در اولی وقت یعنی میخواندن. چنین حدیث ها، چنین روایت ها هم هست. شما میتونه که کمتر وقت گذرونی بعد از اون خونه. اما وقتی آدم های شلپر خسته باشه و کاری باشه، وقتی سنت خوانده بعد از اون وقتی بامداد در آمدن میتونه که قامت گویه و یعنی در اولی وقت فرضم خوانه و بعد از اون خواب کنه. برادر سوال کرده که السلام علیکم، تلفن با کتاب نماز باشد، خب توالت در این ممکن است؟ برادر عزیز، در تلفن اگر انسان کتابی باشه که در درون او آیت هست، مثلا کتاب های نماز، البته این سوره های کوتاه، سوره فاتحه و چند سوره کوتاه قرآن هست، اگر در درون تلفن باشن، مثلا در اکرانش نباشن، درون تلفن حکم معینه سر داره، حکم مغز سر داره. چی نوعی که انسان در سرش چند سوره از یاد میدونه همین حکم داره. وقتی در درونش باشه یا اینکه قرآن کل در درون تلفن باشه ضرر نداره، به این تلفن حاجت در آمدن درست است. اما اگر در اکران تلفن یگان آیت گذاشته باشه که در حالت گریان باشه و روشن باشه، اون آیت نمایان باشه، در این صورت البته ممکن نیست، در این صورت معنی است، در این صورت نادرست است حاجت خانه در آمدن. اینجا برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم داملا، وقتی خواب دراز کشیده باشی آیت الکرسی را بخوانی ممکنه؟ به همین سوال روشنی می انداخته داملا عزیز. برادر عزیز، وقتی که انسان در یعنی جاگش در آمد و دراز کشید، اکثری از علما البته گفتن که این آداب نیست، یعنی آداب اسلامی نیست، چون که به احترامی در تلاوت قرآن می شود که یعنی انسان وقتی که در حالتی دراز کشیده است و تلاوت قرآن کنه یا اینکه ذکر گوید. اما با بعضی از علما اجازه دادن. دلیل اینها همون آیتی هست که خداوند انسان‌های یعنی عاقل، انسان‌های ذکر گوینده میگویند شخصیت‌هایی است که الذین یذکرون الله، خب شخصیت‌هایی که ذکر و یاد خدا میکنن، انسان‌های عاقل، انسان‌های یعنی ذاکر، شخصیت‌هایی هستند که در حالت راستا بودن، در حالت نشسته بودن، در حالت و علا جنوبهم، در حالت یعنی یک پهلو غیلیده در زمین در جوگه دراز کشیدن هم در ذکر یاد خدا هستند. همین آیت دلیل کرده. بعضی ها میگویند که در حالت یعنی خواب بودن هم انسان میتواند که پاها دراز تلاوت قرآن کنه. بهترش اگر شما آیت الکرسی خواندنی باشه پیش از خوابتون، براتون بهتر است که نشسته خوانید، در بدن شوف کنه، بعد از اون دراز کشه، چون که بی آدابی در تلاوت قرآن نشود. نباشه بعضی از علما اجازه دادن، بعضی از فقها اجازه دادن، گفتن در حالت خواب بودن هم درسته، ضرر نداره. سلام علیکم داملای محترم، من در روسیه کار میکنم. خب و در تاجیکستان و در خانه تاجیکستان کار دارم باشه. من به خاطری خب محرم بودن تقام را به کار گفتم. وی با یک دوستش آمد و او را خب به مثلی دادر گفته. در خانه ما شب ماند و خودش رفت. در خانه ما فقط مادرم، خواهرم و بیبیم بود. خب من به خاطر الله گفتم وی شخص را جواب دهید و تقایم از من ناراحت شد. خب به من و تقایم چی میگوید؟ اکنون برادر عزیز، شما کاری درست کرده و شخصیت اگرچه دادرخوان تقاتون هم باشه برای شما نامحرم است، در صورتی که در خانه شما خواهر شما است، مادر شما و بیبی شما است. وقتی مردینه نباشه در خانه شما، ایستادن وی نامحرم در خانه شما نادرست است. البته در این صورت تقای شما ناحق است، از روی شریعت وی حق نداره و در خانه که یگان مردینه نیست معنی کنه. شما کاری درست کرده. باید که انسان نامحرم در حالت صورتی که مردینه در خانه نباشه باید وی نایسته. البته کاری درست کرده. در این صورت تقای شما ناحق است برادر عزیز. خب
اینجا برادر سوال کرد که سلام علیکم داملا، من یک سوال داشتم، اگر جواب میدادید خیلی خوب میشد. یک آدم نزدیکم طبیب خب از این وبا خب در ماه شریف رمضان از عالم گذشت، آیا شهید حساب می شود؟ خب و در حقش دعای خیر کنید داملای عزیز. خداوند بزرگوار رحمت و مغفرتش کنه و پروردگار خانه آخرتش آباد بگردانه و درجه شهادت خداوند نصیبش بگردانه. بله برادر عزیز، انسان هایی که از این وبا یعنی وفات میکنن، حدیث جناب پیغمبر است که این حدیث متفق علیه است، هم بخاری هم مسلم روایت کردن از حضرت انس، گفتن که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتن که الطاعون و شهادتون لکل مسلمین، گفتن وبا، کسل های وبا برای تمام شخصیت مسلمان این شهیدی هست، درجه شهادت داره. البته هر انسانی که از این وبا وفات کنه اون درجه شهیدی را از خود کرده است برادر عزیز. خب اینجا برادر سوال کرده که السلام علیکم حضرت، اگر سومی که از حساب کودک هایت میتین در روسیه، یعنی کودک پول زکاتش را دادن جایز است یا نه؟ خداوند از شما راضی باشه. اگه برادر عزیز پول هایی که برای کودک ها میدهند اونها را شما یعنی نمیتوانید زکات برای اونها ادا کنید، چون که در گردن صبی، در گردن انسان کودک نابالغ زکات فرض واجب نیست. هر سومی که وقتی در حساب اونها جمع میشود اونها را بهتر شما باید در خود اون یعنی فرزنداتون صرف کنه، براشون لباس خره، براشون یعنی خوراک خره، یعنی از حساب جای خواب و سلامتشو از همون پولهای خودشون براشون تأمین کنه بهتر است. ضرر نداره، معنی نیست که مثلا ولی هاشون صاحبا پدر و مادرشون از اون پول استفاده برن، درست است، اما بهتر شما اون پول در خود اون کودکا صرف کنه. از اون پولی که یعنی از حکومت در حساب کودک ها میگذره از اون پول زکات نیست برادر عزیز بزرگوار، اون زکات نداره، چون که در گردن صبی، در گردن انسان نابالغ زکات فرض نیست. چه برادر سوال کرده سلام علیکم داملا جان، یک سوال داشتم، علاوگردانی در اسلام چی حکم دارد و آدمی که پیش جادوگر می رود؟ پیشکی رحمت خدا سلامت باشه برادر عزیز. علاوگردانی اینها اصل شرعی ندارن، حرام هستن برادر عزیز. اینها یک ایم باشن یا یکون چیزی عادتی مردم باشن، اینها اصل شرعی ندارن و نزد جادوگر رفتن، نزد فالبین رفتن این در شریعت حرام است، معنا نادرست است برادر عزیز. و هر انسان که گفته جادوگر و فالبین اگر یعنی باور کنه و تصدیق کنه، پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم بسیار سخت گفتند در روایتی که این حدیث صحیح است، امام احمد روایت کردن این حدیث از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه. حضرت میفرمایند که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که من اتی کائنا او عرافا فصدقه بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه و سلم. تن هر انسان که پیش جادوگر روه یا اینکه پیش فالبین روه تصدیق کنه، باور کنه اون چیزهایی را که او براش میگوید. مثلا فالبین جادوگر براش میگه که آینده تو چنین میشه و چنان میشه و باید غم در حیاتی تو بیا، باید خرسندی بیا، تو دشمن داری، پیش راهی تو تاریک و سیاه است. چون این سخنها وقتی گفت انسانی رفتگی و گوش کننده وقتی باور کرد و تصدیق کرد، پیغمبر بزرگوار این انسان کافر شده است به همین قرآنی که به محمد نازل شده است. یعنی پیغمبر بسیار سخت گفتند. در روایت دیگر که این حدیث مسلم روایت کرده است، پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتند که انسانی که من اتی عرافا فسأله عن شیء لم تقبل له صلاة 40 لیلة. گفتند هر انسانی که پیش یک انسان جادوگر فالبین و پیشگو میروه و این انسان از او چیزی میپرسه، یعنی به حاجتش میپرسه که منو ببین، فالم ببین، یا اینکه آینده منو ببین، پیش ما مشکل ما کشاده کن، وقتی چیزی از اون پرسید جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم این انسان تا 40 شبانه روز خداوند یگان عبادتش قبول نمیکنه. انسانی که نزد فالبین جادوگرته، این حرام است برادر عزیز بزرگ، در شریعت معنا نادرست است. خب برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، شما رو احترام میکنیم
خداوند از شما راضی باشد. خب از یک آدم شنیدم داملا جان، خب هنگامی حاجت نکنی و اگر باد براید، هنگامی حاجت نکنی اگر باد براید، طهارت دست رو کنی جایز است. نماز خواندن، خب در حقمون دعای خیر کنید، خداوند کنید. شما رو دوست می‌داریم. سلامت باشی برادر عزیز. خداوند بخت سعادت دنیا و آخرت نصیب کن گردونه. البته وقتی انسان بادی تنها از او برآمد، یعنی حاجت نره فقط بادش برآمد، در این صورت مستحب کردن، یعنی بین پاره شدن برای شرط نیست، طهارت دست رو میکند، نماز میخواند. برای شرط یعنی نیست که مستحب کنه بین پاشه شویه برادر عزیز. خب اینجا برادر سوال کرده السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملا جان، داملای عزیز، من یک نفر مخلص شما از شهر سنت پترزبورگ. داملا جان، خب من شما را به خاطر الله دوست می دارم. داملا جان یک سوال داشتم. خب دست علماها را بوسه کردن جایز است یا نه؟ التماس جوابش را گویید. در حق ما دعا را فراموش نکنید. خداوند نگهبانی سر ما و شما باشد ان شاء الله. داملا جان، اکنون برادران عزیز، بوسه کردن دست عالم ها البته این جایز است، این درست است، چون که در روایت ها ثابت شده است که از حضرت عمر رضی الله تعالی عنه که جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم را دست مبارکشان را بوسه می‌کردند و از دیگر صحابه ها هم این چنین روایت ها هستند که دست مبارک جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم را بوسه می‌کردند. البته عالم ها وارث های پیغمبر ها هستند، بوسه کردن دست عالم ها هم جایز است. اما بوسه کردن دست بعضی سردارها و فاسق هایی که اونها لیاقت ارزش ایره ندارن، البته علما و بزرگای دین مکروه گفتن، یعنی که نهی کردن و بد گفتن. خب چه برادری از سوال کرده سلام علیکم داملا، شخصی که پرستاتیت دارد، خب در رمضان سویچه از قفا ماند روزهش میشکند یا نه؟ بله برادر، از این سوال ما روزهای گذشته گفته بودیم. انسانی که وقتی سویچه استفاده برای از جانب قفا وقتی در قفا پیش کرد و داخل کرد، البته روزش فاسد میشه و روزش میشکنه. برادر عزیز بزرگوار، سلام علیکم داملای محترم، التماس به سوال من جواب گویید. اگر انسان به خواب بیند که با دختر همخوابه شود لیکن آب منی نبراید، غسل کردن وی ضرور است یا نه؟ التماس جواب گردون. خداوند علم شما را زیاد گردون. اکنون برادر از انسانی که خواب میبینه و احتلامی نمیشوه، یعنی آبش نمیبراید، این مسئله اختلافی و جنجالی هست. بعضی از علما میگویند که براش غسل واجب نمیشه، اما بعضی ها میگویند که وقتی لذت بود، وقتی همون در شب خوابش راحت کرد، اگر در همون خواب دیدنش براش بهتر است که غسل کنه. در هر صورت برای خاطر احتیاطی غسل کردنش براش بهتر است برادر عزیز بزرگوار. لکن بعضی از علما از فقها گفتن که براش غسل واجب نمیشه. خب چه برادر عزیز گفته السلام علیکم اکای داملا، برای بی فرزندها یگان چی می گفتید؟ 5 سال می شود فرزند ندارم. من ندارم، زن بده، من زن هستم. التماس برای خواب دلبرداری یگان چیزی می گفتین. خب در حق ما دعا گوید التماس. خواهر اسلامی، خداوند برای شما فرزندی صالح، فرزندی نور چشم خداوند نصیب تون گردانه. اکنون شما در قضا و قسمت الهی تسلیم راضی باشه. در برابر این که خداوند برای شما فرزند نداده است، فقط خواست از خدا طلب کنه، فقط رو به خدا بیاره، در نمازهای شب به گردن کج دعا کنه، ان شاء الله رب العالمین خداوند برای شما فرزند میده. اما برای انسان هایی که فرزند نمیابند، البته اونها غم زیاد میخورن، به شرطی که اونها از این قسمت و از تقدیرشون ناراضی نباشن، راضی باشن که در قسمت اونها، در تقدیر اونها خداوند چنین به فرزندی کشیده است. اگر راضی باشن، تسلیم باشن، ان شاء الله اونها اجر ثواب زیاد میگیرن. از این غمخوریشون، از این ناراحتیشون، از این فکر کردنشون اونها ثواب زیاد میگیرن ان شاء الله رب العالمین. شما غمگین نباشید، در قیامت همراهی حضرت عایشه مادرمون که اونها هم از دنیا بی فرزند رفته بودن، همراه حضرت عایشه مادرمون ان شاء الله حشر میگرده. شما غمگین نباشه. در این دنیا با بالای انسان هر نوع غم و ناراحتی که آمد او یعنی به پاداش و به اجر نیست. ان شاء الله رب العالمین خداوند برای شما اجر و پاداش و ثواب زیاد
در آخرت نصیب میگردونه. و صلی الله تعالی علی خیر خلق اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم. برادران عزیز و بزرگوار من، چی نوعی که ما دیروز وعده کرده بودیم که امروز ان شاء الله رب العالمین جواب سوال‌های هست که برادرها برای ما ارسال کردند. ان شاء الله اون سوال‌ها را به قدر توانایی ان شاء الله رب العالمین آهسته آهسته جواب میگوییم. البته سوال‌هایی که امشب من جواب میگویم، یکی از برادرهای عزیز در این شبکه‌های اجتماعی یعنی سعی داشته است و نوارهای مسجدی ما را میگذاشته است. اون شخصیت این سوال‌ها را برای ما ارسال کردن، ان شاء الله که جواب اونها را میگردانیم. یکی از خواهرهای اسلامی ما سوال داده است که السلام علیکم، یک سوال داشتیم. خب با دندانات و زبنای پست شوی روزت میشکند یا نه؟ همین سوال را جواب میدادیم. برادران عزیز، در روزهای رمضان یعنی بعد از اینکه ما روزه را محکم میکنیم، نیت میکنیم، بعد از برآمدن یعنی بعد از دمیدن صبح، وقتی که صبح دمید یعنی آخر وقتی محکم کردن روزه ماست. از دمیدن صبح تا شیشتن آفتاب در وقتی که ما روزه دار هستیم، در این حالت شستن دندانها و این پسته ها مکروه است، معنی است، چون که اونها مزه دارند. اگر در حالت شستن اگر آبی همون شستن وقتی انسان دهان میشه و خط میکنه، آبی هم اگر در حلقش فرو بروه روزش فاسد میشود. و هر حالت در حالت روزه شستن دندان ها مکروه است. انسان میتواند که در وقت شب یعنی بعد از افطار کردنش تا پیش از صبح یا اینکه پیش از صبح وقتی که روزش نیت کرد یعنی صبح نادمیده باشه دندانهاش شوید براش اجازت است، اما وقتی که صبح دمید براش معنی میشه. هر انسانی اگر یعنی در روز دندانهاش به پسته ها شوید اگر اون مزه داره روزش مکروه میشه. یعنی که روزانه در این پسته ها شستن دندان ها مکروه است. برادران عزیز بزرگواری من، خب برادر عزیز سوال کرده که میگویند در ماه شریف رمضان همه جین و شیطان ها و زنجیر بسته میشوند، اما آدمان برای چی گناه میکنند؟ همین را میفهمونده. اکنون برادران عزیز حدیث جناب پیامبر است البته که در دوام رمضان شیطان ها را پروردگار زنجیر بند میکنه. البته شیطان انسان هایی که اونها بنده های اطاعتگر هستند، بنده های روزگیری واقعی و حقیقی هستند، شیطان اونها را فریب نمیکنه، اونها را ضرر نمیرسونه. انسانی که در ماه رمضان و خودش یعنی گناه کرد، عزیزای خدا یک مقاله قول دارد میگوید که وای خودش شیطان صفت است و شیطان فریب نکرده است. و انسانی که در رمضان گناه کرد و خودش انسان یعنی شیطان انسی هست، شیطان انسانی هست، چون که جناب پیغمبر گفتن که در این ماه رمضان شیطان ها زنجیر بند است. خب برادر عزیز سوال کرده است که مسواک فرض است یا سنت؟ مسواک کردن حکمش در شریعت اسلامی سنت است، چون که فعل جناب پیغمبر است، عملی دوست داشته ترین جناب پیغمبر است. حضرت عایشه مادر روایت میکنه که جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسواک کردن بسیار دوست می‌داشتند. متاسفانه این یک سنتی است که امروز از جامعه ما دور شده است. مسواک چو یعنی یک چیزی هست که اونقدر قیمتی گران هم نداره، اما متاسفانه امروز مردم ما کم او را استفاده میکنند. مسواک فایده های زیادی دارد. جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم در روایت گفته که لولا ان اشق علی امتی لامرتهم بالسواک عند كل صلاه او عند كل وضوء. و فی روایت جناب پیغمبر صلی الله علیه و اگر برای امتهای من مشقت نمیشد، اونها را امر میکردم که در وقتی هر یک نماز خواندنشون یا اینکه در وقتی هر یک طهارت کردنشون دهانهاشون مسواک کنند. یعنی که جناب پیغمبر بسیار دوست می‌داشتند. حضرت عایشه مادر میگه جناب پیغمبر هر وقتی که از شب از خواب بیدار میشدن در حال میگه مسواک میگرفتن، دهان مبارک مسواک میکردن. یا اینکه از راه از یگان جمعه آمدن داخل خانه میشدن در حال جناب پیغمبر دهان مبارک مسواک میکردن. یعنی مسواک بسیار دوست می‌داشتند. حتی پیش از وفاتشون وقتی حضرت عایشه مادر میگه جناب پیغمبر در آغوش من وفات کرد،
آخرین عملی که جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم کرد مسواک در دست برادری من بود، اشاره کرد، میگه اون مسواک من گرفتم در آب دهان خودم تر کردم، جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم دهان مبارکش مسواک کرد. یعنی جناب پیامبر بسیار مسواک دوست می‌داشت. در روایت گفتن که السواک مطهرة للفم مرضات لربی، گفتن مسواک کردن پاکیزگی هست برای دهان شما و رضای خدا را شما استاد میکنه. پروردگار از شما راضی میشه در یعنی مسواک کردن شما. و این خاطر برادران عزیز حرکت کنید که این سنت جناب پیامبر را زنده کنید. مسواک کردن سنت جناب پیامبر است و جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم مسواک بسیار دوست می‌داشت. حتی در یک روایت گفتن که مسواک به همه دردهای شما را شفا است. حکم مسواک در شریعت برادر عزیز بزرگوار من این سنت است. خب برادر عزیز سوال کرده است که تراویح به دو کس خوانده می شود؟ بله برادر عزیز، به دو کس، حتی یک نفر هم باشی وقتی تراویح یعنی جماعت دریا نکردی یا اینکه خانت از مسجد دور است و تنها هستی، یک نفر هم باشی می توانی که نماز تراویح بخوانی. وقتی دو نفر باشی نماز تراویح یعنی به جماعت میخوانی، درست است برادر عزیز بزرگوار. خب یک دادر عزیز ما این دانشجو بوده، سوال کرده که بابای دامولا نماز به اشاره در وقت درس خواندن خانی قبوله؟ اکنون برادر عزیز شخصیت هایی که دانشجو هسته و در دانشگاه ها برای شما اجازت نیست نمازهاتون خواندن، در این حالت شما نماز چی قدر تأخیر میکنه، در آخری وقت با ایما و اشاره میخوانه، بعد از اینکه خانه آمده بعد قضای احتیاطی اعادهشون میکنه. چون که نماز یعنی قیامشان فرض است، رکوعشان فرض است، سجدهشان فرض است و ترک فرض نماز درست نمیشه. در اون حالت هم ترکش نمیکنه، در ایما و اشاره خانه، اما وقتی که خانه آمده چیکار کنه؟ قضایشون بخونه، اعادهشون کنه. خب برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم بابای داملا، من یک روز پیش از رمضان روزه گرفتم، میگویند که اوباله، این راست است؟ اکنون برادر عزیز یک روز پیش از رمضان روز دوشنبه بود، کسی که اون روزه نیت کرده باشه، روزه عادتی داشته باشه که دوشنبه و پنجشنبه روزه گرفته باشه، براش درست است. اما روزه یعنی شک، روزه همچون روزه شک نیت کنه برای عامه این مکروه است، ناخوب است، اما برای بعضی انسان هایی که عادت دارند برای اونها ضرر ندارد. ان شاء الله که این سال بگیم روز شک در روز دوشنبه آمده بود، کسی نیت کرده باشه، اعتقاد نیت چین باشه که روزه سنتی روزه دوشنبه گرفته است، براش گناه نمی شود. خب جا برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم بابای دامولا، به نماز باشد آدم زکات پی می شود؟ سوالی برادر این است که یک انسانی که نماز نمیخونه برای او زکات ادا کنی، زکات پی درست می شود؟ ولی برادر عزیز برای همه زکات درست می شود، اما در انسان نمازخوان، در انسان صالح فضیلت و ثوابش زیادتر است. اون حدیث هایی که جناب پیامبر یعنی تحقیق کردن که به نمازها را طعام ندهه، آب ندهه، اینها حدیث زجری هستند برای سیاست اسلام، برای سیاست اون شخصیت هایی هستند که یعنی از نماز دور هستند. البته شخصیت مسلمان باشه براش بهتر از زکات و او شخصیت درست می شود. خب برادر عزیز سوال کرده که همین قرآن ترجمه تاجیکیش قطعی خوانیم می شود؟ ولی قرآن ترجمه تاجیکیش خواندن درست است برای انسان، یعنی برای فهمیدن خود شخصیت ترجمه قرآن خواندن درست است، اما از روی ترجمه انسان معنای قرآن نمیفهمد. برای معنای قرآن فهمیدن انسان باید نزد یک استاد نشسته تفسیر خوانه، چون که اکثر آیت های قرآن یعنی اشارتن هستند، بعضیش صراحتن آمدن، بعضیش اشارتن. انسان تا تفسیر نخواند معنای آیه فهمیدن نمیتونه. هر انسانی که ترجمه قرآن خوان برای فهمیدن خودش خوانه، اما از روی ترجمه در یگان جا تفسیر نکنه، معنا نکنه. که جناب پیغمبر بسیار یعنی سخت گفتن هر انسانی که یک آیت قرآن از پیش خودش تفسیر میکنه، پیش از تفسیر کردنش در دوزخ اول برای خودش یک جا انتخاب کنه، بعد از اون تفسیر کنه. یعنی که انسانی که تفسیر نخوانده است
در نزد یگان استاد قرآن معناش درس نگرفته است، او شخصیت حق نداره که از پیش خودش یک آیت قرآن تفسیر کنه. برای فهمیدن خود اجازت است میتونی که مثلا ترجمه خوانی، اما از روی او یگان جا تفسیر کرده نمیتوانی. چه برادری عزیز سوال کرده است که السلام علیکم بابای داملای التماس به همین سوال من جواب گردانید. اگر انسان روزدار سحر برای خوردن نخیزد، انسان سحر خوراک نخیزد و حتی نیت روزه را هم نگوید، آیا یگان باکی دارد؟ انسان وقتی که در خواب مان یعنی سحر خوراک نخیز، برادر عزیز شما حرکت کنید سحر خوراک خیزه، اگرچه اشتها هم نباشه، خواهش خوردن هم نداشته باشه، حرکت کنه هم پیش از صبح خیزه، یک قطره آب خوره و نیت کنه خواب کنه. چون که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم در حدیث گفتن که تسحروا فإن فی السحور برکة، تا شما سحرخیزی کنه، یعنی سحرخیزی کنه چون که در سحر خیستن شما برای شما برکت است، خداوند برکت چه در حیات شما میاره. و این خاطر انسان حرکت کنه، سحرخیزی کنه. اما شخصیتی که در خواب ما نیت ناکرده خواب رفت، وقتی که سحر خیز اگرچه آفتاب هم برآمده باشه بعد از صبح هم باشه میتونه و شخصیت میتونه که نیت کنه. یا اینکه انسان میتونه که ای ابتدای رمضان یعنی از یکمین روز رمضان همه ماه رمضان نیت کنه، در دیگر روزاش بعد دیگر شرط نمیشود نیت کرده. یعنی نیت کلی ماه برای انسان درست است. چه برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم، روزه گیری نیکی نماز نخوانی قبول می شود؟ التماس جواب دهید. اکنون برادر عزیز این قبول می شود نمی شود یگان شخصیت گفته نمی تواند. اگر نماز هم خوانی او در نزد مشیت و خواهش پروردگار بخواه قبولش میکنه، اگر نخواه ردش میکنه و سبب کمبودی و ناقصی هاش. آیا انسانی که روزه میگیره و نماز میخونه آیا عمل اید درگاه خدا قبول می شود نمی شود؟ البته پروردگار هر انسان در برابر نیکی ثواب می دهد، یعنی عمل نیکش از او قبول میکنه، اما در برابر بینمازیش در قیامت وی عذاب میکنه، از وی پرسیده می شود. در کار خوبش ثواب میگیره و در کار بدش در قیامت جواب میگیره. چه برادر عزیز با سوال پیشینه را پرسید که تراویح را با یک کس خوانده می شود یا نه؟ پیشتر گفتیم برادر از یک نفر هم باشی می توانه که نماز تراویح خونی. اگر مثلا بعضی بچه ها در جای کار میکنن که جماعت آمده نمیتونن ساعتهای یعنی یک و دو از کارشون میبرایند دیتا، اونها می توانن که یعنی در خانه هم باشه نماز تراویح خوانن، ان شاء الله که ثواب شب زنده داری شبهای رمضان میگیرن. خوابیجا برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم، بازن شوهردار هم خوابگی کنی این گناه بخشیدنی است یا نه؟ التماس جواب دهید، خیلی مهم است. اکنون برادر عزیز جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم در یک روایت گفتن که از همه گناهی بزرگترین بعد از شریک آوردن به پروردگار این یعنی چی هست؟ میگه مرد آبش در رحم ریزانه که برای او حلال نیست، یعنی به یک زن نامحرم، به یک زنی که براش یعنی نکاح ندارد و حلال نیست هم خوابگی با وی هم خوابگی. البته این زنا خیلی گناهی بزرگ است. آیا گناهی نابخشیدنی هست نیست؟ غیر از شرک، یعنی شرک به خدا را غیر از شرک انسان هر گناهی کنه، عقیده ما اهل سنت و الجماعه میست که خداوند اون گناه هم میبخشه، اگر به شرطی که انسان توبه کنه، از گناه پشیمان شود، از تحت دل به سوی خدا رو بیاره و توبه کنه، غیر از شرک دیگر گناه بخشیده میشه. اما شرک به خدا هم اگر انسان از تحت دل توبه کنه و دیگر این گناه یعنی تکرار نکنه، از خداوند امید دارم که این نوع گناه هم پروردگار میبخشه. اما شرکی که بعد از او توبه نباشه و انسان دوام باشه، این چنین یعنی همچون مشرک گذره، گناهی او گناهی نابخشیدنی است، حتما در آخرت پروردگار و شخصیت عذاب میکنه. خب اینجا برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم بابای داملا، من یک سوال داشتم، میگن که حمام کردن دیگر طهارت نکنه، خودش طهارت میشود، همین راست است؟ همین را جواب میداده.
اکنون یک انسانی که میره غسل میکنه، یعنی حمام میکنه، سر و بدنش شستشو میکنه، سوال برادر اینه که وقتی حمام کرده دیگه برای او شرط نیست که طهارت کنه. البته انسان در حالت غسل کردن، حمام کردن، وقتی دهان و گونیش شوش، وقتی تمام بدنش شست، برای او درست میشه، طهارتش کامل شده است. اما اگر با مقصد حالتش خوب باشه و وقت داشته باشه، طهارتی دست رو کنه، براش بهتر میشه. چون که در طهارت اعضاها را، یعنی دستها را، روها را، پاها را 3 بار شستن با سنت است. یعنی اگر در این حمام های اینجا باشه و آبش برای او یگان دشواری و مشکلی نباشه، بعد از حمام کردنش طهارت دست رو کنه، براش بهتر است. اما اگر طهارت هم نکرد، به همون غسلش طهارتش یعنی بود شدگی است، میتونه که نماز کنه. خب جا برادری عزیز سوال کرده که حضرت میگفتن که بعد نماز یک ملا هست میگه بعد نماز دعا شرط نیست، همین درست است؟ اکنون برادر عزیز بعد از نماز دعا کردن شرط گفته، چی چیزا گفته میشه؟ شرط عملی را میگن که فرض وای. دعاهای بعد از نماز اینها جزئی نماز نیستند. دعاهای بعد از نماز اینها یک عمل ثواب هستند، یک فایده هستند. از جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسیدن که بهترین وقت برای دعا کردن کدام وقت است؟ جناب پیامبر گفتن که بعد از نماز فرض در دیر شب، در نصف شب. این دو وقت اجابت دعا است. و این خاطر هر انسانی که بعد از یعنی نماز دعا کنه، برای او چی است؟ براش بهتر است. جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم حضرت معاذ ابن جبل در آغوش گرفتن، گفتن یا معاذ والله قسم که من تو را دوست می‌دارم، ای معاذ من برایت یک نصیحت میکنم، همین نصیحت من ترک نکن. گفتم بعد از هر نماز فرض دعا کو، بگو اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. پروردگارا من یاردم که برای ذکر گفتن و برای شکر کردن و برای بهترین عبادت کردن. یعنی که جناب پیغمبر حضرت معاذ تعلیم دادن که بعد از هر نماز دعا کن. هر انسانی که دعا کنه بعد از نماز دعا کردن براش بهتر است. اما انسانی که دعا نکرد، یعنی سراسیمه بود، یگان کار داشت برآمد، برای گناهگار نمیشود، از این ثواب دعا کردن محروم میمونه. یعنی دعاهای بعدی نماز اینها جزئی نماز نیستند، اینها عملهایی هستند که انسان اگر کرد فایده میکنه، ثواب میگیره، اگر انسان نکرد گناهگار نمیشود. خب برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم داملا جان، حتما روزه رو گرفتیم، خداوند قبولش کنه. خب در مغازه کار میکنیم، عرق و پیوه میمونیم، چه خیل میشود؟ اکنون برادر عزیز انسان هایی که در جاهای کار میکنن که یعنی اونها عرق میمونن یا مثال پیوه و دیگرش باشه، تمام نوع مسکننده در شریعت اسلام حکمش حرام است، تمام نوع مسکننده. اما در عرق خاص حدیث آمده است که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که در شراب خداوند 10 گروه مردم لعنت کردگی است. در 10 گروهی مردم ملعون است، یعنی خدا اونها را لعنت کرده است. یکی از اینها کی است؟ انسانی که شراب توغری میکنه، یعنی شراب راست میکنه، انسانی که میفروشه، انسانی که میخره، انسانی که میبره، انسانی که برای او برده میشوه، انسانی که میریزه، انسانی که مینوشه، یعنی جناب پیامبر 10 گروه برای شراب لعنت کرده. سوال برادر این است که ما در مغازین ها کار میکنیم، کار اینها بوده است که همون یعنی وترینه میگن چشون میکنه همونا را از عرق شراب پر کردن. البته این کار در شریعت معنی است حرام و نادرست است. بهترش که شما برادر عزیز دیگر جای کار یافته کار کنید، چون که این عمل شما یعنی در همونجا گذاشتن در یکی از همین 10 یعنی گروهی که پیغمبر گفتن این داخل میشه. برای همین بعضی برادرها هم هستن که با بعضی کارخانه ها را یعنی عرق میبرن برای کاغذها و کارهاشون نابود کردن. این هم در شریعت معنی حرام است. برادر عزیز بزرگواری من از این کار خودداری کنید، خود را نگه دارید. یک خواهر محترمه سوال کرده که السلام علیکم اکای داملا، من به شوهرم میگویم نماز خون نمیخوند، من گناهگار میشوم یا نه؟ نه خواهر محترمه، شما چی گناهگار میشوید؟ چه گناهگار و شوهر بدبخت شما هست که برای یعنی نماز بجایی که و شما را امر کنه که همسرش هست در عبادت بندگی خدا پیش قدم باشه، شما و یک چی گناهگار میشه؟ گناهگار نمیشه. مجبورش که از دست دامد، یعنی چقدر مجبورش که تا اینکه نمازش قضا نکنه، گناهگار نمیشه. خواهر محترمه
خب اینجا برادری عزیز سوال کرده است که السلام علیکم داملا، روزتون بخیر باشد. یک سوال دارم، در وقتی روزداری در خواب شیطان فریب کند روزت میشکند یا نه؟ و در این حالت چی کار باید کرد؟ اکنون برادر عزیز انسان هایی که یعنی بعد از صبح بعد از بامدادشون خواب میکنن یا که روز خسته خواب میکنن، وقتی احتلامی شمایه را شیطان بزنن روزه اونها فاسد نمیشه، روزشون نمیشکنه، خسته غسل میکنن، دهن و بینی را آیسته میشون، فقط غرغره نمیکنن. چی نوعی که در دیگه حالت عادتا در غسل جنابت دهان غرغره میکنن، غرغره نمیکنن، چقدر با احتیاط دهان ها را میشون، بینی ها را میشون، غسل میکنن، از جنابت پاکیزه میشون. شیطان زدن یعنی احتلامی شدنشون برای اونها روزشون فاسد میکنن. اما وقتی که یعنی عورت یک زن به شهوت نگاه کنن، اگر آبی منیشون برای، اگر مزی برای روزشون نمیشکنه، آبی منی برای، آبی غبش برای، البته روزشون فاسد میشه و میشکنه. به این صورت خب جا برادر عزیز سوال کرده است که السلام علیکم دامنای محترم، خداوند نگهبان باشد، ویتری واجب را در رمضان با جماعت خوانده می شود؟ جوابش را انتظار هستیم. اکنون سوال این برادر این است که شاید سوالش این چنین باشه که به چی خاطر ویتری واجب در رمضان با جماعت خوانده می شود؟ چون که من خوب نفهمیدم سوال این برادر. به خاطر ویتری واجب در رمضان جماعت خوانده می شود که نماز تراویح ما جماعت میخونه، تراویح سنت است، ویتری واجب است. وقتی که در این ماه فضیلت زیاد است یعنی ثواب بلند است، وقتی سنت به جماعت خوانده می شود، به طریق اولا و بهتر این است که واجب هم به جماعت خوانده شود. چون جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم چنان این چنین گفتگی است، یعنی که در ماه رمضان ویتری واجب به جماعت خواندن یعنی درست است. چه برادری از سوال کرده السلام علیکم دامنای محترم، از شما یک چیز رو پرسید. خب وقتی که من روزه میگیرم در دوام روز از بینی من خون می آید، آیا روزه من میشکند یا نه؟ نه برادری عزیز، وقتی از بینی یا از یگان اعضای انسان وقتی خون بیرون شود و برآمدن این خون یعنی طهارت روزه وی نمیشکند. یک خواهری محترمه سوال کرده که سلام علیکم داملا، اگر در وقت روزداری شوهر من مجبور به من خانه‌داری کند چیکار میکنه؟ روزه شما فاسد میشه خواهری محترمه؟ شما حرکت کنید اونها را یعنی شوهرتون نگذاری، نمونیش هم خوابگی. چون که وقتی مجبور، اگر شما مجبور نباشید در گردن هر دی شما کفارت واجب میشود. کفارت روزه این است که یک انسان وقتی روزانه قصدن دانسته همراهی همسرش هم خوابگی میکنه یا کاری میکنه که روزش فاسد شود، برای او کفارت واجب میشود. کفارت روزه 2 ماه پی در پی روزه گرفتن است برادر عزیز. 2 ماه یگان روز ناخورده 2 ماه روزه میگیره و او روزی که فاسدش کرده است او روزه هم قضا میداره. انسانی که روزانه اگر همراهی همسرش یعنی هم خوابگی کنه. چه برادری از سوال کرده که السلام علیکم داملا، بعد نماز بامداد نماز نفل خواندن ممکن است؟ نه برادری عزیز، در مذهب ما، در مذهب یعنی ابو حنیفه رحمت الله علیه، مذهب حضرت امام اعظم رحمت الله علیه، بعد از صبح دمیدن تا برآمدن آفتاب و بعد از نماز عصر تا خواندن نماز شام، در این 2 وقت نماز نفل خواندن مکروه است، معنی است. چون که حدیث جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم است، جناب پیامبر نهی کردن، گفتن نماز نفل خواندنش درست نیست بعد از یعنی بعد از نماز عصر تا شیشتن آفتاب و بعد از دمیدن صبح تا برآمدن آفتاب، این 2 وقت نماز نفل خواندنش مکروه است. بعضی برادرها عادت دارن که طهارت بامداد میکنن، صبح دمید است میان یعنی نماز شکری وضو میخونن. در این حالت نماز شکری وضو خواندن این مکروه است، یعنی در مذهب ما معنی است برادر. وقتی صبح دمید تا برآمدن آفتاب انسان نمیتونه که نماز نفل خونه، یا اینکه وقتی نماز عصر خواندی تا خواندن نماز شام، نماز نفل خواندن مکروه است، معنی است. چه برادری از سوال کرده است که
به طهارت قرآن کریم را در تلفن، قرآنی در تلفن بوده را خواندن درست است یا نه؟ به طهارت وقتی که انسان یعنی قرآن کشای از این تلفنش خانه براش درست است، اما با انگشتش این چنین ورق زدن نمیتونه در روی تلفن یعنی در اکرانش، چون که وقتی دستش در بالای اون آیت ها رسید این حکمی ورق زدن نداره. خپیدن طهارت به طهارت، قرآن خپیدنش به طهارت، این یعنی در شریعت اسلام معنی است، چون که در آیت کریمه در سوره واقعه است الله رب العالمین میفرماید که لا یمسه الا المطهرون، قرآن خپیدن نمیتواند مگر انسان‌های به طهارت. و این خاطر وقتی همون قرآن کشاده و در اکران تلفن آمد از روی او خواندش میتونی البته، اما ورق زدن نمیتونه. بعضی تلفن ها بودن که این چنین حرکتش دادی ورق میشه، اگر این چنین باشه ضرر نداره، ولی انگشت در روی تلفن مونده و ورق زدن این معنی است. برادر عزیز بزرگوار من، جا برادر عزیز سوال کرد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز سوال، نماز ویتر را در حالت جماعت خواندن امام خفیه میخواند یا اینکه بلند میخواند؟ البته نماز وقتی جماعت باشه ویتر واجب بلندش خوانده میشه، اگر امام خفیه بخونه براش سجده سهو واجب میشه، چون که نماز ویتر واجب چه نوعی که نمازهای یعنی تراویح هم جماعت خواندن جهر هستن، نماز ویتر واجب میشه بلند است، اگر پس بخونه برای امام سجده سهو واجب می شود. البته وقتی جماعت خواندی ویتر واجب بلند میکنی. جا برادری از سوال کرده است که السلام علیکم داملای محترم، خب اگر روزه کی باشه اگر دوخی شپید ناخواست مزه دوخی در دهانتون رود روزه میشکند یا نه؟ اکنون مزه وقتی در دهان رفت به سبب مزه روزه نمیشکنه، روزه مکروه میشود و دوخی را بو کشیدن یا اینکه یگان چیزی به لذت و به مزه را بو کشیدن در حالت روزه، در حالت روزه‌داری این مکروه است. وقتی روزانه شما میخواهید دوخی شپه چقدر حرکت نیست جانب پایان شپه، یعنی به نزدیکی گردن و دماغتون نشپه که به کراهیت داخل میشه، یعنی که مکروه میشود. یک برادر عزیز سوال کرده است که نماز تراویح را طاقت خانه اما سوره که میدانی بخوانی میشود؟ بله برادر عزیز، چی سوره بدانی میتونه؟ انسان هایی که دو سه سوره میدونن اگر تنها هم باشن هم سوره هاشون تکرارا خواندن بگیرن، یعنی همون 20 رکعت تراویح بود کنن ان شاء الله که نمازشون درست میشود. چه برادر عزیز سوال کرد السلام علیکم حضرت جان، سوال چنین است اگر در وقت نماز در قامت گفتن یا اذان گفتن خطا کنی سجده سهو واجب می شود؟ اگر شود در کدام وقت آن را باید انجام دادن؟ اکنون برادر عزیز اذان و قامت اینها سجده سهو ندارن، چون که اینها سنت هایی هستند که از نماز بیرون هستند. یک انسان مثلا اگر اذانش فراموش کنه یا اینکه قامت فراموش کنه نمازش خونه نمازش درست می شود و شرط قصدن نباشه. اگر قصدن هم باشه یعنی دیده و دانسته اذان و قامت نگویا نمازش بخونه نمازش درست می شود با کراهیت، سجده سهوش واجب نمی شود، سجده سهو براش واجب نمی شود، نمازش با کراهیت درست می شود. برادر عزیز چه برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم قرآن خوانی و معنایش رو نفهمی ثواب میگیری؟ التماس دوملو جواب کی. اکنون یک انسان البته ثواب ان شاء الله میگیره، یک انسان معنای قرآن نمیدونه و از روی ورق قرآن خواندن میگیره. جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که شما قرآن خوانه در هر یک حرف قرآن شما 10 ثواب 10 حسنه میگیرید. بعد از اون گفتن شما نگویید که الف لام میم این یک حرف است، الفش یک حرف است، لامش یک حرف است، میمش یک حرف است. یعنی وقت انسان الف لام میم خوان خداوند 30 ثواب 30 حسنه در نامه اعمالش نوشته میکنه.
اما وقتی بخونه و با معناش بفهمه انشاءالله این نورون علا نور میشه، نور بالای نور، چقدر ثوابش باز زیادت داره. البته انسان اگر معنای قرآن هم ندونه به سبب خواندن قرآن و انسان انشاءالله که ثواب میگیره. برادری عزیز سوال کرده سلام علیکم دوستان محترم. خب آیا در این یعنی ماشینه های لباسشویی که استیرالنی ماشینه میگوین، در این اگر لباس را شوی آیا نمازی می شود یا نه؟ اکنون برادر عزیز این یعنی ماشینه هایی که امروز ماشینه های لباسشویی هستند در دوام شستن آبهای خود را عوض میکنن، یعنی 2-3 بار شاید زیادتر آبهای خود را علوش میکنن. وقتی آبش علوش کرد البته به سبب 3 بار آبی تازه گرفتن وی نمازی می شود. البته اگر چی لباس به نماز هم باشه وقتی وی آبش علوش میکنه همون یعنی نمازی می شود خودش، البته به سبب شستن. ما پرسیدیم گفتن چند بار آبش علوش میکرده است. در حالت آب گردان کردن آبش علوش میکرده، وقتی آبش علوش کنه البته وی لباس ها نمازی میشن. برادر عزیز خب جو برادر سوال کرده سلام علیکم دوستان عزیز، یک سوال داشتم. آیا آدمی که در گناه تر است مقصد بسیار گناه کرده ایستاده است آن باز میتواند که ثوابم گیرد؟ خب مقصد من گناه گرفتن در دوامی همین ثواب گرفتن میتواند. خب درباره ثواب کمتر سخن میکردید، معنایش رو میفهموندید. خب روشن‌تر. الله مهربان از شما راضی باشد. خب به شرافت شما ما بنده ها خیلی چیزها رو درک کردیم. خب برادر عزیز انسانی که یعنی حرکت میکنه، در اصل حرکت انسان عبارت از ثواب و گناه است. انسان در حیات هم ثواب میگیره هم گناه میکند. البته خداوند در قرآن میفرمایند من عمل صالحا فلنفسه و من اساء فعلیها. هر انسانی که یک کاری خوب انجام داد به فایده خودش کرده است که ثواب میگیره، مزد و پاداش و اجر داره، در آخرت جنت از خود میکنه. اما هر انسانی که کاری بد کرد، نافرمان برداری کرد، او به ضرر خودش است که در قیامت جواب داره و مؤاخذه و عذاب داره. جای دیگر رب العالمین میفرمایند که فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شر یره. هر انسانی که به اندازه یک ذره اگر کاری خوب کرد در آخرت از وی ثواب میگیره و هر انسانی که به اندازه یک ذره گناه کرد در قیامت در برابر وی جزا و عذاب میگیره. به این خاطر یعنی ثواب و گناه هر کدومش در جای خودش نوشته میشوند. البته در برابر ثواب انسان فایده میکنه، برکت مییابه، آخرت چه آباد میکنه. در برابر گناه انسان ضرر میکنه، هم دنیا هم آخرت چه بی برکت میگردونه. سلام علیکم دوستان. آیا در اینترنت در آمده از دیگر دین ها فهمی جایز است یا نه؟ الله مهربان نگهبانتون باشد. اکنون فهمیدن شما با چه خاطر برادر از به خاطر عمل های اونها، حرکت های اونها چی نوع بودن یا اینکه اعتقاد اونها چی نوع بودن؟ البته این معنی نیست انسان میتونه که از دین های او خبردار شود به خاطر که روز اگر جای همراه اونها بحث شید یعنی توانه از دینشو خبردار باشه و توانه که براشون جواب گردونه. اما برای عمل کردن انسان نمیتونه از دینهای ویها استفاده ببره. مثلا شخصیت مسلمان نمیتونه که از تورات و انجیل از این کتابهای اینها گرفته و اونها عمل کنه، چون که اونها را حکمشونه قرآن منسوخ کرده است. اونها همشون یعنی باطل شدن، بیکار شده هستند و اونها عمل کردن معنی است. یکم دوم اینکه اون یعنی تورات و انجیل اصلی امروز یعنی باقی نمانده است. همه کتاب‌های اونها تغییر داده شده هستند، یعنی اون کتاب‌های حقیقی آسمانی باقی نمانده است دیگر. مثلا این انجیلی که در دست نصرانی ها هست این انجیل حقیقی نیست، انجیلی هست که تغییرش دادن، یعنی از چون چیزهای زیاده در آورده. با این خاطر شما میتوانید به خاطر فهمیدن که یعنی آیا عمل‌های اونها عقیدهشون چی است، یعنی کتاب‌هاشون مطالعه کرده خانه میتوانه، اما با او عمل کردن برای شما نادرست است برادری عزیز. خب السلام علیکم دوستان محترم. میگویند که 10 یاری بهشتی هست. خب آنها کیا هستند التماس میگفته؟ 10 اکنون یاری بهشتی
10 نفر را جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم در حیاتی و زندگیش بشارتی به جنت داده بودند. مثلا غیر اونها هم هست دیگر صحابه هایی که یعنی بشارتی به جنت داده شدند، اما این 10 نفر در یک روایت که آمده است به همون خاطر اینها را 10 یار بهشتی میگویند. حدیث ترمذی روایت کرده است از حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه میفرمایند که جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمودند که خب ابو بکر فی الجنه و عمر فی الجنه و عثمان فی الجنه و علی فی الجنه و طلحه فی الجنه و زبیر فی الجنه و عبدالرحمن ابن عوف فی الجنه و سعد فی الجنه و سعید فی الجنه و ابو عبیده ابن جراح فی الجنه. این 10 نفر جناب پیغمبر صلی الله علیه و آله گفتند که ابوبکر در جنت است، یعنی جنتی هست، و عمر جنتی هست، و عثمان جنتی هست، و حضرت علی جنتی هست، و حضرت طلحه جنتی هست، و حضرت زبیر جنتی هست، و حضرت عبدالرحمن ابن عوف جنتی است، و حضرت سعد جنتی است، و حضرت سعید جنتی است، و حضرت ابو عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنهم اجمعین جنتی است. یعنی این 10 نفر اصحاب بزرگوار جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم بشارتی به جنت دادن و همین خاطر اینها را یعنی یار بهشتی گفته میشه. این 10 نفر پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم بشارتی به جنت داده بودند در حیاتشون. خب السلام علیکم دوستان محترم، برای آدمی که نماز تیز میخونه چیزی میگفتید؟ یک نفر همراهی من است، همه این نماز 5-6 مینوته میخونه. اگه نمازی که از حد زیاد یعنی تیز خوانده شوه البته اون نماز قبول نمیشه و اون نماز نیست، چون که در بخاری روایت است از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه میفرمایند که شخصیت روز همراه جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم داخل مسجد شدن و در حضور جناب پیغمبر نماز میخوندن. وقتی نماز میخوندن چقدر نماز سراسیمه میخوندن، تیز میخوندن. جناب پیغمبر اون شخصیت نگاه میکردن. وقتی اون نمازش ادا کرد آمد همراه پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم سلام کرد. جناب پیغمبر به سوی گفت ارجع فصلی فانک لم تصلی، گرد گفت از سر نماز تا بخون که نماز نخوانده ای. دوباره شخصیت گشت این چنین نمازش ادا کرد، یعنی به سرعت تیز خواند. دفع دوم هم جناب پیغمبر گردان، دفع سوم هم گردان. بعد از این شخصیت گفت یا رسول الله، گفت برای من تعلیم ده، گو من از این زیاد خونده نمیتوانم، همون قدر میتوانم همین قدر. از جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم بعد از اون بسوی گفتن که وقتی که نیت کردی یعنی در قیام ایستادی چقدر آرامانه نماز ادا کن. وقتی الله اکبر گفتی به رکوع رفتی، در رکوع آن مقدار آن چنان بیست که بدنت از حرکت و جنبیدن بمانه، یعنی بدن آرام گیره. بعد از اون سمیع الله لمن حمیده گفته وقتی از رکوع یعنی خستی این لحظه هم در یعنی قومت حالت راست ایستادن آن مقدار بیست که بدنت از جنبیدن بمانه، آرام گیره بدن. بعد از اون الله اکبر گفته به سجده رو، در سجده این چنین آن مقدار است که بدنت از جنبیدن بمانه، آرام گیره. جناب پیامبر صلی الله علیه و آله این چنین شخصیت تعلیم دادن، یعنی نمازی که به سجده رفت و آرام نگرفته در حال گشت، این نماز جناب پیامبر صلی الله علیه و آله که گشته اثر نماز خوان که نماز نخونده، یعنی که این نماز جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم معن کردن. یعنی انسانی که نماز به سرعت تیز سراسیمه خونه اون نماز قبول نمیشه. به این خاطر نمازها رو برادر عزیز چقدر آرامانه خونی. خب السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بابای داملو سوال، در کوچه ها زنهای برهنه رو بسیار میبینیم، قریب که در همه جا یا که با هم کار میکنیم، چه خیل باید رفتار کرد که گناهگار نشویم؟ سوال دوم، خب اکنون برادر عزیز شما اونها را نگاه نکنه. البته امروز تمام قد کوچه ها و هر جایی که انسان میره و زنهای عریان و برهنه هستن، شما اونها را نگاه نکنه، به سوی اونها یعنی به سیری و به خوبی تماشا نکنه. وقتی دیدی کمتر سر خم که از خدا ترس، یعنی به سوی او خوب اهمیت نده، او را بسیار نگاهش نکن. و یک بار دیدن در خط کوچه انسان گناهگار، وقتی دیدی سر خم کن، اما وقتی دیدی و به سیری تماشا کردی بعد از اون گناهگار میشه. بعد از اون این نوعش حرام است برادر عزیز. هم آشناها و همکارهاتون هم باشه اونها را یعنی سر خم کرده با اونها صحبت کنی، بسیار اونها را نگاه نکنی، نگاه کردنشون معنی است. خب دوم سوال، نام نیک روز
از نظر اسلام جایز است؟ التماس جواب دهید. الله از شما راضی باشد. در حق ما مهاجرها دعا کنه. ما همیشه در حق مهاجرها دعا گو هستیم برادر عزیز. خداوند همیشه در حفظ امانش نگهبانتون باشه و پروردگار هرگز خارتون نگردونه. خداوند بخت سعادت دنیا و آخرت نصیب تو گردونه. نام نیکروز برادر عزیز در شریعت درست است، معنای خوب داره و معنای روزی نیک، انسان خوشبخت، انسانی که روزهاش به نیکی و به خوبی میگذرانه. نامی که معنای خوب داشته باشه در شریعت گذاشتن جایز است، درست است برادر عزیز. نیکروز از آن جمله است، نامی خوب است، نامی فارسی است، یعنی روزی نیک، انسانی که روزهای خوب داره، خوشبخت است، ضرر نداره گذاشتنش برادر عزیز. خب سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک سوال دارم بابای داملا. در نماز گریه کردنی به آواز یگان ضرر دارد برای اهل بیت اگر به اختیار آب دیده ریزد؟ رحمت. سلامت باشه. اکنون برادر عزیز در نماز گریه کردن برای ترس آخرت باشه، برای ترس قیامت باشه، یا اینکه از روی حلاوت ایمان و محبت خدا باشه، اگرچه به آواز بلند هم باشه ضرر نداره. اما با آوازی پس برای دنیا، یعنی برای اهل بیتت، برای مادرت، برای برادرت، برای فرزندت، برای پدرت گریه کردن در داخل نماز با آواز بلند باشه اگر نماز فاسد میکنه. اما با آوازی پست انسان صداش نه برای فقط آبهای دیدش ریزن، این ضرر نداره، چون که آب دیده در یگان حالت حساب نیست. جناب پیامبر صلی الله علیه و آله وقتی دل غمگین شد آب دیده میریزه. آب دیده ریختنش در شریعت معنی است. حالا در حالتی که انسان یگان نزدیکش وفات میکنه، مثلا پدر، مادر، برادر، یعنی فرزند وفات میکنه، در همین حالت هم ناله کردن در شریعت حرام است. جناب پیامبر به سبب ناله که نوحه میگویند، زنهای بسیاری ما وقتی گریه کردن یعنی همچون شعر بر این دیگه میخونن، چی به مردی و حیف شدی و تو نمیمردی من میمردم، نعوذ بالله، چون این گپ های کفر زیاد میگویند، اینها در شریعت معنی حرام هستند. در اون حالت هم انسان حق داره که آب دیده ریزونه. آب دیده ریزوندن معنی نیست. اما سخنی که سبب ناراضگی خدا میشه و سخنی که سبب یعنی گناه میشه، سخنها رو نگوین. آب دیده در شریعت ریزوندن معنی نیست. به نماز ضرر نداره برادر عزیز. انسان اگر در داخل نماز هم آب دیدهش ریزن نمازش فاسد نمیشه. خب السلام علیکم دامنای محترم. خب اگر همسرت نماز نخواند آیا شوهر گناهگار می شود یا نه؟ داملا سوال جواب گردانید، به نهایت مهم است. همسر من خوابیجه برادر عزیز، اکن انسانی که همسرش یعنی زنش نماز نخوانه، البته روی گناهگار میشه، باید زن مجبور کند برای نماز خواندن، چون که خداوند برای ما در قرآن امر کرده است که استعیذ بالله یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلکم نارا وقودها الناس والحجاره. ای آن ذاتانی که ایمان آورده اید، نگه داره نفسهای خودتون و نفسهای اهل بیتون، زن و فرزندا و اهل بیتون از آتش دوزخ که در دوزخ انسانها و سنگها میسوزند. یعنی که انسان باید که اهل بیت از آتش دوزخ نگه کنه، اونها را امر به نماز کنه. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم خدا امر کرد که و امر اهلک بالصلاه، و محمد صلی الله علیه و سلم اهل بیت امر به نماز کن. جناب پیغمبر میگه هر سحر وقت از خواب میخستن، پس در حضرت فاطمه میرفتن، میگفتن ای فاطمه الصلاه الصلاه، نماز خیز، وقتی نماز است. یعنی حضرت فاطمه را بیدار میکردن برای نماز. خداوند امر کرده. جای دیگه پیغمبر بزرگوار میفرمایند کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. هر یک کدام شما در نزد خداوند برای رعیتون، برای زیر دستا و اهل بیتون، برای زن و فرزنداتون در نزد خداوند پرسیده میشه، خداوند میپرسیده است. بله در روایت دیگه هم جناب پیامبر از روی یک زن خداوند در قیامت 4 نفر دوزخ میبره. زنی که نماز نخواند و زنی که یعنی حکم و قانون شریعت رعایت نکرد، ستر و حجاب و حیا را رعایت نکرد، خداوند در قیامت شوهری و یا پسر کلانی و یا برادری و پدرش دوزخ میبرده است، به خاطر یعنی سر راه این زنان نگرفتن. به این خاطر البته شما باید حرکت کنه که زنها را معاً بداره از این فعل کردار و رفتاری بد. خب السلام علیکم دامنا جان. خب درباره 7 کسی که در سایه عرش خداوند هستند
آنها که ها هستند یک چیزی میگفتید. اکنون برادر عزیز 7 گروه، 7 کس نگویم، 7 گروه مردمی که خداوند در روز قیامت در سایه عرش اونها را جمع کرده است که غیر از سایه عرش دیگر سایه وجود نداره. این 7 گروه مردم پیغمبر بزرگوار در حدیث متفق علیه که بخاری و مسلم روایت کردند از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه میفرمایند که 7 یظلهم الله فی ظله یوم لا ظل الا ظله. گفتن خداوند 7 گروه مردم در روز قیامت در سایه عرش یا اینکه در سایه رحمتش جمع میکنه که غیر از سایه رحمت خدا دیگر یگان سایه وجود نداره. صحرای قیامت چقدر رشد هست، یگان یعنی بگیم کوه یا یگان درخت، یگان جایی نیست که انسان سر با او پناه ببره، سرپناه داشته باشه یا اینکه او انسان سایگی کنه برای او انسان. در اون روزی که آفتاب چقدر پست است، مقدار 1 میل گفتن، مقدار 1 تیر نیزه که مغزی سری تمام مردم میجوشه و زمین قیامت مثل آهن بر این چی نوعی که آهن در آتش سرخ میکنه این چنین سرخ شده است. در اون روز خداوند 7 گروه مردم از اون عذاب قیامت، از اون یعنی دهشت و از اون مشقت قیامت خلاص کرده در سایه رحمتش در سایه عرش جمع کرده است. اینها کی هستند؟ جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند الامام العادل. یکمین گروهی که خداوند در سایه عرش اون جمع کرده است امام، پیشوای عادل است، پیشوایی که در جمعیتش، در قومش، در ملتش عدالت کرد، خدمت کرد، خیانت نکرد، از اونها استفاده نبرد، مقصدش خاص به خاطر خدا در دین خدا در خلق خدا خدمت کردن بود. این چنین پیشواره، این چنین امام خداوند در روز قیامت در سایه عرش جمع کرده است. در اصل ما وقتی تاریخ اصحاب بزرگوار را میخوانیم از حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی و دیگر اصحاب بزرگوار رضی الله تعالی عنهم اجمعین، جمع اونها چقدر عدالت داشتند. محمد اقبال هم یک مقاله داره میفرماید سروری در دین ما خدمتگری است، عدل فاروقی و فقر حیدری است. آن امامان امیری کرده اند در امیری نیز فقیری کرده اند. اصحاب بزرگوار حضرت عمر رضی الله تعالی عنه میفرمایند که حضرت دایم از گرسنگی را شکمشون یک صدای داشت. امیر المؤمنین بودند، پادشاه مسلمان، دومین خلیفه جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم. شکم مبارکشون میگه دایم صدای گرسنگی میبرود. در اصل انسان وقتی گرسنه مونه شکمش قارقار میکنه، صدا میبره. وقتی میگه شکمش صدا میبره، حضرت عمر رضی الله تعالی عنه میگفتن که ای شکم تو را انیق بدان که تا وقتی که فقرا و مساکین، کمبغلها و نادارهای مدینه هستند تو سیری را نمیبینی. حضرت میگه وقتی هر روزه حصه خود را از بیت المال میگرفتن تا وقتی خواب کردن و یا نمیخوردن، استفاده نمیبردن. و چی خاطر؟ به خاطر که مبادا شخصیت خانه من گدایی نیاید، شخصیت نیاید از من چیزی بپرسه و در خانه من چیزی نباشه. یعنی حصه خوراکه خود را میگذاشتن تا وقتی خوابه. این چنین عدالت داشتن، این چنین در دین در خدمت کرد، یعنی خیانت نکردن که امروز تمام روی عالم از عدالت حضرت عمر رضی الله تعالی عنه حکایت میکنن، تعریف میکنن، وصف میکنن. و این خاطر این باید برای تمام علما، برای تمام پیشواها و بزرگای دین درس باشه که عدالت داشته باشن، فقط در فکری درآمد خود نباشن، در خلق خدا خیانت نکنن، حقیقت نپوشانن. ولا تلبسوا الحق بالباطل. رب العالمین میگه حقیقت به باطل نپوشانه، خاطر شخصیت نبینه، عدل داشته باشه. آن چیز خدا برای شما امر کرده است او را باید گویه. یکمین جمله که خداوند در سایه عرش جمع کرده است این عالم ها و پیشواها و امام های هستند که در دین اسلام در سرداری خود عدالت کردند، یعنی خیانت نکردند، خدمت کردند در اصل. و دویم شخصیت پیغمبر بزرگوار گفتن و شاب نشأ فی عبادت ربی. دویم شخصیتی که در قیامت در سایه رحمت پروردگار در سایه عرش الهی قرار میگیرد جوانی هست که در عبادت و بندگی خدا جوانیش نشأه نما داده است، یعنی از جوانی راه عبادت اختیار کرده است. در پیری نه. اکثر مردم ما متاسفانه امروز در پیری بعد از آن رو به عبادت به نماز میارن.
مولانا یک جمله داره میفرماید در کودکی پستی، در جوانی مستی، در پیری سستی، کی خدا را میپرستی. کودک نمیفهمی، به عقل هستی، در جوانی مستی و مغروری کنی، در پیری سست میشوی، دیگه عبادت کرده نمیتوانی، کی دیگه خدا را پرستش. به این خاطر جوانی که جوانیش در عبادت بندگی خدا نشأه نما داد، این جوان خداوند در روز قیامت در سایه عرش یا اینکه در سایه رحمت جا کرده است. جوانی بهترین نعمت پروردگار. جوانای محترم، شخصیت هایی که امروز در حالت جوانی قرار داره، عزیزم این جوانی چون بهار است، غنیمت دان خزانش در خنار است. جوانی می رود باری دیگر نیست، رسد پیری جوانی را اثر نیست. جوانی را ببخش در راه معبود، کتاب بخشد جوانی عاقبت سود. جوانی را در راه خدا ببخش که تا آخر جوانی برایت فایده ببخش. از عبادت جوانی امروز سایه عرش الهی را از خود کن. جوانی که امروز در جوانیش راه عبادت بندگی را اختیار کرد، این جوان خداوند در روز قیامت در سایه عرش، در سایه رحمتش قرار میداده است. و دیگر شخصیتی که در روز قیامت در سایه عرش قرار میگیره، پیغمبر بزرگوار فرمودند که و رجل قلبه معلق فی المساجد، شخصیتی که دلبستگی به مسجد داشته باشه. انسانی که عبادت کردن در مسجد، حاضر شدن در مسجد، نشستن در مسجد، ذکر گفتن در مسجد، تلاوت قرآن در مسجد دوست بداره، از مسجد ناراحت نشوه. وقتی مسجد در آمد مثل پرنده در درون قفس نباشه، مثل ماهی خچه در درون آب احساس کنه. اگر انسانی که یعنی از عبادت مسجد، از دوست داشتن قدم زدن به سوی مسجد، انسانی که محبت کرد و دلبستگی کرد، او انسان خداوند در روز قیامت در سایه عرش، در سایه رحمت جا می‌کرده. و دیگر شخصیتی که در سایه رحمت خداوند است، جناب پیامبرتان که و رجلان تحابا فی الله اجتمعا علیه و تفرقا علیه، دو دوست، دو رفیقی که به خاطر الله هم دیگر را دوست می‌دارند، به خاطر الله یک جایه یعنی گشت گرد میکنند و به خاطر الله از هم دیگر جدا میشوند. چی نوع به خاطر الله با هم دیگر گشت گرد میکنند؟ یعنی وقتی میبینند دوست و برادرش در عبادت بندگی خدا از همراهی و سیر گشت میکنند، اما دید که برادرش کجروی داره، از راه عبادت دور شده است، از او یعنی قطع رابطه میکنه، از او دوستی شکنده میکنه. این دو دوستی که به خاطر خدا هم دیگر دوست میدارند، اینها را هم خداوند در روز قیامت در سایه رحمتش، در سایه عرش جا میکرده است. و دیگر شخصیتی که در سایه رحمت خداوند جا میشود، پیغمبر بزرگوار فرمودند که و رجل طلبته امرأة ذات منصب و جمال فقال اینی اخاف الله. دیگرش انسانی که یک زن دارنده زیبا او را دعوتش میکنه که بیا به من زنا کن، بیا به سوی من نزدیکی کن، این شخصیت میگوید که من از خدا میترسم. یعنی به سوی خودش میگوید که من از خدا میترسم، باید این کار نکنم. این زنی که یعنی این جوانی که در حالت جوانیش خدا از نگاه کردن زنهای نامحرم، زنهای فاحشه، زنهای بد نگه داشت، این زنم خداوند در روز قیامت در سایه عرش، در سایه رحمتش جا میکرده است. و دیگر شخصیت و رجل تصدق بصدقه فاخفاها حتی لا تعلم شماله ما ينفق یمینه. دیگر شخصیتی هست که صدقه میکنه، صدقه پنهانی، ناآشکار. پیغمبر بزرگوار هم مثال زیبا آوردن، گفتن به دست راستش میدهه حتی دست چپش خبردار نمیشوه. یعنی ده همه اعلان نمیکنه، ده همه افشا نمیکنه، ده همه آوازه نمیکنه، مثل امروزه ها نوار نمیگیره در اینترنت پرتوه که من فلان صدقه کردم. صدقه پنهانی میکنه، فقط خدا ببینه. انما نطعمکم لوجه الله، فقط به خاطر رضایت خدا یک کس دستگیری میکنه، طعام میده. لا نريد منکم جزاء ولا شکورا، از کسی طلب نداره که در برابر این جوانمردی و سخاوتمندی و دستگیریش او از منتدارگی و شکرگزاری کنه. فقط مقصد و نیتش رضای خدا است. صدقه پنهانی میکنه تا اینکه خداوند از او راضی شود، خداوند ببینه، مردم نبینن. دیدن مردم اعتبار و اهمیت نمیده. این گروه مردم هم خداوند در روز قیامت در سایه رحمت، در سایه عرش جا میکرده است. و آخر شخصیتش پیغمبر بزرگوار گفتن
و رجل ذکر الله خالیا ففاضت عیناه. گفتن شخصیتی که در حالت تنهایی نشسته از ترس خدا یا اینکه از روی محبت و دوستی خدا از چشمای او آبی دیده هاش روان می شود، یعنی از ترس خدا گریه می کند. این انسان هم در روز قیامت در سایه عرش، در سایه رحمت خدا قرار می. حتی در روایت جناب پیامبر هر انسانی که اگر یک بار به خاطر محبت خدا، به خاطر از خوف و ترس خدا گریه اگر کرده باشه، هرگز خداوند او را یعنی داخل دوزخ نمیگردونه، هرگز او را آتش دوزخ نمیسوزانه. این بودن 7 گروهی که خداوند اونها را در سایه عرش، در سایه رحمتش جا کرد. خب السلام علیکم دوستان عزیز. خب در روز قیامت از چی چیز پرسیده می شود ما را التماس می گفتید بابا جان. اکنون برادر عزیز در روز قیامت از عمل، از عبادت، از طاعت، از بندگی ما را پرسیده می شود. اون عمل ها و حرکت های کردیم از اونها خداوند ما را می پرسد. در روز قیامت پروردگار بزرگوار تمام انسانیت وقتی در صحرای قیامت جمع آورد، هر کدام اونها را اون نامه اعمالشون در پیش اونها کشاده میگردانده است که در سوره اسراء آیت 14 رب العالمین میفرمایند که اون روز خداوند کتاب عملهای هر انسان در نزد روش کشاده میگردانده است و براش میگفته است که اقرا کتابک کفی بنفسک یوم علیک حسیبا. میگفته است بخوان کتاب تا و نفس خودت کفایه کن، خودت حکم خودت برار، امروز برای تو روز حساب است. اگه خودت بفهم که چی کار کردی، باید کجا روی، چقدر ثواب داری، چقدر گناه داری، چقدر طاعت و عبادت و بندگی داری، چقدر معصیت و نافرمان برداری داری. امروز اگه حکم خودت برار. هر انسان خدا نامه اعمال شده نزدش کشاده میکرده است، میگفته بخوان کتاب تا. و در حدیثی که ترمذی روایت کردن میفرمایند که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودند که لا تزول قدم عبد یوم القیامه حتی یسأل عن عمره فيما افناه و عن علمه فيما فعل و عن ماله من اين اکتسبه و فيما انفق و عن جسمه فيما ابلاه. تن در روز قیامت یگان شخصیت از محضر خداوند خلاص شده نمیتواند، نجات یافته نمیتواند مگر اینکه 4 سوال جواب، تا اینکه 4 سوال جواب نگوید، تا اینکه از 4 سوال، از جواب 4 سوال نگذره، یگان انسان از صحرای قیامت گفتن خلاص نمیشود. یکم چیزی که خداوند میپرسیده عن عمره فيما افناه، میگه انسان عمرت در چی کار فنا کردی، عمرت در چی کار، در عبادت بندگی یا اینکه در معصیت و نافرمان برداری. و از دیگر چیزی که میپرسیده است رب العالمین، این از علم بوده است. میگه که آیا به علمی که داشتی به علم چی عمل کردی؟ آیا علم تا به طرز درست استفاده بردی یا نه؟ میدونستی فلان کارها ثواب هستن، فلان کارها گناه، کدومش اختیار کردی، کدومش انجام دادی؟ و دیگر چیزی که پرسیده میشده است و عن ماله من اين اکتسبه و فيما انفقه. خدا میگه مال تا از کجا به دست آوردی و در کجا صرف کردی؟ از راه حلال مال پیدا کردی یا اینکه از راه حرام؟ از این پرسیده میشه. و در کجا مال صرف کردی؟ در راه درست یا اینکه در راه نادرست؟ و آخر میپرسه و عن جسمه فيما ابلا. خدا میپرسه که آیا جسم و بدن تا به چی چیز تربیت دادی؟ آیا چی خوردی که جسم و بدن تو قوت پیدا کرد؟ و چی چیز یعنی جسم و بدن تا پرورش کرد؟ از اینم خداوند میپرسه که آیا چیزی حلال خوردی یا اینکه چیزی حرام. خب السلام علیکم دامنا جان. درباره سختی روز قیامت کمی صحبت میکردید. اکنون برادر از روز قیامت روز سخت و دشوار و مشکل است. برای صحبت کردن روز قیامت خود یک موضوع میخواه انشاءالله 2 آیت را کوتاه برای شما معنا میکنم. بعد از آن انشاءالله که یگان روز مخصوص درباره سختی روز قیامت انشاءالله صحبت میکنیم. رب العالمین سختی روز قیامت وقتی بیان میکنه میفرماید که یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه. روز قیامت بچنان روز سخت و دشواری هست
و چنان روزی مشقت و مشکلی هست که این روز برادر از برادرش میگریزد. انسان از برادر خودش که برادر نسبیش است، فرزند پدرش است، میبینه میگریزد. و چی خاطر؟ و خاطر که یکی از من یاردم نپرسه، نگه که برادر یک ثوابم بودی. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه. انسان از مادرش میگریزه، مادرم میبینه میگریزه که مادرم از من یارده، ثواب نپرسه. انسان از پدرش میگریزه که پدرم یکی نگویه که من یاردم کن. در اصل دیگر روایت ها هستن که جناب پیغمبر گفتن انسان وقتی نزد مادرش میرفته میگه مادر جان تو برای من چقدر مهربان و رحمخوار و دلسوز بودی، برای من یک سوال بودی، یک ثواب بودی تا اینکه از عذاب خدا خلاص شم، از دوزخ رفتن من بگردانم. مادر میگه فرزندم این روز هیچ کار کردن نمیتونم، برای تو نمیتونم ثواب دیم. و چه خاطر؟ به خاطر که من در حیات دنیا یک عمر از خفای تو مشغول و سرگردان بودم، نمازهام قضا کردم، از روی تو دایم آغوش و بغل من به نماز میگشتم، از روی تو من کسلی یعنی نفاس دیدم، 40 روز عبادت بندگی خدا نکردم، امروز هیچ یاردمت کردن نمیتونم. انسان نزد پدرش میرفته، پدر میگفته که فرزندم یک عمر برای تو خواندن کلام کردن من دروغ گفتم، فریب کردم، دو کردم، نمازام قضا کردم، امروز هیچ برای تو دستگیری کردن نمیتوانم. یعنی فرزند از پدر میگریخته است، دیگر فرزندم به سوی پدرش نگاه نمیکرده است. لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی. او روز هر انسان به حال خودش سرگردان است، هر انسان در یک حالت مبتلا و گرفتاری است که در غم جان خودش فقط نفسی نفسی نفسی، وای جان خودم میگوید، به حال خودش سرگردان است. جای دیگر ابوالعالمین میفرمایند که درباره سختی روز قیامت در سوره حج آیت 2 میفرمایند که یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت و تضع كل ذات حمل حملها و ترى الناس سکارى و ما هم بسکارى ولكن عذاب الله شدید. روز قیامت روزی هست رب العالمین میفرماید که به سوی مردم وقتی میبینی انسانهایی که یعنی زنها و مادرهایی که فرزند شیرخواره دارن، فرزندای شیرخواره خود را ترک میکنن، به سوی اونها دیگر اهمیت نمیدهند، اونها را نگاه نمیکنن. چنان روزی دشوار و سختی است که امروز ببین اگر یگان دهشت و وحشتی به بالای مادر آمد، در حال اول طفل شده آغوش میگیره، اول طفل شده یعنی حمایه میکنه. اما اون روزی هست که رب العالمین گفتن که مادر دیگر به سوی یعنی طفل شیرخواره خود نگاه نمیکنه، او رحم نمیکنه، غمی او را دیگر نمیخوره، چون که به جان خودش سرگردان است. و تمام زنهایی که حامله دار هستند از سختی آن روز اون کودک های شکم را از شکم بیرون میکنن، وضع حمل میکنن، یعنی کودک هاشون دیگه میپرتاین، کودک دیگه در رحم مادر استاده نمیتوانه. وقتی مردم میبینی همه مست است، مثل مست برین، مثل انسانی یعنی مست ناهوشیار هستند، رب العالمین میگه اونها مست نیستند، ولکن اون روز عذاب خدا سخت است. از عذاب سخت خدا را اون مردم خود را گم کردگی هستند، مثل دیوانه، مثل انسانی خودگم کرده مستانوار، یعنی پریشان هستند، حالت سخت و دشواری دارند، همه به حال خود به جان خود سرگردان هستند. اون روز خیلی روزی دشوار و مشکل است. روز قیامت روزی هست که یگانه الله رب العالمین صفت قهاریش در اون روز استفاده میبره. غیر از آن روز دیگر خداوند اسم قهاریش یعنی قهرناکیش پروردگار استفاده نمیبره. اگر در دنیا خداوند اسم قهاریش اگر استفاده میبرد، تا امروز حال شخصیت زنده شاید که وجود نداشت. اون روز خداوند وقتی در صحرای قیامت میدیده است که چقدر مردم زیاد از دنیا به کفر و شرک و فسق و نفاق رفتند، یعنی عبادت و بندگی نکردن، کافر شدن، و میدید است که چقدر پادشاه های متکبر و ظالم، چقدر فرعون و نمرودی ها اون روز همه گردن شکسته، قامت شکسته دارند، در محضر رب العالمین قرار گرفته اند. پروردگار
و سوی اونها فریاد میکرده است، خطاب میکرده، میفته لمن الملک اليوم، میفته امروز پادشاهی حقیقی و واقعی کی است؟ ای شاهنشاه های دنیا، ای پادشاه های متکبر و ظالم و سرکش، در دنیا شما دعوای شاهنشاهی، دعوای پادشاهی داشته، امروز اکنون کی بوده از پادشاهی حقیقی؟ تمام مردم میگه سری خم دارن، سرها در زمین رسیده، خجالتمند. خداوند 3 بار فریاد میکرده است امروز کی است؟ ملک از آن کی هست؟ پادشاه کی هست؟ خالق کی هست؟ صاحب عالم کی هست؟ وقتی شخصیت صدا بلند نمیکنه، رب العالمین میفته لله الواحد القهار، یگانه اللهی، یگانه ای که امروز در قهر هست، اون ذات است، مالک، پادشاه اون است، صاحب اون است، اختیاری همه در دست اون است. و در روایتی هم جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی مردم در صحرای قیامت از حد زیاد عذاب میمونن، همه نزد حضرت آدم علیه السلام میروند، میگویند که ای آدم، رو نزد خداوند دعا کن، شفاعت کن تا اینکه خداوند حساب سر کنه، ما را از این عذاب خلاص کنه. اگرچه حتی میگه گناهگارها میگفتن که اگرچه خداوند ما را دوزخ تا میبره، دوزخ برای از این عذاب خلاص میکنه. آدم علیه السلام میگفته که من خداوند در جنت داخل کرد، تمام نعمت جنت در اختیارم داد. گفت به سوی این درخت نزدیکی نکن. من به او درخت نزدیکی کردم، خداوند من از جنت بیرون کرد. از روی اون گناه من امروز شرم میدارم نزد خداوند برام. امروز خداوند به چنان در غضب هست که یگان لحظه این چنین غضب نکرده بود، بعد از اینم این چنین غضب نمیکنه. یعنی روزی که رب العالمین در حالت قهرناکی و غضبناکی باشه، از کجا شخصیت میتونه که در محضر او رفته و ایستادگی کنه؟ یعنی تمام انبیای خدا را وقتی یک به یک انسان ها نصر میروند برای طلب شفاعت، همه اونها این جمله را تکرار میکنن که امروز خداوند به چنان در غضبی هست که غیر از این غضب نکرده بود، بعد از اینم این چنین غضب دیگر نمیکنه. امروز من و شما اگر یک انسان سردار، یک انسان رئیس، اگر یعنی قهرناک باشه و بیخود باشه و غضبناک باشه، برای خودمون اجازت نمیدیم که نزدش داخل شویم، میگیم وای وقتش خوش نیست، قهرناک است، غضبناک است. چه جایی که رب العالمین در روز قیامت به صفت قهاریش، روز قیامت بسیار روز دشوار و سخت است برادر عزیز بزرگوار. سلام علیکم دوستان محترم، میگویند گناه را نیت کنی تا انجامش ندهی نوشته نمی شود و ثواب را نیت کنی در حال نوشته می شود. آیا این راست است؟ بله برادر عزیز، این جمله در حدیث جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم آمده است که حدیث متفق علیه است. هم بخاری و هم مسلم روایت کردن. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم از ابن عباس رضی الله تعالی عنه میفرمایند که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم از زبان خداوند، یعنی حدیث قدسی بوده است، از پروردگار روایت میکنه که ان الله كتب الحسنات و السیئات ثم بین ذلك. خب خداوند تمام نیکی ها و بدی ها را نوشته میکنه، بعد از آن اینها را به آشکار اظهار میکنه، یعنی بیانشون میکنه. فمن هم بحسنه فلم یعملها كتبها الله له عنده حسنه کامله. گفتن هر انسانی که نیت یک کاری خوب کرد، یعنی یک انسان قصد میکنه که کاری خوبی را انجام دهه اما نمیتونه اون کار کرده، اگرچه اون کار انجام هم که نداد، خداوند یک ثواب کامل، یک ثواب خوب، حسنه خوب در نامه اعمال وی نوشته میکنه. خب فإن هو هم بها فعملها كتبها الله له عنده 10 حسنات الى 700 ضعف الى اضعاف كثيره. هر انسانی که یک کاری خوب نیت کرد و انجامش داد، خداوند او را یعنی تا 700 برابر، تا 700 ثواب و از 700 هم زیاده در نامه اعمالش خداوند حسنه و ثواب نوشته میکنه. یعنی 700 برابر زیاده برای کاری خوب خداوند موافق نیتش، موافق اینکه گر نیتش خاص به خاطر رضای خدا باشه عمل انجام دادن، خداوند 700 برابر و از 700 برابر هم زیاد ثواب می نوشته است. و من هم بسیئه فلم یعملها كتبها الله له عنده حسنه. هر انسانی که نیت کنه که یک کاری بده، یک کاری گناه میکنه و اون کاری گناه نکرد،
خداوند در نامه اعمال یک ثواب نوشته میکنه. یعنی به خاطر نکردن انجام ندادن کار گناهش خداوند در نامه اعمال یک ثواب نوشته میکنه. خب فإن هو هم بها فعملها كتبها الله له سیئة واحدة. اگر انسان نیت کار گناه کرد و یعنی کار گناه انجام داد، فقط و فقط در نامه اعمال او فقط همون یک گناه نوشته می شود. یعنی از یک گناه زیاد در نامه اعمال او نوشته نمی شود. برادران عزیز بزرگوار، صحبت امروزه ما به همگان معلوم است که جواب سوال های هست که برادرها با ما فرستادن. ان شاء الله این بیگاه هم باشه یک جمله از اون سوال ها را جواب میگوییم. یک خواهر اسلامی سوال کرده است که السلام علیکم اکا جان، یک سوال داشتم. من از خودم میده به شوهر برایم اجازت هست؟ خب از من 7 ماه میده است. التماس جواب میدادید. اکنون آیا شوهر یعنی از زن میده باشه یا اینکه مرد از خود زن کلان گیره، این در شریعت یگان مانعیتی ندارد، یگان معنی نیست. چون که پیغمبر بزرگوار ما یکمین همسرشانه حضرت خدیجه مادرمون وقت ازدواج کردن، حضرت خدیجه از جناب پیغمبر 15 سال کلام بودن. حضرت خدیجه مادرمون از پیغمبر بزرگوار 15 سال کلام بودن و پیش از جناب پیغمبر دو شوهر کرده بودن و از اون شوهرها 4 فرزند داشتن. یعنی که زن کلان گرفتن در شریعت معنی نیست، فقط طبیعتاً بعضی جوانها همین چیزا برای خود خوب نمیدونن، یعنی کلان سال گفته از خود کلان گفته ازدواج نمیکنه. نباشه از روی شرعاً از روی شریعت این معنی نیست، یعنی درست است. اکنون خواهر محترمه شما فقط احتیاط کنه که یعنی وای جوان شما را یعنی فریب نکنه، خوب مصلحت داشته باشه، همدیگر یعنی خوب سنجش کنه، بعد از اون بهترش نکاح کنه. چون که بعضی جوانهای هستن که یعنی نیتشو از ابتدا وقتکی هست، مثل اکثر زنگیرهایی که در این شهرهای روسیه زن میگیرن، بسیاری اونها نیت موقتی دارن. یعنی کمی در کمش هست که نیتشون باشه که یعنی همیشگی، یا اینکه وقتی وطن رفتم همراهی میبرم زنش میکنم. و این خاطر شما هم باشه خواهر محترمه احتیاط کنه. اما اگر به همدیگر مصلحت کرده باشه، موافق و مناسب باشه، شریعت برای شما یعنی معنی نمیکنه، برای شما درست است همدیگر رو گرفتن، اگرچه از خودتون میده هم باشه. خب برادر عزیز سوال کرده السلام علیکم بابای داملا، وقتی راه رفتن خب دستها را طرف پشت کرده راه رفتن درست است؟ این سوال راستی گپ چند بارها از ما کردن. بعضی انسان ها وقتی راه میگردن چنین دستا را یعنی در پشت میگیرن راه میگردن. بعضی انسان ها از روی عذر این چنین میکنن، یعنی میاندر دارن یا اینکه خسته هستن، از روی خستگی و شلپری این چنین میکنن. اگر از روی عذر باشه، خستگی و شلپری باشه، در شریعت ضرر نداره، معنی نیست و درست است. اما بعضی انسان ها از روی غرور، از روی تکبری، از روی فکچختی این چنین میکنن. اگر از روی غرور و یعنی فکچختی و تکبری باشه، البته این کار حرام است. اما از روی عذر باشه، در شریعت یگان مانعیتی نداره، درست است برادر عزیز بزرگوار. خب اینجا یک برادر عزیز سوال کرده السلام علیکم داملای محترم. خب الله علمتون رو زیاد گرداند. داملا یک سوال داشتم. من در روسیه بودم، زنم به من خیانت کرد، حتی از خیانت یک فرزند به دنیا آمد. خب من از برای الله بخشیدمش. آیا من خطا کردم که او را بخشیدم؟ عین حال 5 وقت نماز یک جایه میخوانیم، خیلی مرا احترام میکند، التماس جواب دهید. اکنون برادر عزیز وقتی شما بخشیده، این همت و غیرت شما هست، این یعنی جوانمردی شما هست. وقتی انسان توانه که مثلا عیب همسرش پوشانه و ببخشه و یعنی بین همدیگر صلح کنند، دوام زندگی کنند،
در شریعت یگان مانعیتی نداره. فقط شما احتیاط کنه، نظر کنه، یعنی در نظاره گیره که دوباره این همسر شما در این راه بد نروه. چون که هر مردی که وقتی دانه که زنش فاحشه است، ناپاک است، بد است، همراهی یک مرد نامحرم مناسبت داره، گفتگوزار داره، این مرد دهیوس می شود. شخصیت دهیوس پیغمبر بزرگوار گفتن که بوی جنت در دماغش نمیرسه و روی جنت نمیبینه. یعنی از همه یعنی صنف پسترین مردی این دهیوسی است، یعنی بیناموسی. دهیوس شخصیت میگن که ناموس نداره، یعنی همت و غیرت مردانگی نداره. در غلطتر و سختتر بگیم نامرد، ناجوان مرد میشه. اما اگر شما همسرتون اصلاح شده باشه و توبه کنه و البته در این گناه شما شریک نیستی، در این گناه شما خوش نیستی و ای خودش در قیامت جواب زیناشه و جواب اون کودکی که از زنا تولد شده است اون همسر خودش جواب میگوید. شما در این گناه خوش نیستی. اما اگر شما توان عیبی را پوشانه و یعنی دلیل شما داغ و سیاهی باقی نمونه، ببخشش. خداوند بخشنده ها را دوست می‌داره. یعنی دوام عمرش حرکت کنه که همسرتون خوش اصلاح کنه و از این گناهش توبه کنه. این در شریعت برای زندگی کردن شما یگان مانعیت نداره. اما احتیاط کردن در کار که دوام دوباره با خیانت نکنه. اینجا برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم دامولا، یک سوال دارم، آدم قرضیدار زکات میدهد یا نه؟ اکنون برادر عزیز قرضیدار، اکنون نگاه کردن در کار که چی نوعی قرضیدار. قرضیداری که بالکل قرضیدار است، تماما دارندگی نداره، این نوع قرضیدار زکات در کلش در گردنش فرض نیست، چون که زکات برای انسانهای دارنده هست. اما با ما قرضیدارهای داریم که خودشون یعنی 1 میلیون دارن، با 1 میلیون دیگه قرض گرفتن، یک قرضیدار گفته نمیشه، چون که وای پول شدیه قرضیداری خلاص میشه. انسانی که غیر پول قرضش اگر مثلا 80,000 یا 100,000 روسی داشته باشه و یک قرضیدار گفته نمیشه، چون که وای صاحب نصاب حساب میخوره، در گردن وای زکات فرض است. اگر قرضیدار باشه که یعنی بالکل پول نداشته باشه و مثلا بعضی انسان‌ها هستن که 500-600 هزار قرضیدار هستن روسی، اما در بایگریش و در میلک و در دارندگیش اینقدر سوم ندارن، این جمله مردم در گردنش زکات فرض نیست. یا اینکه انسانی است که تجارت سر کرده است، کار سر کرده است، مثلا 200-300 هزار پول گرفته است، کار کرده است، اما پولاش قرض است، پولای خودش نیستن، این انسان هم در گردنش زکات فرض نیست. انسانی را در گردنش فرض است زکات که وای از دارندگی خودش نصاب زکات داشته باشه و در بالای پولش 1 سال گذره. مثلا امروز حساب کرد 100,000 روسی در دستش آمده است، سال دیگر همین روز که رسید که همون 100,000 در دستش باشه، بعد از اون از همون پولی داشتگیش یعنی 2.5 فایز 41 میگوین، یعنی 2.5 فایزش چند میشود؟ 2.5 فایزش 2,500 روسی میشد از 100,000. بعد از اون زکات ادا میده، ادا میکنه. یعنی و علیکم السلام، قرضیداری که بالکل یعنی نداشته باشه در گردن وی فرض نیست، اما قرضیداری که یک قسمتش داشته باشه و یعنی یک قسمتش قرض باشه در گردن وی زکات فرض است. خب اینجا برادر عزیز سوال کرده السلام علیکم دامولا، کودک از چند سالگیش میتواند که روزه گیرد؟ کودک از حین بلاغتش، کدام وقتی که به بلاغت رسید، از همون لحظه کودک میتواند که روزه گیرد. اگر شرعاً طبیعتاً هم دخترها از سن 9 سالگیشون به بلاغت میرسن، پسرها از 12 سالگی. اما بعض انسان‌های معذور است، بعض انسان‌های دردمند، کودک‌های دردمند کم قوتی هست که اونها حتی تا سن 13 و 14 سالگیشون به بلاغت نمیرسن. یعنی بلاغت اون از کجا فهمیده میشه؟ اگر دختر باشه شوهرخواه میشه، میخواد که یعنی شوهر کنه. اگر پسر باشه احتلامی میشه، یعنی مثل مردم میگن شیطانش زد، یعنی آبش میبره. همین حالت‌ها دوای که پیدا شد و به بلاغت رسیده است، در گردنش روزه گرفتن فرض است، نماز خواندن در گردنش فرض است. برادر عزیز اینجا برادر عزیز سوال کرده که ما از تلفن به طهارت قرآن میخوانیم، این درست است یا نه؟ درست است، بر شرطی که بالای اکرانه و انگشتون ورق نزنه، یعنی انگشتون در بالای آیت ها نمونه نگذاری، درست است. اما وقتی که در اکران تلفن آیت های قرآن برآورده و حکم صحیفه را داره، شما یعنی انگشتون در بالای او گذاشته و ورق زده نمیتوانه.
در اکران تلفن آورده و از روی قرآن خواندن، از روی تلفن خواندن درست، اما به انگیش ورق زدنش معنی نادرست. چه برادری عزیز سوال کرده که السلام علیکم دوملا، در روزه بیهوش شوی روزه ات میشکند؟ نه برادری عزیز، بیهوشی روزه را نمیشکند، طهارت میشکند. انسانی که هوشش روا بیهوش شوه طهارتش میشکنه، اما روزش نمیشکنه. برای روزه ضرر نداره برادری عزیز، بیهوشی روزه را نمیشکنه. اینجا یک خواهر محترممون سوال کرده است که به شوهر فطر روزه میتید یا نه؟ بله خواهر محترمه، اینجا شوهر داشتن، زن داشتن، نداشتن یعنی اعتبار نیست. انسانی که یعنی به بلاغت رسیده باشه در گردن وی صدقه فطر واجب است. اگر که روزه گرفت صدقه فطرش ادا میکنه. خب السلام علیکم. اینجا یک خواهرمون باشه والله علم سوال کرده است که خب تقریبا کودک دو ماهه شیرخور دارم، اما من روزه دارم، التماس جواب دهید که آیا روزه من قبول می شود یا نه؟ اگر خواهر محترمه شما یعنی روزه گرفتن تو سبب کم شدن شیر نشود، سبب بی‌قوت شدن جسم بدن خودتون نشود، البته براتون روزه گرفتنتون بهتر است. اما وقتی شما روزه گیری و شیرتون یعنی کم شود، کودک گرسنه بمانه، یا اینکه در جسم و بدن خودتون یگان یعنی دردمندی و ناقصی و عذر پیدا شود، البته در این حالت صورت براتون روزه گرفتن درست نیست، معنی است. قوت طاقت داشته باشه، اگر شیرتون کم نشه البته براتون درست است، ان شاء الله که روزتون قبول میشه. چه برادر عزیز سوال کرده السلام علیکم داملا، نماز تهجد را چی طور خوانده می شود و کی و چند رکعت؟ نماز تهجد برادر عزیز بهترش برای خواندنش در سیگ آخر شب است، یعنی پیش از صبح. اما وقت شب فقها گفتن که بعد از نمازی خفتن تا صبح دمیدن انسان کدام وقتی بخونه یعنی براش اجازت است، درست است نماز تهجد خواندن. اما بهتر برای خواندنش این پیش از صبح هست، در سیگ آخر شب. مثلا اگر روز ساعت 4 یا کمتر پیشتر یا قفاتر اگر صبح دمه، مثلا ساعت 3 تا 3 و نیمه انسان بخونه تهجد شه، براش بهتر است. اکنون چی طور و چند رکعت خواندن شه؟ اکثرا جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم 8 رکعت تهجد میخوندن. اما 8 رکعت وقتی انسان نیت کرد 2 رکعتی نیت میکنه، 2 رکعت نیت کرد سلام میدیه، بگو خیسته 2 رکعتی، این چنین یعنی 4 بار 8 رکعت نماز تهجد میخونه. این سنت جناب پیغمبره. جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم همیشه چون میخوندن. تهجد خواندن برای جناب پیغمبر از جانب خداوند امر شده بود. پروردگار در قرآن دستورش داد که استعذ بالله و من اللیل فتهجد به نافله لک. و محمد صلی الله علیه وسلم شبها خسته نماز تهجد بخوان، پروردگارت میخواد که تو به مقام محمود برسانه، یعنی درجه عالی آخرت برای تو نصیب بگردون. نماز تهجد بسیار فضیلت ثوابهای زیاد داره. هر انسانی که توانه اگر کم 2 رکعت است، از همه زیادتر در روایت تا 12 رکعت هم آمده است. کسی که قوت داشته باشه یعنی از 8 رکعت زیاد تا 12 رکعت، یک چند رکعت که خوان 2 رکعت نیت کرده خواندن میگیره. وقتش گفتیم از بعد از خفتن تا پیش از صبح است. بهترین وقت برای خواندنش که است سیگ آخر شب پیش از صبح دمیدن. چه برادر عزیز سوال پرسیده از روزهای دیگر هم جواب گفته بودیم. السلام علیکم دوستان محترم، اگر آدم به الله شرک بیارد خداوند وی را میبخشد یا نه؟ گفتیم که شرک گناه نابخشیدنی است. اگر انسان بعد از یعنی مشرک شدنش، بعد از شرک آوردنش از تحت دل توبه کنه و به خدا رو بیاره و یعنی دوباره شرک دو تکرار نشه، خود از خداوند امید داریم که گناهش میبخشه. اما نباشه گناه شرک گناه نابخشیدنی است. اینجا والله علم یک خواهر محترمه باشه سوال داده که سوال رو کوتاه کرده نوشتم. خوشتامنم، خب روزی زندگی من نمیدهد.
سخنان زیادی قبیح میزند و میخواهم اجاره گیرم. شوهرم میگوید قسم یاد کرده بودم که اجاره گیرم. خانه ام حرام، یعنی طلاق. اگر گیریم داملو طلاق میشود. اکنون این خواهر سوال داده که خوشتامنش، یعنی مادر شوهرش را زیاد آزار میداده، گپای قبیح زیاد میگفته. اینها قصد کردن که یگان جا یعنی اجاره گیرن، کوارتیر صمیمت کنن، همراه شوهرش زندگی کنن، اما شوهرش قسم خورده بوده که خانم حرام که اجاره نمیگیرم، یعنی همراه مادرم زندگی میکنم. این سوال داده که آیا اگر ما یگان جا اجاره گیریم و رفته زندگی کنیم طلاق میشه؟ بله، خواهر محترمه طلاق میشه. وقتی که شرط گذاشته شوهر شما وقتی اجاره گرفته و رفته شما خانه حرام گفته، قطعی طلاق میشه. اینجا یک برادر سوال که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملای عزیز، بیبیم کلانسال هست، روزدار، ولی چشمایش درد میکند. اگر دارو چکانند روزهشان میشکند یا نه؟ التماس جواب دهید، انتظاریم. برادر عزیز، در انسان هایی که چشم درد هستند و چکاندن دارو روزه ویها نمیشکنه، چون که ما دکترهایی که وابسته به این چشم هستن از اونها پرسیدیم، اونها گفتن که از چشم به سوی حلقه یگان راهی نیست. اگرچه مزه هم به سوی یعنی حلق گذشته روه، اما آب نمیگذره، نمیروه. اگر انسان چشم درد باشه و در چشمهاش دارو چکنه روزش نمیشکنه، به روزش یگان ضرری نداره. جا برادر عزیز سوال کرده که سوال همین که به واتساپ با واسطه واتساپ گلاسوای زن 3 طلاق گویی میشه و یا نه؟ دوباره زندگی کردن. نه برادر، وقتی با واتساپ باشه، با هر چیزی باشه، وقتی گفتی شرط نیست که دیگه با واسطه واتساپ رایش کنی یا اینکه خطی رایش کنی. وقتی از زبانت برآمد یک گفتی و طلاق میشه، دیگه شرط نیست دیگه با واتساپ و دیگر گفتنش. از زبان که برآمد و طلاق میشه. یعنی که اگر منظوری برادر باشه که اگر یعنی گلاسوای به گفتی روسا صدا رای کنی که طلاق خود کردم، به این البته را طلاق میشه. وقتی 3 طلاق باشه دیگه راه نداره برای دوباره زندگی کردن. خب چه برادری از سوال کرده که خب دختر وقتی قرآن قپیده قسم خورد که من تن و جانم را به تو بخشیدم، نکاح حساب میخورد؟ نه برادر عزیز، وقتی برای شرطی نکاح درست شدنش 2 شاهد شرط است. وقتی 2 شاهد باشه، البته دختر قصدش تن و نفس برای نکاح بخشیدن باشه، در این صورت وقتی 2 شاهد باشه دختر تن و نفس بخشه و بچه قبول کنه، بعد از اون نکاح حساب میخورد. اینه که یک دختر قطعی تنها در جا باشه و بگه قرآن بگیرین من به قرآن قسم میخورم که تن نفس ما بخشیدم، شاهد که نباشه، این نکاح فاسد است، نکاح نادرست است. شرط برای درست شدن این نکاح 2 شاهدی به عقل کامل است. به شاهد نکاح درست نمی شود. چه برادری از سوال کرده که سلام علیکم داملو، در وقت نماز در صف یکم طهارت چی کند، چی کار کردن لازم است؟ التماس جواب دهید. این سوال هم خیلی سوال مهم است برادری از شخصیتی که در این صف ها هسته. انسان وقتی که طهارتش شکست، چی نوعی میشکنه، چی بادش برایه یا اینکه یگان مثال عذر در بدنش پیدا شود طهارتش شکست، براش سنت است که این چنین دماغش قپیده از مسجد بیرون شود تا اینکه فکری نمازخانه را دیگر جانب نبره که ای چیکار کرد، چی خاطر برآمد. وقتی انسان این چنین دماغش قپیده از مسجد بیرون شد، مردم فکر میکنن که شاید دماغ یعنی بینیش خون آمده است، به هم خاطر برآمدگی. سنتی هم است که هر انسانی که چی در صف اول باشه، در صف بین باشه، در آخر باشه، وقتی طهارت شکست، این چنین یعنی دماغش قپیده از صف بین صف ها را بریده برای وی ضرر نداره دیگه، یعنی ایستادنش در شرط نیست در صف ها. این چنین دماغش قپیده یعنی از صف برایه. جا برادر السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملا شاگردی که از استاد دعا میگیره چی منزلت دارد و استادی که
از شاگرد راضی نیست چه منزلت دارد؟ التماس جواب گویید دوملو جان. اکنون برادر عزیز، دوستای خدا یک مثال زیبا دارن با درباره شاگردهایی که استادهاشون از اون یعنی راضی هست و دعا گرفته رفته هستن. البته این شاگردی به فیض می شود، شاگردی می شود که تربیت کرده می تواند، یعنی این شاگرد آینده شاگردهای خوب برآورده و پیدا کرده می تواند. اما شاگردی که از استادش خفه باشه، این چنین شاگردا را یعنی دوستای خدا گفتن که او قدر عالمی خوبی نمی آید، عالمی به فیض نمی شود. اصل هرچند انسان خان حرکت کنه که آخر به دعا و به خرسندگی و برازیگی از نزد استادش دور شود، تا اینکه او علمی که از استاد از خود کرده است برکت و بهره او علم برده بتواند. البته انسانی که به دعا برآمده است او استاد یعنی شاگرد به فیض است. انسانی که یعنی به دعا برآمده است و اون قدر نور و فیض ندارد. برادر از سوال کرده السلام علیکم دوملا، اگر روزه گیری ولی تراویح نخوانی گناهگار میشه؟ اکنون برادر از حالت نگاه کردن در کار نماز تراویح اگر انسان قصدن یعنی به عذر ترک کنه البته گناهگار میشه، چون که تراویح در شب‌های رمضان سنت مؤکده است. اما اگر انسان عذر داشته باشه، مثلا یگان جا بند میشه و یگان عذرش پیدا میشه که خوانده نمیتونه، در این صورت البته از ثواب تراویح محروم میماند و گناهگار نمیشه. ثواب روزش میگیره اما از ثواب شب زنده داری یعنی شب‌های رمضان محروم میماند. جا برادر عزیز سوال کرده السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب برادر عزیز سوال داشتم، دستی نفر را بوسیدن در دین اسلام جایز است یا نه؟ البته دستهای عالم ها را، دستهای پدر و مادر را، پیشانی فرزند اینها را بوسه کردن شریعت اجازه داده است. اینا یعنی فقها اجازه دادن که درست است. دوستای خدا دستای جناب پیامبر یعنی پیشانیش بوسه میکردن، اینها در روایت ها هستند. البته این یگان مانعیتی ندارد، درست است. چه برادر عزیز سوال کرده که السلام علیکم دوملا، من کتاب قرآن را خوانده بود کردم، چه خیل بخشم در حق یگان شخص؟ اکنون بخشیدنش وقتی قرآن که بود کردیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون که آخری یعنی در قرائت ها خوانده میشه و میخونه و ثواب شده. هر کسی که بخواه میگه پروردگار ثواب همین ختم قرآن من به پدر می به مادر می به اگه گذشتگیام یعنی ثوابش میبخشین، درست میشه. اینجا یک برادر از سوال کرده سلام علیکم دوملا، ما باید چیکار کنیم که دیگر گناه نکنیم؟ اکنون فقط این یک حالت داره، انسان چیکار کنه که دیگر گناه نکنه یا باید گناه نکنه. دوستای خدا یک مثال میارن که انسان در کدام حالت باشه خود را در محضر پروردگار حاضر بدونه. در هر جایی که هستی احساس کن که در نزد الله هستی، الله تو را دیده ایستاده است، از حالتت خبردار است. در انمی حالت انسان میتونه که گناه نکنه. دوستای خدا این چنین مثال میگه که یگانه چیزی که انسان از گناه منع کرده میتونه ترس خدا هست. اتقی الله حیث ما کنت، هر جای باشه از خدا بترس، هر جای باشه پروردگار تو را دیده ایستاده است، یعنی از محضر پروردگار از نظر الهی دور نیستی. اینجا برادری از سوال کرده که خب السلام علیکم دوملا، میگفتید که همین نماز خوانی در سوره سجده تلاوت آید، سجده را بعد نماز میکنی یا در نماز ایستاده؟ یگان چی میگفتید؟ خداوند شما را حفظ کند. اکنون وقتی در درون نماز آیت سجده خوانده میشه، مثلا در سوره اقرا در آخرش هست، در آخر سوره اقرا آیت سجده است، یا اینکه در سوره اذا السماء انشقت در بینش هست. وقتی آیت سجده در آخر سوره باشه یا اینکه در آخر قرائتت باشه، امام باشه یا اینکه همون انسان تنها گذار باشه، پیش از رکوع رفتن با دلش قصد میکنه، با دلش نیت میکنه که انمی رکوعی که میکنم انمی رکوعم در سجده تلاوت من خوش، یعنی قصد کنه که انمی رکوعم ده من چی من سجده تلاوت من میکنم، با همون رکوع از گردنش ساقط میشه، درست میشه. اما اگر بخواه که آیت سجده شد در درون رکعتش انجام بتیه، وقتی در بین رکعت هم باشه، وقتی بین
اما آیت سجده را خوان، امام الله اکبر میگه راست سجده میروه، یعنی رکوع نمیکنه، راست سجده میروه، 3 بار سبحان ربی الاعلی میگوه، با الله اکبر میگوه، راست میخیزه و همون رکعتش دوام میده، یعنی از همون رکعت نبرآمده است اگر در بین رکعتش بخونه. اما اگر در آخر رکعت خون، وقتی پیش از رکوع رفتن با دل در حال قصد کنه که می رکوع من از آیت سجده و همون خطی از گردنش ساقط میشه. آیت سجده که انسان در درون نماز خوانده استش و یا در بیرون نماز سجده کرده نمیتونه. اگر در درون نماز انسان آیت سجده را بخونه و سجدهش نکرد، در گردنش سجده سهو واجب میشه. اگر سجده سهو نکنه نمازش درست نمیشه. آیت سجده خودش واجب است، به ترکش ترک واجب می شود، به ترک واجب سجده سهو واجب می شود. اگر سجده سهو نکرد اعاده واجب می شود. اکنون به فکر وقتی ما هم رسید، خداوند بزرگوار برای جمعیت ما وقت سعادت دنیا و آخرت نصیب بگردان، برای ما توفیق عمل کردن نصیب بگردان. پروردگار این جمعیت در دلها هر امید و آرزو و مراد و مقصد داشته باشند، به مراد و مقصد برسان. برادری عزیز بیمار هستند، دعا فرستند در بیمارخانه که دست دم گرفتار شدند. پروردگار برای برادر عزیز ما شفای عاجل کامل نصیب فرما. برادرها در سفر بودند، پروردگار سفرهاشون به خیر بگردان. مادر بیمار هستند، پروردگار برای شفای عاجل کامل نصیب فرما. پروردگار این جمعیت در دلها هر امید و آرزو و مراد و مقصد داشته باشند، به مراد و مقصد برسان. پروردگار تمام برادرهای مسافر و مهاجر ما را در حفظ امان و نگه بدار. در کسب کارهاش و برکتها عطا بفرما، مشکلی هاشون آسان بگردان. پروردگار جملگی ما را خاتمه به خیر بگردان. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه مولانا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمت. چه برادری از سوال کرده که السلام علیکم بابای داملا، آیا نیت کردن در نماز حتمی است یا نه؟ نیت برادران عزیز، ما دو نوع نیت داریم، نیت زبانی داریم و نیت قصد دل، یعنی به دل قصد کردن. قصد دل کردن که در دل قصد میکنی کدام نماز میخونی، نیتی که به قصد دل است، این نیت فرض است، حتمی است. کسی که ترکش کنه به ترک این نیت نمازش درست نمیشه. اما نیتی که زبانی هست این مستحب است گفتنش. مثلا ما و شما میگویم که نیت کردن بگذارم 4 رکعت فرضی نمازی خفتن، یا اینکه 2 رکعت سنتی نمازی خفتن، یا اینکه 2 رکعت سنتی نمازی تراویح. این گفتن زبانی سنت است. قصد دل کردن اینش فرض است. مثلا وقتی میایی نمازی خفتن است و دل قصد میکنی که من نمازی خفتن میخونم، یعنی خالص لله تعالی الله اکبر گفتن، یعنی هم قصد دلش یعنی چی است؟ فرض است. و یعنی انسانی که قصد دل نکنه نمازش درست نمیشه، ترک فرض کنید. چه برادری عزیز سوال کرده که سلام علیکم داملا، اگر در دهانت آب جمع شود او را خرد کنی روزت میشکند؟ نه برادری عزیز، آبی که در دهان است و هرچند جمع شود یعنی فرو بردن در خرد کردن آبی دهان روزه انسان نمیشکند. در صورت روزه انسان میشکند که آبی دهانش از دهان بیرون شود، یعنی از لب کشال شود، جدا شود، در یگان جز در بالا یگان چیز افته، بعد از اون او را انسان اگر گرفته بخوره روزش میشکند. اما وقتی که در دهان نشسته، در دهان جمع شده است، و خوردن این روزه انسان نمیشکنه. برادر عزیز، چه برادری عزیز سوال کرده که سلام علیکم داملا، تراویح را زنها یک جای خوانده میتوانند یا نه؟ مثلا زنها مثل ما بر این، مردها بر این جماعت کرده و یکی از اونها پیش در آمده و خواندنشون، یعنی مذهبی خودمون این مکروه است، یعنی که معنی نادرست است. از جماعت خواندن براشون تنها خواندن بهتر است. اما وقتی شرایط باشه و مسجدها و جاهای باشه که یعنی زنها جای علاقیده داشته باشن، بیان و جمعیت مردها یعنی به امام مرد اقتدا کنن، براشون درست است. یا اینکه در خانه مثلا انسان‌هایی که مسجد نمیان تراویح میخونن، از قفای اونها علاقیده زنهاش و دخترهاش رو صف گیرن. صف بین زن و مرد جدا بودنش فرض است، علاقیده باید باشه. یعنی علاقیده صف گیرن، از قفای مردها اقتدا کنن، جماعت بخونن میشه. اما خودشون تنها جماعت خواندنشون مکروه است. حتی فقها گفتن که اگر جماعت کنن امامشو از بینشون پیش نمیسته، امام مثل صف ما برین در بین همون قوم میسته، نمازشو درست میشه و با کراهیت و مکروهی. بهترش نخواندنشونه. برادر عزیز، برادر بزرگوار،
چه برادری عزیز سوال کرده سلام علیکم بابای داملو، ما تراویح را 2 رکعتی میخوانیم. خب ما باید در هر نیتی کردگی سبحانک اللهم را بخونیم یا جوابش رو انتظاریم؟ بله برادر عزیز، وقتی که انسان هر نمازی که از نو نیت میکنه، چی تراویح باشه، چی سنت باشه، چی قضایی باشه، برای او یعنی سنت است که سبحانک اللهم ابتدا یعنی ثنا کنه، سبحانک اللهم کنه، بعد از اون اعوذ بالله و بسم الله گویا و سوره الحمد زمین سوره کنه. بله برادر عزیز، وقتی 2 رکعتی نیت میکنی، هر بعد از نیت کردنتون برای شما یعنی سنت است که سبحانک اللهم بخونید. خب چه برادری عزیز سوال کرده سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من یک مهاجر هستم. تا به مهاجرت آمدن من فقط نمازام در مسجد میخواندم، اما وقتی من به مهاجرت آمدم شیطان مرا زور آورد. خب من از نماز دست کشیدم و به زنا، مینوشی، حرامخوری دست زدم. خب طول چند سال من این کارها را دوام دادم و بعد بسیار پشیمان شدم و دوباره به سوی الله برگشتم. داملای عزیز بگوید که الله مرا میبخشد. خب من بعدی هر یک نمازم 100 بار استغفرالله میگویم. آیا این درست است؟ و سوم سوالم، خب من در نماز بامداد و در نماز عصر در سجده آخرین بعد از سبحان ربی الاعلی خب با سوی الله زاره و تولای بسیار میکنم. گوید که این درست است؟ از شما بسیار التماس میکنم که در این سوالهای من جواب گردانید. اکنون برادر عزیز، هر انسانی که چی نوعی که گناه کرد، فرق دارد گناه زنا باشه، شراب نوشی باشه، هر نوع گناه، وقتی که از گناه پشیمان شد انشاءالله پیغمبر بزرگوار در حدیث مبارک فرمودند که ان ندم و توبتون، گفتن پشیمانی خودش این توبه است. وقتی انسان از گناه پشیمان شود و دوباره به سوی خدا رو بیاره، انشاءالله از خداوند امید است که پروردگار گناه و شخصیت میبخشد. چون که خداوند خود در قرآن ما را وعده کرده است که لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت الله ناامید نشوید. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، الله بزرگوار به چنان ذات بخشنده است که جمع گناه های شما را میبخشد. حتی در یک روایت حدیث قدسی است، الله رب العالمین میگه که ای انسان، اگر گناهی تو به چنان کلان باشه که روی زمین پر کنه و بلندیش در آسمان برسه، نزد من طلب مغفرت کن، از من بخشش بپرس، نزد من توبه کن، من همه گناهی تو را میبخشم و پروایی ندارم. یعنی هر نوع گناه وقتی انسان پشیمان شد، انشاءالله از خداوند امید است که پروردگار گناه و شخصیت میبخشد. و دویم سوالی که برادر گفته که یعنی بعد از نماز 100 بار استغفرالله میگم، وظیفه بهتر است کلمه استغفار انسان چند میتواند زیاد گوید. یعنی استغفرالله گفتن چی بعد از نماز باشه، در تمام حالت یعنی کلمه استغفار زیاد گفتن برای انسان فایده های زیادی دارد. این درست و خوب است. و سوم سوالی که برادر کرده است در سجده، یعنی در نماز بامداد و عصر بعد از 3 بار سبحان ربی الاعلی گفتن، دعا کردن، زاره کردن، اینش در مذهب خودمون معن هست. فقط تنها ما در نمازهای نفل، در نماز شب میتوانیم بعد از 3 بار سبحان ربی الاعلی هر دعایی کنیم، درست است، فقط در نماز نفل و نماز شب. اما در نمازهای فرضی را فقهای ما معن داشتن، یعنی بد گفتن، ناخوب گفتن. یعنی برادر عزیز، این سیم عمل تا ترک کن، یعنی دیگه انجامش ندی، دوامش ندی. در نمازهای فرض، در نماز بامداد و عصر بعد از 3 بار سبحان ربی الاعلی گفتن، یعنی دعاها نکن دیگر. و در نمازهای نفل، در نمازهای شب میتوانی که در سجده یعنی دعا کنی و از پروردگار زاره و تضرع زاره کنی. برای درست است. خداوند بزرگوار گناهات را ببخشه و اصلاحت کنه و پروردگار دوباره از این راه هدایت و سوی بدبختی و گناه نگرداند. چه برادر عزیز سوال کرده سلام علیکم دامونا، بعضی آدم ها میگویند که باید بعد نماز بامداد خواب نروی، خواب رفتن جایز نیست میگویند.
آیا این درست است؟ اکنون برادران عزیز، برای انسان‌هایی که بیکار هستند، یعنی انسان‌هایی که کار ندارند، کارگر نیستند، برای اونها بهتر است که بعد از بامداد خواندن مشغول ذکر باشند تا برآمدن آفتاب که برآمد 2 رکعت نماز ضحی بخوانند، بعد از اون خواب روند. اون خوابشون خواب قیلوله گفته میشه، خواب عبادت است، خواب ثواب است. اما بچه‌هایی که کار میکنن، چی در ساختمان باشه، چی یعنی در بازارها باشه، اونها معذور حساب میخورن. بعد از بامداد یعنی تا وقت کار رفتنشون تا آفتاب برآمدن خیلی وقت زیاد است. برای اونها یعنی که حرج میشه، براشون دشواری و مشکلی میشه. اونها میتوانند که به عذر قطعی خواب روند. اما برای انسان بی عذر خواب رفتن بله برادر عزیز اینجا نهی آمدگی است. بعد گفتن یعنی بعد از بامداد تا آفتاب برآمدن این خواب خوب نیست، چون که این لحظه تقسیم کردن ریسک است. وقتی نزول رحمت پروردگار است، این لحظه انسان حرکت کنه. اگر مشغول دعا باشه و مشغول ذکر باشه، ان شاء الله که خداوند ریسک وای زیاد میکنه، برکت در حیاتش میاره، مشکلی ها را از حیاتش دور میگردونه. یعنی همین لحظه نزول رحمت است. چه برادری عزیز سوال کرده که السلام علیکم، دانا میگویند که آدم مرده را صورتش را در خانه نگه داری و آن را تماشا کنی گناه است. آیا این درست است؟ اکنون برادر عزیز، صورت نگاه داشتن چی از مرده باشه چی از زنده باشه این گناه است. صورت هایی که خصوصا یعنی در اون کاغذها چاپ میشوند یعنی داریم، این نوع صورت ها را البته همه نوع صورت اصل گناه هست گرفتنش. اما این صورت هایی که در تلفن ها اینها میشن که یعنی نابود میکنی و سبب کور کردن. اما اون صورت هایی که کاغذی هستن اینهاش جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم بسیار بد گفتن. حتی یکی از بدی های صورت در خانه بودن این است که جناب پیامبر گفتن که در هر خانه که صورت سگ باشه در خانه ملائکه داخل نمیشود. و دیگر اینکه انسان هایی که امروز در دنیا صورت میگیرن یا اینکه صورت نقشه میکشن و میبرارن، اینها را خداوند در قیامت و سویش خطاب میکرده است که با این صورت هایی که در دنیا گرفته بوده برای اینها این لحظه جام بتیه. یعنی شما در دنیا دعوای صورت کشی و خالقی کرده، این صورت ها کنه آمده جان دهید که خداوند واسه اینها این چنین یعنی سرزنش میکرده. صورت برای زنده و مرده معنا نادرست است برادر عزیز. اما انسانی که مرده شاید پدرت یا مادرت یا یگان مثال نزدیکت باشه، زیاد نه یک تا نیم ساعت یادآوری بگذاری خیر نباشه، یعنی صورت زیاد بودنش خوبی نداره برادر عزیز. بهترش نابود کردنش از صورت ها. خب برادر عزیز سوال کرده که سلام علیکم دامنا، زکاتم را در دادرم دهم ماشین خرد درست است؟ خب قرضش ندهم و زکات مالم را بدهم. اکنون برادر عزیز زکات همون مقدار دادنش درست است که همون انسانی که زکات گیرنده هست او صاحب نصاب نگردد. مثلا اگر امروز نصاب زکات مثلا 80,000 تا 100,000 باشد، نصاب از دو چیز حساب کرده میشه، از نقره و طلا هست. اگر ما نقره را اگر حساب کنیم یعنی از 80,000 هم عروسی پایان می شود، اما اگر طلا را حساب کنیم زیادتر می شود. مثلا یک انسانی را اون قدر سوم دهی که او خودش صاحب نصاب شود، این را با فقها مکروه گفتن. البته برادرت اگر دارنده باشه یاردمش که بهتره، از دارندگی یاردمش که ماشین کنه. زکات یک انسانیتی که وای برادری بای نداره، یک انسان محتاج، یک انسانی که یعنی کم بغل در یک حالت مشقت و دشواری افتاده است، زکات برای او دهی بهتره. نباشه زکات در برادر درست میشه، با شرط الهیده جدا باشه. زکات در اپا و خواهر، اکا و دادر، عمکی و تقایی، عمه و خاله در جانب ها دادن درسته. فقط در پدر و مادر نمیتوانید، در مامه و یعنی بابا بالا دادن نمیتونید، در پایان در فرزند، در نبیره و اینها دادن نمیتونید. در جانب ها درسته، در برادر خواهر اینها به شرط جدا باشن، یک جای زندگی نکنید، در اینها زکات دادن درست است. اما چی خوب میشه که شما برادرتون یاردم کنید. زکات یک انسان دیگه که با محتاج تر است. جا برادری عزیز سوال کرده سلام علیکم دوملا، حکم قسم را شکستن چیست؟ حکم قسم را شکستن این کفارت داره، کفارتش 10 نفر طعام میدهی.
10 نفره طعام دادن است، یعنی کفارت قسم. امروز قسم هایی که مردم ما زیاد میخورن متاسفانه اکثر نمیدونن که کفارت داره. کفارتش هر یک قسمی که قسم دروغی است، قسمی که قسم هوایی است، وقتی انسان قسمش شکست یعنی خانیس شد، براش 10 نفر طعام دادن واجب است. این با آیت قرآن ثابت شده است برادران عزیز. قسمش شکستن کفارت داره، کفارت 10 نفر طعام دادن است. جب برادری عزیز سوال کرده سلام علیکم دامنای محترم، آیا بعد از روزه را کشادن با همسر خود همخوابگی کردن ممکن است یا نه؟ بله برادری عزیز ممکن است. این یعنی که یکون مانعیتی نداره. از همون وقتی که روزه را میکشای تا اون لحظه را که یعنی با نیت میکنی روزه را محکم میکنی، همراه همسر خود یعنی همخوابگی کردن ممکن است. برادری عزیز سوال کرده سلام علیکم و رحمت الله و برکاته دامنا جان، و همین سوال من جواب دهید. ضرور است با همسر خود با تلفن صحبت کنی یا نویسی آبد براید روزت میشکند، غسل کردن واجب میشود یا نه؟ اکنون برادر عزیز وقتی انسان همراهی همسرش یا همراهی هر عورتی وقتی صحبت کرد آبش برآمد، اگر آبش آبی غوث باشه آبی منی باشه به شهوت برای البته هم روزش فاسد می شود هم غسلش واجب می شود. اما اگر آبش آبی تنک باشه آبی مزی باشه در این صورت یعنی روزش هم فاسد نمی شود غسلش هم واجب نمی شود، فقط طهارتش می شکند. فقط وابسته به همون آب است. آبی غوث برای اگر یعنی روزش فاسد می شود غسلش واجب می شود، اگر آبی یعنی مزی باشه تنک باشه در این صورت ضرر نداره. جا برادری از سوال که السلام علیکم برادر جان، سوال من چنین است: وقتی شخصیت وفات میکند در قبر او را منکر و نکیر سوال و جواب میکنند، اما شخصیتی که مثلا در سوختار و یا در یگان ترکیش تیکه شود و او را جانورها بخورند او را نمیابند، یعنی شخصیتی به قبر با او چی رخ میدهد؟ برادری عزیز سوال کرده که انسان‌هایی که یعنی میسوزن، سوزاندهشون میشود، میسوزن یگان جا، یا که یگان ترکیش در پاره میشه، یا که درنده و اینها را میخورن، یعنی جسم اثری از جسم بدن اونها باقی نمیمونه. اکنون پرسیش این در قبر هست. سوال برادر چین است که آیا با اونها چگونه یعنی پرسیده میشود؟ البته این در عقیده خود در شرح عقاید است که پروردگار قدرت داره، توانا هست، اونها را هم یعنی که از اونها هم از روحهاشو پرسیده میکنه، اونها را هم روحاً پرسیده میشوند. یعنی نه شخصیتی که از پرسیش منکر و نکیر یعنی خلاصی بیابد. انسان صالح جواب گفته میتواند، انسان بد طالب میگه لا ادری نمیدانم، یعنی جواب گفته نمیتوانست. یعنی تمام شخصیت چی وای سوخت، چی در آب غرق شد، چی درنده وای درید خوب، تمام شخصیت یعنی از پرسیش منکر و نکیر میگذره. همه شخصیت منکر و نکیر برادر عزیز میپرسه. خب السلام علیکم دامنای محترم، میخواستم درباره ارتباطی ینگه با حیوارا یک کمی روشنایی میداده. من از این لحاظ خیلی تنقیسی میکشم. خب ارتباطشون در حدی هست که بعضی وقت و سرم فکرهای عجیب و غریب می آید. خب ارتباطی ینگه تا چی حد میتواند با حیوان نزدیک باشد؟ التماس جواب گردانید. اکنون برادر عزیز ینگه برای حیوان یک بیگانه هست. این دو نفر تنها در یک خانه ایستاده نمیتواند. اگرچه یعنی زنی دادرش هم باشه زنی اکش هم باشه در یک حالت، یعنی اگر برادرش نباشه یا یک فرزند برادرش نباشه ینگه همراهی حیوان در یک حالت تنها ایستاده نمیتونه، چون که این برای وی بیگانه هست. اگر یعنی مثلا اکش کی وفات کرد دادر میتونه که زن اکش نکاح کرده گیره، یعنی نکاح رستش هست. و این خاطر این براش بیگانه حساب میکنه. متاسفانه برادر خیلی درست گفته است که امروز اکثر مردم اینها را اهمیت نمیدن. حتی حالت‌های شد که بعد آوازه برآمد که فلانی همراه ینگش مناسبت معامله و رفت آمد داشته است. یعنی خیلی حالت خطرناک است، حذر احتیاط کردن درباره حیوان.
تنها حق نداره که همراهی یعنی ینگش در خانه تنها ایستن. السلام علیکم دوستان، از شما یک التماس دارم. نیت کردم که در روز تویم شما رو دعوت کنم. انشاءالله 2 سال پس او بچه داشتم. 2 سال پس زنگیرم من از ناحیه جرگفال می باشم. التماس آمده به پیشنهاد که ما موعظه کنیم، زیرا خیلی در دین از دین دور شده ایم التماس، اما من آنقدر دارا نیستم. امید دارم که انشاءالله اشتراک میکنم. انشاءالله رب العالمین پروردگار اگر زنده ماند تا 2 سال پس انشاءالله برادر عزیز دارندگی و ناداری شما برای ما فرقیتی نداره. انشاءالله اگر دعوت هم باشیم، اگر ظلم برسه حتما انشاءالله میریم در توی شما خدمت میکنیم، اشتراک میکنیم برادر عزیز. جا برادری اصال کرد السلام علیکم داملا، التماس سوال مهم. اگر زن و شوهر جنجال کرده، زن شوهر را مجبور کرد که جوابم را ده، مرد جواب گفت و این حالت چند بارها تکرار شد. نکاح کردن در همین وضعیت زندگیشان روا هست یا نه؟ خب فقط در یک صورت طلاق مجبوری روا می شود و بعد 7-8 بار نکاح درست است یا نه؟ در حالی که خب هر دو طرف راضی هم. زندگی تنها در حالت غضب و قهر این واقعه ها رخ می دهد. التماس سوال ما رو جواب. اکنون برادر عزیز وقتی وای در غضب هست، در غضب نیست، وقتی گفتیم نام طلاق گفت و یا اینکه نام جواب گفت و خودش فهمید که جواب داده است، در این حالت دیگه شرط نیست که وای یعنی پشیمان شد یا حد راضی باشه نباشه. وقتی همین 3 بار یک مرد زنش اگر یک باری هم یک طلاقی هم یا یک باری هم جواب داد، 3 بار که یعنی همسرش جواب داد، باید دیگه نکاح کرده و گرفته نمیتونه. چه نوعی برادر که 7-8 بار این دیگه نمیتونه. همین حدی شریعت 3 هست، از 3 که گذشت باید یعنی اون زن شوهر دیگر کنه، بعد از او میتونه که یعنی که وقتی از او جدا شدن بعد از اون میتونه که این شوهرش بگیرش. یعنی که از 3 زیاد حق ندارن برادر عزیز بزرگوار. اینجا برادر احسال کرد السلام علیکم دوستان محترم، فکری روزه رو با سامانی سری هر یک انسان چند پول امسال از روی شریعت معین کردن. اکنون سامانیش وقتی ما در تاجیکستان بودیم از حساب شورای علما 6 سامانی گفته بودن، اما یعنی این مفتیات روسیه از 100 سوم تا 150 سوم بالا شد تا 500 هم گفتن. یعنی اینجا بگیم مویز و خیرما و یعنی گندم حساب کرده می شود. اگر ما نرخی خیرما و مویز نگاه کنیم خیلی نرخش گران و بالا هست، اما نرخی گندم با پایان تر است. انشاءالله روزهای آیان یا اینکه در جمعه های آیان یعنی معین تر میکنه. از 100 بالا هست حساب تو کسی اگر در طرف های روسیه باشه بهترش یعنی کمش 100 روبل روسی دیه، کسی که با دارنده است زیادتر دیه. انشاءالله در این ماه رمضان صدقه میشه براش بهتر است. اما در تاجیکستان 6 سامانی حکم کرده بودن. اینجا برادر از سوال کرده سلام علیکم دامولا، مار در خواب چی تعبیر دارد و کشتن مار در خواب چی تعبیر دارد؟ اکنون برادر عزیز مار در خواب، مار اکثر از یعنی معبرین خصوصا ابن سیرین و دیگر معبرین که هم مفسر هستند هم محدث هستند، مار تعبیر به دشمن کردن. مثلا انسانی که خواب ببینه که مار کشته است و در دشمنش غالب برآمدگی است. انسانی که خواب بینه که ماری اندک است، ماری میده است، دشمنش نسبت به خودش کم قوت است. انسان خواب بینه که ماری یعنی کلانتر است و بدهیبت است، دشمنش نسبت به خودش بدهیبت‌تر. انسانی که یعنی خواب بینه که مار گزیده است و یا دشمن یگان ضرر رساندنی است. یعنی این چنین معبرا مار تعبیر کردن. است که مار در خواب تعبیرش به دشمن است. اکثری از معبرین مار دشمن تعبیر کرده هستند برادر عزیز. خب برادر عزیز السلام علیکم داملا، من میخواهم با یک زن روس نکاح کنم. او از شوهرش جدا شده است ولی آنها تا حال زکس دارند. مگر جایز باشد که من نکاح کرده گیرم؟ اکنون برادر عزیز جایز و زکسی و یگون یعنی در شریعت مانعیت نداره، فقط شرط است برای شما که
اسلام قبول کنه و مسلمان شود، حکم و قانون شریعت رعایت کنه، بعد از اون نکاح شما درست میشه. این نکاح هایی که امروز اکثر مردم میکنن و تای همون یوبکای کلتش میگرده و سر لیج میگرده و اینا اصل نکاح نیستن. یا اینکه انسان قصد کنه که خیر نکاحش میکنم تا رفتن، نکاح موقت اصل نکاح نیست برادر عزیز. خودتون فریب نکنید، یعنی دنیا و آخرت رو نسوزونید و ویران نکنید برادر عزیز. اگر به شرطی که یعنی همه حکم شریعت به گردن گیره، البته نکاحتون درست میشه. اگر به گردن نگیره درست نمیشه برادر عزیز. خب السلام علیکم دوما. من یک زنی مسافر، خب در حق من با دو دخترم دعا میکرده. شوهر من زنی روس دارد، خب با من رفتاری خوب نمیکنه، بسیار گپ‌های قبیح میزند، با من قهری است. خب من روزدار هستم، نمازم میخوانم. آیا نماز و روزه من قبول میشود یا نه؟ جواب میگه التماس. ولی خواهر محترم ان شاء الله نماز و روزه شما قبول است. از اینکه این یعنی شوهر شما با شما چنین جبر میکنه، ظلم میکنه، شما را نفقتون تامین نمیکنه، شما را نگهبانی نمیکنه، این شوهر شما گناهکار است. این در نزد خداوند جواب میگه، حتما جواب. این انسان هایی که زنها را میگیرن زنی نمیکنن، اینها را خداوند در قرآن معلقه میگه، یعنی در بین گذاشتن. نه جوابشون میدین که ویا رفته پس زندگیش شون، نه اینکه زنیشون میکنن، این معلقه گفته میشه. اینا همش البته مردها گناهکار میشوند، در نزد خداوند جواب میگن. خداوند بزرگوار این خواهر اسلامی و همراهی فرزنداش در حفظ امانش نگه بداره و مشکلی هاش آسان بگردونه و پروردگار دل شوهرش یعنی به سوی محبت و به سوی هدایت و به سوی رحم و شفقت بیاره که این همسرش همراهی فرزنداش نگهبانی کنه. چه برادری عزیز، السلام علیکم دوملا. اگر در رمضان در راه سفر باشی و روزه گرفتن نتوانی، چیکار باید کرد؟ آیا ممکن است؟ اکنون برادر عزیز برای انسانی بیمار و مسافر خداوند در قرآن صراحتا اجازه داده است. فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. هر کدام از شما اگر بیمار باشه یا اینکه در سفر باشه برای شما رخصت است از روزهای آیان، یعنی بعد از اینکه وقت رمضان هم که گذشت، کدام وقت یعنی شرایطی افتی اومدی مثلا در مسافر بودی، مقیم شدی، بیمار بودی، سلامت صحت شدی، بعد از اون قضای روزت یعنی به کفارت قضایش میگیری. برات اجازه است برادر عزیز. اینجا برادر عزیز السلام علیکم اکای دوملا. من نظر کرده بودم که یک گوسفند میکشم. خب در غریبی همین پولی گوسفند را وطن رایی کنم، تقسیم بکنم. خب خویشاوندان را که خب محتاجند، آیا درست می شود؟ بله برادر عزیز، وقتی انسان نظر میکنه این نظر صدقه واجبه هست. یعنی شما بدون برادر عزیز که نظر انسان خودش دیگه استفاده برده نمیتونه. مثلا اگر یک شخصیت بگه که من یک گوسفند نظر میکنم، از همون گوسفندی نظرش خودش دیگه خورده نمیتونه، خودش دیگه استفاده برده نمیتونه. او را میتونه که یعنی پول شرایط کنه در خانه شو کشانه، در همون انسانهای محتاج خیش تواراشون تقسیم کنن. چه برادر عزیز السلام علیکم. میگن در وقتی نماز شام دعا نمیکنی. خب سلام میگی تمام امیرا میفهم. اگه برادر در نماز شام عادتا بزرگای پیش ما پدرها و بابی ها نمازی نفل داشتن بعد از نماز شام، با همون خاطر ذکرها را نمیگفتن، یک دعای کوتاه میکردن. خسته بعضی از اونها تحفه رسول میخوندن، 2 رکعت در حق جناب پیامبر نماز میخوندن. بعضیشون اون نمازهای سنتی که از پیغمبر ثابت شده از 4 رکعت بعد از شام اون نمازها را میخوندن. به همون خاطر نسبت به ذکر و دعا فضیلت نماز بالاتر است. به همون خاطر یک دعای کوتاه میکردن، نمازاشون را میخوندن. اینجا برادر سوال کرده سلام علیکم دوملا. نماز بامداد قضا شود، خب چی نوع نیت کردن در کار؟ قضای نیتش میکنی، چی نوع نیتش میکنی؟ نماز بامداد که قضا شد تا یعنی زوال پیشین تا وقتی نماز پیشین در آمدن، یعنی سنت هم قضایی میخونی، فرض هم هر چه قضا میخونی. اما وقتی که زوال وقتی نماز پیشین در آمد، بعد از در آمدن زوال دیگه سنت چه نمیخونی، تنها فرض قضایی میخونی. پروردگار بزرگوار جمعیت ما را
بخت سعادت دنیا و آخرت نصیب بگردان و مشکلی هامون آسان بگردان. پروردگار هر چیز رضای دست برای ما نصیب فرما. از قهر غضب ما را در حفظ امانت نگه بدار. پروردگار این جمعیت در دلها هر امید و آرزو و مراد و مقصد داشته باشن و مراد و مقصد برسان. پروردگار تمام برادرها و خواهرها و پدرها و مادرهای بزرگوار ما را در روی عالم در حفظ امان نگه بدار. پروردگار جملگی ما را خاتمه به خیر بگردان. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه مولانا محمد و آله و اصحابه اجمعین.